राह जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया इज़्ज़त गंजे दरे गंज बलूचिस्तान में बागो बहारानी बिचार कश्तो केशारानी बिचार चलेंगा हाथा माड़िया सावट किनारानी बिचार राह जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया इज़्ज़त गंजे दरे गंज बलूचिस्तान में सोगेन पमातानी ग्वरान बरजाई दारें संगरान मागोवती शी सरा गोकुचे गो जिरान राह जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया इज़्ज़त गंजे दरे गंज बलूचिस्तान में बेपा मड़ाई नो हतान बंदे बलूची सन्नतान नेले इदाबी कन्नता जुल्म नाराज़ीन चोहतान राह जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया इज़्ज़त गंजे दरे गंज बलूचिस्तान में सोगन बलूची ब्रातिये तंजानी शूदिन मातिये मापाकुएं आजातिये मापाकुएं आजातिये سال اعدام کردن به خاطر جرایمی که یا الزاماتی که زدن قاچاق و مواد مخدر قتل و اینجور چیزها و از این 90 نفر تقریبا ضرب در 10 بکنیم میشه 90 ضرب در 10 میشه 900 نفر مردم انسان شاید 1000 نفر از نون و نونآور خانواده محروم شدن و فقر و فلاقت و گرانی و بیکاری و مردم یه تکه نان ندارن گرسنگی دارن میمیرن اینا کامونا بارا را بار میکنن میبرن به کربلا و به سوریه به اونجا تحفه میدن مردم ما خودشون گرسنه بدبخت می‌دونید دیگه این چیزایی که برای همین شما میگه ائتلافات باشه یک دموکراسی و فدرالیسم باشه حقوق همه حفظ بشه چیز خوبیه ما هم امیدواریم این بیاد بعد ایران و مردم ایران ازش لذت ببرن خیلی ممنون از تظاهرات سرابان و چابهار و راسک و اینا چه خبر؟ از بلوچ ها از مولوی نقشبندی خبری نیست کجا بردنش یا نه خبر نداری؟ نه خبر همون بود که اینا رو تو راه گرفتن بردن دیگه اینا میبرن دیگه هر جا دلشون میخواد سوار میکنن و هلیکوپتر و هواپیما جای هر جا میخوان هر شکنجهگاهی کجا میبرن تو شکنجهگاه میبرن چه پشت زیر زمین باشه یه جایی میبرن دیگه اونجا کتکش میزنن حالا میخوام پسرشو پیدا کنه اونا مردم رو گروگان میگیرن به خاطر اینکه اگه من پسرم کاری کنه بیا منو بگیرن فرزند یا من کاری کنم برای پسرمو بگیرن این اصلا ربطی نداره به اون شخص خودش بستگی داره کسی که میره قتل میکنه هیچ کسی مثلا اون قاتل به حساب جاشو نمیگیره اینا میرن پدرها خانواده ها بچه ها زن ها دخترها رو میبرن اغوا میکنن میبرن اصلاحات بعد اینا باید این پسرت بیا خودشو تحویل بده فرزند میدونی بعد اینو میبرن اینجا اعدام میکنه چی کارش میکنه کاری نمیکنه کارشو همینه یه هر کسی پلهرد میزنن بخشیدنی نیست میبرن دارش میکشن دیگه ما دیدیم دیگه اینا چیکار میکنن این کارو میکنن هنوز ما سالم باشیم برای حرف اینا رو گوش کنیم ما بگم بیا خودت معرفی کن ما بریم معرفی کنیم و اینم از خود گذشته ای کرد دیگه رفته حالا نمیخواد بره خودش اونجا اعدام بکنن اعدام که خوبه که بکنن سر دار بزنن آقا اعدام چیزی با شرافتیه اینا خیلی بی شرافتن تجاوز میکنن شکنجه میکنن دستفا میشکنن انگوش میشکنن برق میزنن هزار تا شکنجه میکنن آدم میگه همون لازم من بمیرم از این شکنجه ها حقیقتا چون مجسم بکنید چقدر اینا مردم به برق میزنن میدونی برق من رشتم برق آدم میسوزونه آدم میگه ای کاش من الان میمردم به جای زنده میبودم حقیقتا اینه که اون آقا رفته حالا پدرشو گرفته این
واقعا خیلی ظلمه، چون اینجا نه قانون اساسی هست نه حکومت هست. یه مشت آدم دیکتاتور اومدن، مثل چه بگن گنگا، من میگم گنگستانی، میدونی اینا گنگن، اومدن دارن با زور حکومت میکنن، مردم چپاول میکنن سرمایه کشور رو. مردم هم میگه که شما مثلا مالکیت خصوصی ما هستی، ما میخوایم شما رو بکشیم زنده نگه داریم. اینجوری فکر میکنن دیگه. اینا میگن ما صاحب یعنی خداییم برای شما تو ایران، هرچی ما میگه همونه دیگه. مردم باید یا مثل بردگیه، یا باید برده ها با برده داران جنگیدن آزاد شدن، الان ما هم برده ایم، این زمانی باید واسطیم بجنگیم تا اینکه آزاد بشین، یا کشته میشین یا آزاد میشین دیگه. اینجوری. مرسی، خیلی ممنون. مهربانی مهربانی، مرسی. بله شهر عزیز، شما شهر جان سخنی داری؟ امروز رومهایی با این شاه پرستا دیگه مثل که آتشدانشون ته کشیده، امید دانا رو آورده بودن. امروز یه روم بسیار سنگین زدن با امید دانا، با امید دانا روم میزنن. خدایا اینا دیگه کیان خدایش؟ رفتیم ببینیم اونجا سخنانشون چیه. امید دانا از ایران دفاع میکنه، امید دانا نگهبان ایران شده. واو، چی واو. جنگل را بیابان میکنن واقعا به قول موشی. با مسائلی هیچ و پوچ طرح. آقا شما کردها فقط بیایید سخن بگید، هیچ کس دیگه حق سخن گفتن نداره، فقط کردها بیان از خودشون دفاع بکنن. چی بگم؟ واجازی کی گفت اینا؟ این دموکرات ها گفته؟ کیا گفته اینا که توی اتاقی بود مال همین این سلطنت طلبا، امید دانا رو آورده بودن. امید دانا هم پسری هست که خود ملاها توی حجره ها خرابش کردن و نمیدونم بلایی به سرش داره بردن، و بعد نمیدونم یه زمانی سوار موتورش کرده بودن و نمیدونم با یه ملای عکس گرفته بودن روی موتور رو. از این بچه حالا شاهی شده. حالا خیلی جالبه، خیلی جالبه. مردک پادشاه ایران شده، 7 بچهش عبدالرضا، حمید رضا، غلام رضا، سید رضا، چیچی رضا. بعد ملا و منبر درست کرده، حسینیه ارشاد درست کرده و مسجد رو 2500 تا رو 50,000 7000 کرده. بعد خودش گفته ظلم کردم فساد کردم، فرار کرده. بابا فرار کرده. آقا ایرانی بهش میگه بمون بمون که مملکت خراب میشه، میگه نه من فرار میکنم، من دزدی کردم، من فساد کردم، ظلم کردم، منو میبرن تو خیابونا میگردم مثل نوری سعید، مثل نوری سعید پادشاه عراق. من در میرم حالا مشتی پدر سوخته جمع میگه بچه‌شو میاریم با 62 میلیون دزدی. واقعا مغز خر خوردیم ما. عجیب غریبه، عجیب غریبه. چه روم میزنه که من میخوام برم بچه شار. بابا پدری فرار کرده. خودش اول اعتراف کرده که ظلم کردم فساد کردم، دارم فرار میکنم. بهش میگم بابا بمون پادشاهی بکن، میگه نه فرار میکنم. بعد جمع شدن روم پشت روم پسر شما بیاریم. آقا چی بگیم؟ آدم چی بگه؟ خدایش تو روم اینا آدم بره چی بگه؟ آدم دیوانه میشه خودش. آقا میخوام بچه ای بابا، بابا پدر خودش گفته. خود توی سخنرانی آخرین سخنرانیش که تو ایران مونده، آخرین حرفش همینه که حکومت من ظلم بوده فساد بوده، منم دارم فرار میکنم. میگه نه حالا پسرشو میاریم. پسرش هم حاضر خب با فوتبالیست و با رمال و با جمال بلند میشه میره توی دامن آمریکا که من دارم برمیگردم با رمال و حمال. چی آدم بگه؟
روم زده، بجز پسر شاه هیچ که نمیتونه ایرانو خوشبخت بکنه. آقا پسر شاهی پدرش فراریه. اه، یعنی چی شما بهتر از اینا رو نمیبینی توی ایران؟ تو این مملکت دیگه هیچ کی نیست. مرسی آقا عزیز توضیح دادی درباره اینه که این سلطنت طلبها هم میخوام مثلا لندن باشه، شاه اونجا دکور باشه، تو کسرش باشه، اینا برن اونجا هر وقت زیارتش کنن. کاری به کاری مثل چیزی نداره، اینا فقط میخوام اقتصاد خودشون رو خوب بکنن و شخصی کاری به جامعه، مثلا اون ساختار جامعه، اون بدبختا، املسا، اون کورا، لنگا، کسایی که فلجن، غذا ندارن، زندگی ندارن، که بیمه باشن، کمک برسه. گفتم قبلا که اینا کمکاشون هم به کشورهای خارجی میبرسه، ولی مردمشون از دارو داشتن و غذا داشتن یک وعده، مثلا یک روستای در بلوچستان که مثلا 10 15 تا خانوار همه مرداش مثلا اعدام کردن، این زنها چجوری زندگی کنن؟ نه بلفری نه چیزی. شاید همون 40,000 $1 در ماه بهشون میدن، همون که همین نژاد آورده چی میگم بهش، که اون موقع 45,000 تومن مثلا فرزن بود، یه چند دلار، حالا 45 دلار بود. حالا اون 45 دلار اگه حساب بکنیم به همون معامله که قبلا شده بود، اینا همین چی را آورده بودن، کمک از اینه چی را برای مردم، حالا 45 دلار اگر بهشون میدن شاید میتونستن یه نونی داشته باشه، نون خالی. ولی خب اینا دیگه کمکاشون رو به عراق و سوریه و به پاکستان و افغانستان و همه کشورهای اهل تشیع میدن، چون این رژیم میدونی که این ایدئولوژیکیه. و کسایی که اگر نمیدونن برم ببینن، این فقط ایدئولوژی که شیعیسم داره. این هم دست نشانده خود انگلیسی هاست که اینا فردا همون حضرت مهدی رو بیارن، اینا این سنی شیعه ها رو با هم بجنگونن. اینا پیشگویی کردن که حضرت مهدی میاد و اینا، تا اینا رو اینجوری قلدر کنن دیگه، دو طرف ها، تا اینکه به جان هم بیفتن در این منطقه مدلیست، صلح نباشه، میشه جنگ و بدبختی باشه، تا بتونن نفت گاز و منابع طبیعیشون هم ببرن و این مردم با گوش خالی بمونن دیگه. اون سیاست هایی که امپریالیستی ها دارن، اینا برنامه 100 ساله دارن. اونایی که سواد دارن اونا میدونن که اینا برنامه های در همه کشورهای یکسان دارن، که حالا اینا نشون دادن. اینا بریک که یک جلسه چند کشور، 40 تا کشور، اینا چرا با هم جمع شدن تو آفریقا جنوبی. اینا هستن که دولت های دنیا رو میگردن، میخرن دیگه، برداشون کردن دیگه، بدهکار کردن، اینترست بدن و خیلی چیزها رو از اینا میگیرن اینجوری. مثل که دیدی که مثلا چین چقدر وام بینا داده بود، شاید اینا مجبور شدن 25 سال قرارداد امضا کنن و هیچ کسی مردم ندونه چه امضا کردن. در صورتی قرارداد یک کشور با یک کشور، قرارداد مردم با مردم، فردا این دولت بره دیگه، اون کشور باید بده، بدهکاریش هرچی هست باید اون کشور تحمیل کنه دیگه، باید تحمل کنه یا بده دیگه یک چایی. اینا میگیرن دیگه. اینا کردیت های کمپانی های آی ام اف و اینترنشنال بانک های جانی این کشورها رو برده خود نگه داشتن و هر دولتی که میخواد اینا میارن. خیلی ممنون. بله یوسف جان پایینی؟ اگه صدای منو داری بیا، الان علیرضا هم اینجاست، علیرضا ها اینجا، دوستان خوبی اینجا. اون مسئله ترک کن، مسئله خیلی مهمی بود که با من سخن گفتی یوسف جان. اگر هستی وقت داری، اگر صدای منو داری، اون مسئله بزرگیه. یه نفر اومده خونه ای رو آتیش زده، بعد خودش گذاشته رفته.
مردم میخواستن برن زندگیشون رو درست بکنن، حکومت خوبی بیارن، اینا اومدن کودتا کردن. الان هم گفتن که ما دخالت کردیم، اگر نه دولت ملی دموکراتیک مصدق بود ما این بلاها به سرمون نمیاد، اون همه انسانها کشته نمیشد، اون همه انسانها به زندان نمیافتاد، این وضعیت ملاها پیش نمیومد. اگر اون اتفاق نیفتاده بود که انگلیس امروز میگه، وزیر امور خارجش میگه که اینجوری شده، ما خیانت کردیم. خب شما خیانت کردی، حالا باید پر بکنید دیگه، الان باید جریمه و تاوان اونو بدید. یوسف جان اگر هستی بیا سخن بگو، این مسئله رو ترک و این مسئله رو پیش ببریم جدا. این همه وکلای بین المللی هست، آدم از این وکیلا بگیره بگن آقا این حادثه رو اینا خودشون دارن اعتراف میکنن که ما رو به این بلاها انداختن، این بلاها رو الان کی باید جبران بکنه؟ ما حدود 100,000 نیروی سیاسی کشته شده، بیش از 100,000. این همه تاوان دادیم، این همه جنگ ایران و عراق اتفاق افتاد، 1,000,000 جوان رفتن. این حاکمیت ددمنش جهانی اومده دنیا رو به گفته ما بلوچا به کون نشونده. باید یه کاری باید بکنیم، باید یه بلایی سر خودتون در بیارین، یه کمکی حالا بکنین، حداقل این نظام رو کمک بکنید، این جهنم اون دفعه اون کار کردی حالا جبران بکنید. بفرما یوسف جان. این خیلی مسئله مهمیه، با من سخن گفتی خیلی مهمه. اینو اگه نیروهای سیاسی پی بگیرن جدا یکی اینو بکشونن به دادگاه بین المللی. بفرما خواهش میکنم. میبخشی عزیز جان، صدا دارم؟ آره صدا خیلی هم خوب هست. آره بذار من من خیلی خیلی سه خیلی خیلی رو عذر یکی از میخوام. نظام هست. ببین من رو اتوبان هستم الانم، وضعیتم هر چی صحبت کنم به خطر میفته، من بهتره حرف نزنم الان. من موضوع رو قبلا اینجا تو این اتاق مطرح کردم اگه خاطرت باشه. باشه پس هر میبخشید. وقت ماک بزن، هر وقت کردی ماک بزن که من ماک بدم بهت که الرضا هم باشه. هر دو الرضا هستن، جناب نیکروش هست، دوستان دیگه هم هستن نظر بدن که این باید یه کارش بکنیم. تو هر وقت پیدا کردی مایک بزن، یا یک شب اصلا من بذارم تو بیای در این باره سخن بگی. اعتراف این انگلیسیه اعتراف خیلی بزرگیه، خیلی مایه‌داره، یعنی میشه خیلی روش بهره برداری کرد. این اعتراف بزرگی است که ما یک انقلاب رو خراب کردیم، یک پل رو انداختیم روی مردم افتاده تا اینقدر. بعد از 50 سال این پل، خرابه این پل روی مردم اثرش گذاشته. آقا عزیز من حضور نداشتم، یه لحظه گفتید چه کسی تو انگلیس اعتراف کرده؟ یکی از مقامات بالایی که دست داشته توی کودتای مصدق، توی حالا من کودتای چون برای دولت مصدق، گفته که آقا ما دست داشتیم توی اون کودتا، بله ما خراب کردیم کارو. بله، چون من این یک فردی هست اینجا بوده قبلا، وزیر امور خارجه بود، جک استراب بود. این فرد از جیرهخواران همین جمهوری اسلامی هستش که در رابطه با کودتای 28 مرداد میگه که بله ما در اونجا نقش داشتیم و دولت ما به مردم ایران در این رابطه جفا کرده و از اینجور چیزا. اگر جک استراب این آدم یکی از پلیدترین و کثیف‌ترین مماشاتگران با فاشیسم دینی ولایت فقیه هستش که در انگلیس فردی رسوا هستش که حالا جز حزب کارگرم بوده و کماکان با همون حزب در ارتباط و کار میکنه. ولی خب این چی میگن، بعد از مرگ سهراب نوشدارو هیچ دردی از امروز مردم ما دوان نمیکنه. اینها بودند که به خاطر ای کاش به قول مصدق سرزمین ما نفت نداشت تا این گونه محل مطامع بین المللی قرار بگیره و مورد تجاوز غارتگران بین المللی.
به هر حال این بخشی از تاریخ ما بود و آن چیزی که برای ما میمونه عبرت گرفتن از اون حادثه تاریخی در مسیر اتحاد و یگانگی همه نیروهایی است که میتونستند در مقابل اون کودتا بایستند. امروز باز تاریخ ما رو در مقابل یک انتخاب بزرگ قرار داده و اون هم اتحاد در مقابل فاشیسم دینی ولایت فقیه که در مماشات و سازش با منافع دولت‌های غربی و همچنین روس و چین روسیه و چین قرار داره و تنها مسئله ای که واسش مهمه اینه که 2 روز دیگر به زندگی در واقع ننگین خودش و ادامه بده و لای این شکاف‌های بین‌المللی به زندگی خودش ادامه بده. به هر حال این که این انگلیسی یا آن آمریکایی بیاید و بگوید که ما در کودتای 28 مرداد دست داشتیم، دردی از امروز ما مردم ایران در واقع دوا نمیکنه، جز اینکه زخم ها رو فقط تازه تر و تازه تر میکنه که چه میتونستیم باشیم اگر آن کودتای ننگین موفق نمیشد و ایران امروز در کجای این جهان پهناور قرار داشت و در میزان رشد و ترقی و چگونه اینها اون فرصت تاریخی رو از ملت ما با اون جنایت با مشتی رجاله و شعبان بیمخ و نمیدونم چه رو بودن و اکنون هم اون شعبان بیمخ 4 تا کلاس رفتن درس خوندن و اومدن تحت نامهای مختلف همون کسایی که الان شما اسم بردید، امید دانا و یه نفر دیگری هست سیبیل پرپشتی داره کیانی و نمیدونم امثال هم، یک مشت مزدور لات و اوباشی که در واقع دیگه چون میدونن دوران شعبان بیمخ گذشته باید 2 تا کلاس سواد هم داشته باشن. مقاله نوشته طرف که آن چیزی که اتفاق افتاد نه کودتای در واقع آمریکایی یا انگلیسی بلکه کودتای محمد مصدق بوده. اون فردی که گفتم کیانی یک هیبت خیلی ناجوری هم داره و از جیرخواران میگن قبلا اصلاح طلبا بوده و حالا به رضا پهلوی پیوسته. به هر حال از اینجور اراذل و اوباش زیاد هستن و میگم تنها چیزی که هست پادزهر این رژیم همانا اتحاد اتحاد اتحاد، یگانگی، وحدت و همبستگی تمامی نیروهایی است که دل در گروه ایرانی آزاد دارن جدا از وابستگی به این یا آن قدرت جهانی. با تشکر. بله سپاسگزارم از شما. دیشب واقعا رضا آقای زرابی نامی رضا زرابی رو میزده بود بر علیه مجاهدین که مجاهدین در حال سازش با آمریکا هستند. خب همه کسانی که داره قدرت میخوان برای به دنبال قدرت سیاسی هستن با قدرت های بزرگ تماس میگیرن. خب این خیلی هم خوبه، چه جای بدی داره اگر سازمان مجاهدین به عنوان یک ادعای قدرت با ابرقدرت ها بنشینه؟ مگه میشه شما در ایران سیاست بکنید بخوای قدرت هم بخواهید با دول بزرگ وارد گفتگو نشید؟ مگه دنیا علف هرزه؟ دنیا مال همه است. در این دنیا همه در منابعش همه در فلان شریکن. اینجوری که نیست که آقا اینجا ایران هیچ که دیگه حق نداره. نه اینجوری نیست، جهان به هم وابسته است. میرن سخن میگن. آقا نگاه کنید آقا عزیز، این چگونه سازشی است با آمریکا که زمانی که آمریکا به خاک عراق حمله میکنه علیرغم اینکه مجاهدین قبلا اعلام کردن که آقا ما در این جنگ شما با دولت عراق مرکزی عراق بیطرف هستیم و اینجا پایگاه های ما قرار داره و از قضا اینها در سازش با رژیم به خاطر اینکه رژیم نیاد دخالت بکنه در اونجا نیرو بفرسته به رژیم
قول میدن که پایگاه های مجاهدین رو مورد بمباران قرار میدن و اونها رو از بین خواهند برد و ده ها نفر از مجاهدین بر اثر همون بمباران ها مردن و چه بسیار که به خاطر نوع اون بمب هایی که منفجر شد بیماری های مختلف سرطانی گرفتن، فوت کردن، که الان اصلا مجاهدین تا به امروز اصلا صداشو در نیاوردند و فقط گفتن که آقا فلانی بر اثر ده. بسیاری از اینها تحت تشعشعات همون بمب هایی قرار گرفتن که آمریکایی‌ها روی پایگاه های مجاهدین در دوران جنگ و همین انگلیسی ها در دوران اون جنگ که برای اشغال عراق صورت گرفت اینها ریختن. خب این چه سازشی است که مجاهدین کردند و میخواهند به قدرت برسند؟ مجاهدین در خاک عراق توسط کدام دولت خلع اصلاح شدند؟ دولت مرکزی عراق یا دولت آمریکا؟ به اینها پناه داده شد و با این یکایک اینها قرارداد بسته شد که دولت آمریکا از اینها محافظت خواهد کرد و محافظت از اینها رو به دولت عراق در واقع واگذار نخواهد کرد. اما همین معاهده رو باراک اوباما زیر پا گذاشت و محافظت از پایگاه های مجاهدین رو به دولت نوری المالکی که مزدور رژیم بود سپرد و در واقع یک طعمه مجاهدین قلع اصلاح شده رو در واقع در دهان اژدهای ولایت فقیه و نمیدونم فاشیسم دینی و مزدورانش در خاک عراق قرار داد و اون قتل عام هایی که اینها از مجاهدین انجام دادن و چه نیروهای زبده ای از مجاهدین که سالیان سال علیه رژیم شاه و خمینی جنگیده بودند و رزمیده بودند در طی اون کشتارها کشته نشدند و من میتونم از اونا نام ببرم. این چه سازشی است که میکنه؟ خب شما اگر خودتون رو در حد یک نیروی جایگزین و آلترناتیو میدونید، این حق برای شما به رسمیت شناخته شده که به محافل بین المللی در دولت ها اینها را ببرید و خودتون رو معرفی بکنید. مگر رضا پهلوی نمیره تو پارلمان اروپا بنشینه و بگه که آقا من نماینده مردم ایران هستم، مجاهدین نماینده مردم ایران نیستند و اولین حرفش علیه مجاهدینه؟ مگر علیرضا آخوندی نرفت تو ایتالیا که اونجا پارلمان اونجا اعلام بکنه که مجاهدین هیچ پایگاهی در درون مردم ایران ندارن؟ خب این جریانی که هیچ پایگاهی نداره، هیچ چیزی نیست، چرا این همه تبلیغات علیهش وجود داره؟ خب چرا این همه روم در فضای مجازی در کلاب هاوس علیه زده میشه؟ این همه مطالب در نشریات و سایت ها و خبرگزاری ها ازش بیان میشه؟ خب پس واقعیت یک چیز دیگری میتونه باشه. حقی که واسه رضا پهلوی مشروعه برای مجاهدین یا دیگر نیروها نامشروعه. خب مجاهدین بله همین امروز من میتونم به شما الان، خانم شهرو میخواست بگه که ما نمایشگاه عکس داشتیم. آقا عزیز از ساعت 4 صبح روز چهارشنبه نزدیک 30 نفر در یک میدونی در شهر لندن حاضر شدن که نمایشگاه رو برپا بکنن. شما 4 صبح، یعنی یک وضعیت بسیار دراماتیکی بوده که چی بوده. و بعد 2 شب فقط وایستادن، چندین نفر اونجا نگهبانی دادن که کسی نیاد اون نمایشگاه رو تخریب بکنه، چون قابل جمع‌آوری در همون لحظه نبوده که مثلا دوباره فردا برپا بکنن. خب این هم نیرویی که میخواد سازش بکنه با قدرت جهانی چه نیازی داره که بره تو کف خیابان وایسته کار بکنه؟ خب همین امروز به بنده اطلاع داده شد، ساعت نزدیکای 12 بود که آقا یک تیمی اومده تو شهر شما، شهر بیرمنگام، لطفا شما به اینا سر بزنید و هر حال خدا قوتی به اینا بگید. خب من رفتم دیدم 5 نفر، یک خانم به اضافه 4 نفر دیگر از لندن اومدن، دارن در حال گرفتن امضا هستن، یک بیانیه ای رو دارن در واقع تهیه میکنن که خطاب به
نماینده مجلس همون منطقه‌ای که اینا داشتن امضا میگرفتن بود که بیان در سالروز انقلاب ژینا جنایاتی که رژیم کرده محکوم بکنن و از مقاومت مردم ایران علیه فاشیسم دینی ولایت فقیه و سرنگونی فاشیسم دینی ولایت فقیه حمایت بکنن. خب این کارهایی است که از زیر بنا انجام میشه. چرا یکی از سلطنت طلبان این کارو نمیکنه؟ تمام فقط یک نیروهای در واقع چپ هستن که در صحنه هستن که دارن کار میکنن. خب مایه میذارن. کسی که میخواهد با آمریکا سازش بکنه و قدرت رو از طریق آمریکا میخواد به دست بیاره، چه نیازی است که بیاد 4 صبح در سرما بره خودش رو به آب و آتش بزنیم که مثلا ما میخوام یک نمایشگاه عکس را بندازیم. خب میره جورجتاون میشینه اونجا منشور میده، نیاز نیست که بیاد تو کف خیابون کار بکنه. خب به هر حال اینها تا زمانی که تا این رژیم برپاست، نه، این بساطها کماکان ادامه داره و همون جوری هم که با شما گفتگو داشتم با سایر دوستان همواره بر این تاکید داشتم، پادزهر این جریان اینه که نیروهایی که دل در گرو آزادی ایران دارن، دل در گرو سرنگونی این رژیم دارن، دل در گرو یک نظام جمهوری سکولار دارن، دل در گرو رفع ستم مضاعف از زنان دارن، رفع ستم مضاعف از ملیت ها دارن، اینها باید با همدیگر بنشینن، متحد بشوند و در این راستا این پادزهر جمهوری اسلامی خواهد بود و اینها میدونن که اگر این چنین اتحادی شکل بگیره تمامی اون آلترناتیو های ساختگی سوخته محسوب میشن و این چنینه که این سوزگذارهای امروز ناشی از همون سوزشی هستش که در فردا اینها بیشتر و بیشتر اون رو حس خواهند کرد. با تشکر. بله. نه من دیشب تو اتاق حنیف بودم، دیدم که یکی اومد گفت که آره رو میزده آقای زرابی راجع به سازمان مجاهدین با تیتر سازمان مجاهدین در همکاری با آمریکا برای گرفتن قدرت در ایران. و من رفتم اونجا و یه 2 ساعتی نشستم تا یه نوبتی به ما دادن و منم یک 7-8 دقیقه سخن گفتم که خب آقا شما بعد سوراخ دعا رو گم کردید. منم به هر حال شستمشون تا اونجایی که مقدور بود که آقا شما میدونی سازمان مجاهدین کیه؟ آقای نمیدونم جناب فکر دادخواه میبخشی بفرما. بر این رضا زاربی بعد از عملیات فروغ جاودان مجاهدین جدا میشه همراه با شهید سیاسفندی و جفتشون هم ایشون دو روایت هستی که از طریق ترکی وارد ایران میشه و اونجا تاب میشه در خدمت دستگاه‌های رژیم. یه دم یک کاشفای شاهی دیگه هم بود که زخمی میشه در همون فروع جاودان و تسلیم میشه. به هر حال انسان ها تا آخر مقاومت نمیکنه. در واقع یک فردی فرستادی رژیم به خارج کشور این رضا زارب با مثل با تشکر از اطلاعات شما. من خودم آره اطلاعات داشتم ولی خیلی ممنون. حداقل از سید شاسوندی خبر داشتم ولی از این طرف اطلاعی بعد نداشتم. با تشکر. ایشون هم از این هم طیفای اون بوده و همون هلوش 1-2 ماه فاصله رژیم اینو پرورش میده به عنوان تاب، اینو میفرسته خارج کشور چون از همه امکان استفاده میکنه. همونطور که الان مثلا اینو مأمور اطلاعات اینو تقریبا اخیرا فرستاده زمانی که احسان قانع فرد بچه مریوان که پدرش یکی ساواکی های نزدیک ثابتی بود، خودش هم از مسئولین اطلاعات و امنیت سپاه قدس بوده که الان تو یکی از مشاورین بچه شاه هستش، سید شاه احسان خانی فرد. بله. اینا رو با همون زمان این فرستاده و این رضا زاربی هم یکی از اون افراد که رژیم گسیل داده تو خارج. یعنی رژیم بعد از 1 ماه از انقلاب ژینا گذشت به سریع بسیج داد کلی نیروی در قالب نیروی دانشجویی و دیپلماتیک و اینا رو
با پاسپورت و با همه چیز فرستاد خارج که برای اینکه مثلا در واقع جبهه دومش همون جبهه شاه رو تقویت کنه آقای و ایشون نیکروش، یکی از اون افراد. بله اینا سلولای خفته هستن، میدونید بله اینها در واقع آخوندها تو آستینشون دارن این مارها رو یکی یکی، نه اونهایی که دیگه تاریخ مصرفشون منقضی شده اونها رو به داخل فرا میخونن برای مأموریت جدید. اون نیروهای تازه نفس رو، این سلولای خفته رو وارد میدون کارزار میکنن که اینها بیان دقیقاً. نمایانند، شاید اینها بتونن چی بکنن. این احسان قانعی فرد از غذا از اون ردی ها و اون کسایی بوده که رفوزه شد، نه و در همون امتحان اولی که داد رفوزه شد. اینا میبایستی یک شکلی ورود میکردن که در واقع در ابتدا یه مقدار به لحاظ افکار عمومی جلب توجه میکردن، اما چنان یک از حول حلیم تو دیگ افتادن که به رسواترین شکل بله اینها یکیشون از هم صحنه بهزاد، بله. یکی دیگه هم هست خیلی آدم ماهریه به اسم بهزاد نبوی. ایشون از نزدیکان همین میر حسین بودش متوجه. اونم همون موقع سپاه پاسداران اینو فرستاد تو بلژیک، ولی اینجا نگرفت. تو بلژیک برملا شد دیگه، داشت گندش در میآورد، فرار که رفت آمریکا. اونم الان نزدیک بود همون طیفای نایاک و بچه شو معمولین رژیمه. اونم هستش، به اضافه عباس بهشتی، برادرزاده عباس بهشتی. این جفت اینا فرستاده بودن تو بلژیک، ولی اینجا داشتن شناسایی میشدن، فرار کردن. و تو آمریکا دموکرات ها گل گشاد دیگه تونستن خیلی راحت سیتیزن آمریکایی هم بهشون بدن متاسفانه. میگم که و الان توضیحات آقا بله. مجاهدین اون طرف میاد میگه مجاهدین با دولت عراق دارن نل اینا وارونه چرندی زدن، ها دارین. این جنایتکاراست. این نل وارونه اینا میزنن تا سازشکاری دولت آمریکا با خودشون رو چیکار بکنن، توجیه کنم. یک آره. جونی بله رفع رجوع بکنند و رفوع بکنند. وگرنه همین دولت که در حال حاضر آقای بایدن برداشته چشم‌پوشی کرده، فقط این نبوده که 6 میلیارد دلار 6 میلیارد داده. بله فقط میلیارد معذرت بله زمان الان اگر یاد گزارش شد. بله آقای نیکروش می این معذرت 3 میلیارد دلار الان گزارش شده که 23 میلیارد ثانیاً راه حلی انتخاب کردن که رژیم بتونه نفت بیشتری صادر بکنه با توجه به مسئله جنگ اوکراین و گرانی چیه مواد سوختی. شیوه هایی رو اتخاذ کردن که رژیم بتونه صادرات بیشتری در نفت داشته باشه. به هر حال این چیزهایی که پشت پرده صورت میگیره و به هر حال به این نفرات مثل همین زرابی و دیگران مأموریت داده میشه که شما بیاید این در واقع رسوایی هایی که وجود داره رو نسبت بدید به مجاهدین و یا گروه های چپ. حالا مجاهدینشون شیطان سازی ازشون به هر حال یک روز دو روز نیست، 44 سالی که ادامه داره. به هر حال اگر بتونن مجاهدین رو از صحنه حذف بکنن، بیرون راندن دیگر مدعیان نیروهای در واقع مترقی و ساشون ساده تر و ساده تر خواهد بود. اینه که تیغ حملهشون اون اول در واقع مجاهدین رو نشانه گرفته، ولی هدف اینه که اگر بتوانند مجاهدین رو از صحنه حذف بکنن، دیگر نیروها رو هم به آسانی خواهند توانست از صحنه به در بکنن. و حالا خودمون یه توضیح کوتاهی من می‌خواستم بدم فقط در رابطه با، حتما جناب عالی یادتونه نوامبر 78 نشست گوادالوپ وقتی که دولت فخیمه نخست وزیرش رو فرستاد تاچر و همین جناب کارتر که اون موقع مشاور اولش همین آقای بایدن بود و ژیکاردستان، اینا گفتن ببین همون شاه و پدرش ما آوردیم، به خصوص دولت فخیمه بریتانیا. امروز این آخوندا به مراتب
گاوای لولوهایی هستن که گاوای شیردی هستن که به مراتب برای ما ارزنده‌تر هستن. برای 40-50 سال اینا رو باید تو منطقه خاورمیانه تقویت کنیم. همونطور که مثلا نگاه میکنیم امروز نصف از اعضای همین رهبران طالبان آموزشگاه های بزار زندان گوانتانامو هستن که در واقع دانشگاه آموزش کادرسازی از نوع ارتجاع اسلامیه و همونطور که بله پشت خمینی رفتن و همینطور پشت اردوغان، اینا زنجیرهایی به هم گره خورده است. یعنی خود همین بعد از این بله حرکت بعد از اینا در خارج آقا کشور دستهایی بود در میان سوسیال دموکرات های آمریکایی و انگلیسی که همراه با بچه شاه رو به عنوان یک اپوزیسیون ارتجاعی در آبنمک بخوابونن و سر تمام نیروهای انقلابی و مترقی مجاهدین چپ اقلیت های ملی رو همه رو سر ببرن که بتونن چند سبای دیگه عمر بخرن برای رژیم و یک اپوزیسیون کاملا ارتجاعی و ماموتی از نوع شاهلایی دورادور نگه دارن به عنوان یک مترسک. این هدفشون بود که نگرفت، بله ولی من این تلاش کردن. بله بله خدمت شما عرض بکنم که اینها یک تجربه تاریخی این MI6 با اخوان المسلمین و جریان فدایان اسلام نواب نوری داشت، نه نواب صفوی داشت در ایران. و اینکه جریان اخوان المسلمین تحت عنوان شریعت پناهی در مقابل موج پان عربیسم یا پان ناصریسم ناسیونالیسم ایستادند، عربی. عربی ایستادند و خب ناصر به اینها رحم نکرد، پدر همشون رو در آورد. ولی در ایران شاه در سازش با جریان فدایان اسلام که دستشون به خون احمد کسروی و بسیاری از روشنفکران اون دوران آلوده شد سازش کرد و اینها در کودتای 28 مرداد در کنار کاشانی در واقع خدمتگزار همین سرویس های جاسوسی CIA و MI6 انگلیس بودند که دقیقا. بودن و اینها یک تجارب تاریخی و شناخت تاریخی از این جریانات دارند و به خاطر همین هم هستش که زمانی که رضاخان رو از ایران بیرون میکنند، خب و رضاخان پناه میبره به نخست وزیر خودش محمد علی فروغی، اونها در واقع محمد علی فروغی به غربی ها میقبولونه که اگر در ایران یک نظام جمهوری در واقع شکل بگیره نیروهای چپ خواهند بود که در آن شرایط دست و بالا رو خواهند داشت. بنابراین بهتر است که غرب به صورت سنتی سلطنت رو در ایران نگه داره و در این راستا حمایت آخوندها رو هم محمد علی فروغی با خودش به همراه داشت، با توجه به آن چیزی رو که در رابطه با فدایان اسلام و جریانات دیگر بعدها ما شاهد بودیم که چه فربالی به اینها داده شد و اینها منشأ چه جنایاتی که همین فدایان اسلام در ایران نشدن. به هر حال اون جریان اقبال المسلمین هم کماکان به ایفای نقش اون باقی ماندهشون پرداختن که بعدش هم اومدن با توجه به عقب موندگی کشورهای عربی و مناسبات عشیره‌ای قبیله‌ای در اون کشور نفوذ داشتن. به هر حال این جریانات در شکل سنی خودشون و تا اینکه تو اون بهار عربی که با سخنرانی باراک اوباما در دانشگاه الازهر شروع شد و حالا خیلی از دوستان ایرانی ما هنوز دنبال این هستن که آقا بهار عربی یک انقلاب نمیدونم راستین بود، یک انقلابی بود که سر تشیر به شما میدیدید چه چیز دست آوردی داشت. امروز شما ببینید کدوم یک از اون کشورها که درشون انقلاب بهار عربی رخ داد روی آزادی و روی خوش رو دیدن. خب هیچ کدوم. از لیبی رو که ببینید امروز به چه جزی گرفتار اومده، از تونسی که امروز قانون اساسی که اون طرف تصویب کرده هر چند که لایکه ولی 18% مردم بیشتر اونجا بهش رأی ندادن. از آن چیزی که در یمن شاهد هستیم امروز حوثی‌ها قدرت رو تو دست گرفتن و یا آن چیز دیگری که در سایر کشورهای عربی رخ داد. ولی خب به هر حال
اون کودتایی که السیسی اومد و کرد و این جریان اخوان المسلمین رو که در واقع در پی این بود که یک سپاه پاسداران، یک سپاه ایدئولوژیک رو در اونجا احداث بکنه، پیش از اینکه موفق به طرح این چنین کاری بشه رو از صحنه به در کردند و با کودتا اونها رو از میون برداشتن. وگرنه همون محمد مرسی در دنبال این بود که یک سپاه پاسدارانی، سپاه ایدئولوژیکی همانند سپاه پاسداران در مصر ایجاد بکنه در کنار ارتش مصر که وجود داشت، که همون زمان به هر حال این تر افشا شد و موجب اون کودتایی شد که السیسی کرد و چیزاشو ما شاهد هستیم تا به امروز. به هر حال خیلی ممنون از اطلاعاتی که شما در اختیار ما گذاشتید. بله، این نگاه سید بخش قطب و محمد قطب و جوش حسن آقای قطب یعقوبی در گرامی، همون بود که ببخشید یه خمینی لحظه داشت، با کمی آقای تفاوت. بله. جوش، ببخشید میگم که آقای نیک روش گفتن حالشون خوب نیست. منم البته صدام یه مقدار گرفته. گفتم ماشاءالله آقای نیک روش، سالت خوب نیست که هزار ماشاءالله بزنم به تخته که واقعا بیمارستان هم میگن خانم نه هست. گفتم بله شنیدم، میگن جوونم بود، جوون قدیم. واقعا این جوونایی که پایین و بالای روم هستن یاد بگیرن، از جمله از خود آقای عزیز، آقای علیرضا یکتا، جناب گلچین و خود شما آقای یعقوبی عزیز و بقیه دوستان. من فقط میخواستم اینو بگم چون قرار شد یک گزارشی از نمایشگاه دو روزه لندن بدم در میدون ماربل آرچ. من میخواستم کوتاه بگم، ولی قبلش واقعا بگم اولا درود بر شما همتون که به هر حال بحث خیلی جالبیه. من دوست دارم بشنوم آقای یعقوبی و آقای نیکروش گرامی، حتما ادامهشو بدین. من فقط میخواستم اینو بگم قبل از این شما گفتین که ناامید نادان اومده توی کلاب هاوس و دیگه ببینید فقط میگن عزا و چه عزایی است که مرد شور میگرید. ببینید این رژیمی که مردم رو به فقر و بدبختی و فلاکت کشونده، چجوری خودش اینقدر خار و زبون شده که دست به قول معروف هر چیزی برای بقای خودش حاضر بزنه، بعد بیاد ناامید نادان رو بیاره. من یادمه که قبل از کرونا یه برنامه بود که آلمان باید میرفتیم، متاسفانه بلیط هواپیما گیر نمی اومد و یه مقدارم این یه شرایط شده بود که داشتن سختگیری میکردن و از یه طرفی هم خب یه خیلی مثلا اگر میخواستی دیگه توی اولویت های قرار بگیری و بخوای بری، خیلی بلیتش چند برابر گرون بود. برای همین چند نفر تصمیم گرفتیم که با یه مینیبوسی که فکر میکنم 17 نفر رو میبرد بریم و واقعا این مرتی که ببخشید معذرت میخوام از آقایون، چقدر زبونانه اومد تمسخر که بچه‌ای که خب داشتن میگفتن داریم میریم داریم میریم به برلین، آخوندا بریم بمیرین، نمیدونم. خیلی شعارهای جالبی بود و این آورده بود روی نمیدونم اینستاگرامش، فیسبوکش و خب خیلی ویو هم پیدا کرد و خیلی هم مسخرش کردن که خجالت بکش، تو معلومه کدوم طرف قضیه استادی. همینه که دوستان وقتی شما ها میگین شاه و شیخ دو روی سکه، همینه دیگه. ببین تو کسی که اصلا ماهیت این ناامید نادان بر همه پوشیده نیست، ولی همینی بودی که بالاخره یه جورایی از خامنه ای دفاع میکردی و خیلی سخت ساده بودی، بعد از این طرف یه دفعه اومدی. حالا بگذاریم دیگه، شما بهتر از من میدونید. فقط من میخواستم راجع به این اکسیبیشن دو روزه، نمایشگاه دو روزه بگم. اولا آقای یعقوبی، برای اولین بار به شدت جای شما خالی بود،
یعنی واقعا هر کسی می اومد، این که شما نیستین برای اولین بار دیگه از راه دور همیشه کوبیدین اومدین اینجا و حمایت کردین. جاتون خیلی خالی بود ولی اینقدر این سعادتشو نداشتیم دیگه، ما سعادتشو البته شما گرفتاریتون رو گفتین در خودتون بهتون آقای. ما گفتیم که چی بله حادثه تو خونه ما اتفاق افتاد. نه بله از بله دزدی که تو خونه ما شد، ماشین دخترم رو دزدیدن و بعدش هم 2 روز بعد حادثه واسه پسرم پیش بله اومد، بله ماشین نه اون اینا تصادف کرد. که تمام اینا باعث شد واقعا که من واقعا نتونم. میگم دیگه برای اولین بار، چون بالاخره شما از راه دور بالاخره از برمینگام همیشه در صحنه حضور داشتین، حتی قبل از اینکه بچه لندن برسن شما بودین. واقعا خیلی احساس میکنم، ولی اینقدر این نمایشگاه عالی بود که بچه حاضر نمی شدن موندن شبانه روز، با اینکه اینقدر خسته بودن، یعنی 2 شب نخوابیدن. و این برخورد مردمی که می اومدن اونجا استقبال میکردن. ببین از بچه هایی که خب از قیام آبان بودن، شهدای قیام آبان، 30,000 شهید، سربهدارا و قتل عام، و از همین مثلا یه نمونه خیلی ها میشناختن که مثلا این دخترمون که بود عاطف رجبی، این طفلی دیدین که چجوری مادرش خانم پاک روان در مورد این میگه که چطور میتونه یه مادری شب تا صبح سر بر بالین بذاره که ببینه دخترش نیست. به هر حال خیلی چیزا اونجا همه اینا بودن، خیلی ها میشناختنش. و دیگه مثلا دخترایی که دختر و پسرای جوانی که با گلولای ساچمه چشمشون رو در آورده، همه اینا با عکساشون. و خب خود جینای عزیزمون، به هر حال همه این بچه‌هایی که تو قیام 1401 بودن، همه با هم. و اینقدر جالب بود، کسانی می اومدن. خب یه منطقه عرب نشین هم هست، عربایی می اومدن که آدم به ظاهر قیافشون باور کنید، یعنی یه ذره تردید داشتیم که با اینا چه برخوردی کنیم، ولی اینقدر می اومدن سمپاتی میکرد. واقعا چقدر کار زیبایی میکنید، ضد رژیم جمهوری هستیم. یه خود با تعجب بعد ما میگفتیم بله خب ما که ترسی نداریم، ولی بعد میگفتن که واقعا درود بر شما، خیلی قدردانی میکردن. حالا انگلیسی هم که همینطور. بعد جالب ترین قسمتش این بود، به خصوص امروز که شنبه که تعطیل بود، دست بچه های خردسالشون رو میگرفتن و میبردن عکس شهدا، از جمله کیانو نشون میدادن. در صورتی که خب خیلی میدونین، خدا آقای یعقوب میدونه انگلیسی ها خیلی توی این مسائل خیلی دقت میکنن که بچه هاشون وارد جریاناتی که هنوز به سنشون نمیخوره وارد نشن. ولی اینقدر استقبال خوب بود. و مادری که 2 بچه‌ش آورده بود که برن یه جایی پارک، هوا بد نبود طول روز، برم و بگردم. بعد اومدن گفت داشت برای بچه هاشون توضیح میداد چی شده چی نشد، گریه میکردن. خیلی از این انگلیسی ها تحت تاثیر، و واقعا با 2 چرخه مثلا با موتور داره میره، یه دفعه میستادم و خیلی یعنی براشون خیلی جالب بود. و این که بگم البته یک بارون خیلی بدی گرفت 2 ساعت، ولی خب کماکان ما ایستاده بودیم. هوا بعد از یه ذره بد شد، ولی واقعا یعنی یک انرژی میداد که آدم احساس خستگی نمیکرد. به هر حال خسته ای 2 روزه میای اینجا و یک استراحتی میخوای، یک غذای گرمی میخوای، یک نمیدونم. ولی همه میگفتن واقعا ما بیایم یه چند روزی خودمون رو جای این بچه ها بذاریم، تا اینکه 20 روز دیگه میدونین به سالگرد ژینای عزیزمون و بقیه شهدای راه آزادی بیشتر نمونده. و واقعا بتونیم در چند جبهه، از جمله که خود شما آقای یعقوبی گفتید، خودتون با وجود هم علیرغم همه این مشکلاتی که گفتید ما میدونیم، تو شهر خودتون بعد یه تیمی هم اومده بود اینجا و دیگه شهرهای مختلف هم بچه ها حضور داشتن. ضمن این که
توی لندن هم خیلی خیلی عالی برگزار شد و امیدواریم که بیشتر در جبهه‌های مختلف فشارهای بین المللی رو بیشتر کنیم روی این جنایتکارا. اینا که چهرهشون بر دنیا آشکار شده، ولی یک قضیه مهم که حالا اگر بعد از این صحبت خوب خودتون اگر آقای یعقوب بتونید در مورد این مماشاتگرانی که هنوز فکر میکنم بتونن این رژیم درمونده و فرتود رو هنوز سر پا نگه دارن، دلم میخواد از شما بشنوم. واقعا درود بر تک تک شما از جمله خود آقا عزیز، دوستان روم دیگری هم که میدونین آقای کوروغلو، خب ایشون هم با آقا غلام در این مورد به هر حال نقطه نظراتشون رو بشنویم. همینطور که در روم جناب آقای دادیار که من الان شاید بیش از یا حدود 3 ماه باشه، واقعا دلم میخواد هیچ جا نرم. یعنی این اتاقی که آقای دادیار میگین شما، ببینید من اصلا تو این اتاقا نرفتم، هرگزم نمیرم، چون آدم وقتش ارزش داره. من یه جایی وقت میذارم حتی شبانه روز. الان خدا آقای یعقوبی عزیز هست اینجا، میدونه من گاهن اومده دیده در یه شرایطی هستیم، من میگم همیشه این یه رادیو دنبال خودم دارم گوش میدم تا اونجایی که بتونم. واقعا دلم میخواد از شما عزیزان، از شما سخنوران، واقعا فن بیان بسیار عالی و تجربیاتتون بالاخره یک شیوای کنشگری و تحلیلگری، به هر حال استاد هستیم و ما از شماها میشنویم. دلم میخواد بیشتر بشنوم و یاد بگیرم، ولی اینکه گاهی هم ببخشید وارد میشم یک آدمی هستم که به قول دوستان خیلی احساساتی و اونجا هم یکی دو بار واقعا چیز شدم. حتی یه موردی من فکر کردم یکی اومد با این صورتی که بیشتر به این حزب اللهی ها میخورد و یه چیزی گفت که بعد من اینقدر ناراحت شدم که واقعا هم گریه میکردم، هم یه مقدار صدام رفت بالا و اون اومد عذرخواهی کرد، گفت ببخشید من منظورم این نبود شما رو ناراحت کنم. گفتم همه جای دنیا اینجوریه، ولی گفتم کجا، تو یه نمونهش به من بگو کجای دنیا بیان بچه های بیگناه رو بکشن، بچه. و بعد اون میگفت خب یه چیزایی شنیده بودیم، ولی خیلی عذرخواهی کرد آخر سر. اما به هر حال خیلی جالب بود. از همه چی آدمایی که میگم انگلیسی هایی خب درد ما رو ندارم، ولی واقعا میومدن اونجا گریه میکردن و میگفتن چطور میشه باور کرد که یه رژیم اینقدر ددمنش باشه که برای چی میگیم یادم رفت، پیسفول، مثلا مسالمت آمیز، اگه اشتباه نکنم، برای تظاهرات مسالمت آمیز، برای یک بقول معروف اعتراض مسالمت آمیز. و وقتی که مثلا میگفتم آره، میگفتن بچه های سال 57 شورشی هایی بودن که لای کتاباشون کل تو نمیم چی بود و خسرو گل سرخی میخواست ولیعهد ما رو بکشه و از این حرفا، که گفتم من شاهد گرفتم تو اون روم و گفتم شماهایی که از شورشیان به قول معروف سال 57 هستین چی میخواستین؟ و گفتم برای اینجوری بود سانسور به نظر می اومد که دیگه انقلاب اومده، وعده هایی که داده آدما باور کردن، فکر کردن دیگه نه سانسور هست نه دیگه به قول معروف تفتیش عقاید هست و مطبوعات آزاد شده، میتونیم بنویسیم، شعر بگیم، بخونیم، بیایم. و دیدیم که دروغ گفت، ولی نه، ما مسلح نبودیم. ما هم مثل همین بچه ها توی سن 12 14 16 و میدونین دیگه خودتونم حتما شنیدین بچههایی رو اعدام کردن، دخترای عزیزمون. دقیقا همین بلایی که الان از سال گذشته از انقلاب جینا شروع شد و همینطور ادامه داشت، چه بچههایی رو مثل واقعا گل پرپر کرد. ببخشید من زیاده گویی کردم، فقط
حالا اگر میخواین به اون بحث شیرینتون ادامه بدین، من شنوندم. ولی اگر نه که میخوام در مورد این مماشاتی که ما البته اجازه نمیدیم، همونطور که خود شما گفتی آقای یعقوبی گرامی، که ما بله برای انقلاب سالگرد انقلاب ژینا تمام این کسانی که احزاب مختلف همین انگلیس رو، ما مثلا در انگلیس، در اروپا، بچه های اروپا، آمریکا، همه فشارهای بین المللی که خجالت بکشید، بس مماشات و باید دستتون کوتاه بشه، بذارید مردم ایران خودشون دارن تصمیم میگیرن و اینکه بذاریم به اون چیزی که میخوان برسن. درود بر یکایی که شما، خسته نباشم. تو دوستان پایین عزیزانی که میشناسم امیدوارم بیام بالا وارد بحث بشم. بژی کردستان، پادا بلوچستان و امیدواریم تهرانی با غیرت، تهرانی با غیرت، حمایت حمایت. ممنونم دوستان، خسته نباشید. سپاسگزار از سرکار خانم شهروی گرامی. مرسی. دوستان پایینی هم اگر حوصله دارن، گپی دارن، سخنی دارن بفرمون. ما همه رو دعوت کردیم. حسین آقا، آقا فرهاد، به حجار گرامی. حجار جان کجایی؟ صداتو نشنیدیم، بیا. ابراهیم عزیز، به لطیف عزیزم اینجا. لطیف جان کجایی؟ دو سه روزه تو سینما نمیایی، با این میشینی گوش میکنی یا نمیایی اصلا؟ دیشب دیدم تو اتاق زرابی قشنگ سخن گفتی. بفرما. سلام، شبتون بخیر، وقتتون بخیر. خوبی از آقا؟ شب و روز خوشی برای همه تون آرزو می‌کنم. شما خسته نباشید. نه دیشبتون خوب بود، خیلی هم عالی بود. من از این بچه مزلف خیلی شاکرم، ولی خوب اومدی. مرسی، دست درد نکنه. چه دوستان بشنویم. خسته نباشه. فقط گفتم عرض ادب کنم، فعلا صحبت نکنم تا چه خبره. بله مرسی، سپاس از شما. نه دیگه، من دیدم که اینا فضا رو خیلی آلوده کردن درباره سازمان. گفتم یه 10 دقیقه منم سخن بگم که این سازمان چه کار کرده. بعد گفتن که تو تجزیه طلبی. به من میگفتن تجزیه طلب. جالبه. آقای زرابی میگفت من با تو سخن نمیگم چون تو تجزیه طلبی. نه اصلا واقعا جو عجیب غریبیه. حالا اون بنده خدا شاید روی سادگی و نمیدونم ترسش بود. زرابی بیشتر میترسه چون این سابقا چیز بوده، سلطان طلب بوده. حالا یه ذره چیز شده روش. جالبین هم اون یکی آقا شب تا بامش دنبال این چیزای رژیم دیدی که اکبر خوشگوش رو این براش پلتفرم فراهم کرده بود آوردش. واقعا چیزی واقعا روت همیشه میاد نصف قلم هم صحبت حرام زاده. ببخشید ولی در دست شما در نکنه. خوب بود، خیلی عالی بود به نظرم. بعدم نجف که به این طرف چرخید واقعا، یعنی برخلاف این آقا اصلاح طلبینا که بچه اونجا خوب دفاع کردن و این نظریه در اقلیت مطلق قرار گرفته بود. البته خود رضا تو بی منظور گفت، بی منظورم همون ترس داشته مقداری، بلکه دل اون بری هم یه ذره راضی نگه داره. یه چیزی خود پرون بعد خودش هم دیگه واسش گیر کرد بذاره چطور جمعش بکنه. هر صورت خسته نباشی. یه آقای نازمی بود، ادمینم بود. اون آدم مسنی بود ولی خیلی منصفانه سخن گفت. میشناسی لطیف این نه نازم؟ اتفاقا اولین بار دیدمش خیلی بچه سلامتی بود، خوب بود داره. فکر کنم تقریبا خوب تونست منیج بکنه همه چی اونجوری که واقعا چیزی هم نگو، حق گفت، چیز ناحقی نگو، فقط رو حق رو رعایت کرد. نه اولین بار بود دیدیم در اونجا.
خیلی خوب سخن گفت درباره سازمان. خیلی معتدل سخن گفت، خیلی خیلی رئالیستی، منصفانه. حالا اونم اگر تقسیم کار نبوده باشه آقا عزیز، میدونید اینا گاهی اوقات یه نقش هم به اینا داده میشه که علیه یک دیگه یه نقش آفرینی بکنن تا جا باز بکنن. من تابال در رابطه با همون احسان قانعی فرد گفتم این فرد بلا فاصله که وارد چی شد خودش رو رسوا کرد، بلا فاصله رفت پشت سلطنت طلبا قرار گرفت، پشت رضا پهلوی. خب حداقل مثل اون خانم چیز قومی مسیح علی نژاد اول نرفت آزادی های یواشگی و چهارشنبه ها و نمیدونم اینا رو، این بساط ها رو فهم بکنه و بعد کم کم وارد دنیای طلبا بشه و نمیدونم یه تغییر فاز بده. این از حول حلیم یک مرتبه افتاد تو دیگ. مسئله اینه که اینا به اینا آموزش میدن که آقا رفتید تو خارج از کشور شما اینجوری نقش آفرینی بکنید. این دیگه بستگی به استعداد خود اینا داره، به چجوری وارد صحنه بشن که بتونن افکار عمومی رو به سمت خودشون جلب بکنن. بسیاری از اینها در همون کلاس اول رفوزه میشن. من بارها گفتم اینا همه شاگردان درس خارج سید علی خامنه ای هستن. این درس خارج درسیه که در بعد از اون درس سطح و اون دو تا دروس ابتدایی دوران چیه طلبگی، در واقع سطح درس خارج اون سطحی هستش که 12 تا 20 سال طول میکشه و اینها تا به نقطه اجتهاد برسن. خب تو اجتهاد در جنایت و اینکه چگونه با در جعل اخبار و اینها. شیطان رو بین بندن. بله میگم درس خارج اون بخشی است که شیطان رو پشت سر میگذارن. آفرین، دقیقاً دقیقاً. خب که تبدیل به مجتهد میشن و نمیدونم اجتهاد پیدا میکنن، فتوا صادر میکنن که مثلا آقای عزیز رو در استکهلم شما میتوانید بروید ترور بکنید. نه شما این تمام این جنایت هایی رو که اینها صورت دادن، این دوران قتل های زنجیره ای، عمدتا توسط همین حکم های همین مجتهدین بودن، همین هایی که درس خارج خونده بودند و به نقطه اجتهاد رسیده بودند و میتونستن حکم صادر بکنه. یکی همین دشقیم اژدهی یکی از اونها بوده. اینا هم شاگردای پادوی چی بودن. این آقای پوتین هم من چند روز پیش این مرتیکه رو که زد کشت، این مزدور که قبلا آشپز خودش بوده و بعدن کرده بود رئیس گروه واگنر و نمیدونم مزدوران واگنر، خب سرنوشت این رو با هاشمی رفسنجانی چی کردم که این دیکتاتورها همواره در واقع در ترس و وحشت از این قرار دارن که یکی قدرتمندتر از خودشون وارد صحنه نشه. خب در ایران خب ما میدونیم بعد از خمینی رفسنجانی بود که در رأس هرم قدرت دست بالا رو داشت. خب این به خاطر اینکه خامنه ای رو در دست خودش داشته باشه به عنوان یک عنصر ذلیل و اینا، برداشت چیز جعلی از خمینی درست کرد و اینکه این رهبر همین خامنه ای میتونه رهبر باشه و این رو رهبر کرد به این امید که تا ابد خامنه ای به این وفادار خواهد موند و این در واقع قدرت رو این خواهد چرخوند و اون هم در همون حوزه خودش خواهد موند به عنوان یک رهبر و در امور دخالت چندانی نخواهد کرد. ولی دیدیم که چگونه این رو گرفتار استخر فرح کرد. حالا یکی مثل رفسنجانی گرفتار استخر فرح میشه، یکیش هم مثل این پریگوژین چیه که رهبر گروه واگنر بود سوار هواپیما میشه و حالا یا از زمین به هوا این رو ساقط میکنن و یا اینکه میگن بمب تو هواپیماش گذاشته بودن اونجا چی شده. در واقع سرنوشت اون با سرنوشت هاشمی رفسنجانی یکی بود و ولی
اینو من میتونم بگم که پوتین در واقع شاگرد درس خارج خود علی خامنه ای بود که در واقع اومد به این جنایت دست زد و کپی برداری کرد، همون جوری که اون هاشمی رفسنجانی را از میان برداشت با استخلافره، این هم این نفر مزدور خودش رو که قبلا آشپز پوتین معروف بود رو از صحنه بعد از اون تمردی که کرده بود خارج کرد. به هر حال دیکتاتورها از شیوه‌های یکسانی استفاده میکنن که نیروهایی که امکان داره قدرتمندتر از خودشون بشن رو از صحنه به در بکنن. به هر حال امیدواریم که در یک نظام قانونمند فردا ما چیزی جریانی به نام حذف دگراندیشان و نمیدونم یا نخبگان سیاسی و یا هر آن چیز دیگری نداشته باشیم و همه چیز با گردش قدرت به صورت قانونمند صورت بگیره و هممون تن به اون روابط دموکراتیک در جامعه بدیم و این در واقع مسیر رشد و پویایی یک جامعه خواهد بود که به این سمت قانون منشور حقوق بشر و آن چیزی که خرد انسانی و خرد جمعی میگه به اون پایبند باقی بمونه. با تشکر از فرصتی که به بنده داده شد آقا عزیز. بله سپاسگزارم جناب مهراب عزیز، بفرمایید. خیلی خوش آمدید. سلام جناب عزیز، من تازه به اتاق شما اومده بودم، دعوت کردی، تشکر از این. ولی تایتل رو میبینم پیروزی انقلاب تنها در امر ائتلاف و راهبری، یه راهبری حتما منظورتون هست، امکان پذیر است کاملا. ولی اون اتحادی یا ائتلافی که ببینیم، اون ائتلاف رخ نمیدهد. ائتلاف سازمانان یا تشکیلات خارج نشین همیشه ائتلاف کردند. تازه بعد از این اتفاقا این یه 3-4 ماهیه بحران جناب عزیز بین تشکیلات یک به اصطلاح به قول بلوچی ماشمار دکال ائتلاف بوده. در این 3-4 ماه گذشته یه ائتلاف جدیدی تشکیل نشده. معمولا این احزاب ایرانی 3-4 ماهی به رهبری شهریار آهی یا نوریزاده، بعد این علیرضا خوندی، اون دیگه بشیر تاش، اینا تازه به میدان آمدند. معمولا سر و صداهایی راه می اندازن، ولی بالاخره رضا پهلوی اینا رو اینقدر بیابرو کرد که خود ائتلاف از ائتلاف کردن هم مثل این که به قول اون هندیا میگن داره شرم میکنه. به هر حال ائتلافی که باید بشه و به نظر من که شاید بتونه سرنوشت ساز باشه، به رسمیت شناختن حقوق ملت‌های داخل ایرانه. چون مرکزگراها چه از فدرالیست هاشون نوع فدرالیستش باشد یا چه از نوع استبدادش، به هر حال نیروهای به قول شماها حاشیه‌ای یا ملت ها رو نتونسته جذب کنه. حالا مرکز همیشه سعی کرده که جریان سازی کنه، جریاناتی رو همونطور که شاهدش هستیم به الکتریک میدیای خارج فارسی زبان در خارج سعی کردن رهبرسازی کنند برای ملت ها، یا شخصیت هایی رو بیان معرفی کنند به ملت ها، شخصیت هایی که به نظر من از اول یعنی که 1957 تا الان
واقعا سابقه و کارکردشون آنقدر روشن نیست. اگر مثلا میتونستند این ائتلافی رو، اون نیروهایی که الان مثلا هر 3 ماه یا 6 ماه دور هم جمع میشن تا حالا کرده بودن. و موقعی که من اومدم، هرچند که من با مجاهدین خلق مخالف هستم، به اصطلاح باشون اختلاف دارم، روی برنامهشون برای ملت های تحت اشغال ایران اختلاف دارم، ولی به نظر من یکی از قدرتمندترین تشکیلات سرتاسری ایرانه. اگر که قرار باشه ائتلافی صورت بگیره و در اون ائتلاف مجاهدین خلق نباشند، به نظر من تلاشش اصلا بیفایده است. چون موقعی که کسی میخواد یه ائتلافی، یه اتحادی درست کنه، به خاطر اینکه با گروه های همفکر خودش شاید بخواد همچین ائتلافی درست کنه، بسازه. ولی ائتلاف زمانی به نتیجه میرسه، گروه هایی که مثلا شما دوست ندارید ولی خب نیروهایی دارند و باید در این ائتلاف سهمی داشته باشند. ولی اگر که باز هم به هر حال یه 2 هفته دوباره بلوچا باز دوباره خودشونو یافتن، دوباره تو میدان اومدن، ولی در جاهای دیگه ایران تا حالا اونطور بسا حرکاتی رو نمیبینیم. ولی این که آیا نیروهای بسا احزاب به اصلاح خارج نشین اصلا میتونند، اگر کم ائتلافی داشته باشند، اصلا چقدر بسا کاربرد خواهد داشت یا چقدر مؤثر خواهد بود یا اصلا چه اثری در ایران خواهد داشت. مثلا رضا پهلوی اگر که نیرو داشت، خب تا حالا تو خیابون آورده بود. اگر که بقیه نیروی داشتن، تا حالا اون نیروها رو تو خیابان آورده بودن. الان مثلا انتخابات هم داره میاد و خواهیم دید بیشتر از یعنی از قبل مردم در این، حداقل کاندیدا خواهیم دید توی این به اصلاح انتخاباتی که داره میاد. آن چیزی که به اصلاح برای ایران شاید خیلی ماجراساز باشه اینه که اقتصاد ایران داره از هم میپاشه. جامعه ایران احتمال داره که مثل سعودی، اتحاد جماهیر شوروی، نه از قدرت نظامی خارج ولی از اقتصاد خودش یک دچار بحرانی بشد که اون بحران یا به جنگ داخلی خواهد انجامید یا به هر حال نیروی اپوزیشنی که الان چند سال که از ایران رانده شده، نه که دست خودش بوده، یعنی رانده شده به خاطر این تغییر نیست، اینی که واقعا رانده شده و هیچ جای پایی نداره و با تماس مستقیم با مسائل اجتماعی نداره، از پیکان استفاده میکنه، نامرسان برای یعنی مشکلات ایران. به هر حال ایران داخل یه بحران شدیدی است. من بارها این اشاره کردم و خواهم کرد که ایران به احتمال زیاد به طرف جنگ داخلی خواهد رفت. این جنگش اتنیک باشه یا ایدئولوژی، ولی بیشتر احتمالاً چون مسائل اقتصادی جنگای اتنیکی رو همراه دارد. تشکر از وقتی که به من داده شد. معذرت میخوام اگه پراکنده صحبت کردم یا صحبتام خوانا نبود. تشکر.
عزیز صدای من بود در این روم یا نه؟ من برای خودم صحبت میکردم. من یه مطلبی رو میخواستم در رابطه با آقا مهراب، اون چیزی که آقا مهراب فرمودن عرض بکنم که فرمودن که طیف وسیع تری در انتخابات که پیش روی رژیم شرکت خواهند کرد. یعنی گمان کنم منظورشون این بوده که طیف وسیع‌تری خودشون رو کاندید پست در این رژیم خواهند کرد، نمایندگی مجلس خواهند کرد تا توده هایی که بخوام برن پای صندوق های رای بدن. مسلمه که آن چیزی که هست بایکوت عمومی هستش که انتخابات رو به همراه خواهد داشت و این از دستاوردهای انقلاب ژینا خواهد بود که ما شاهد آن خواهیم بود که این بار با بایکوت گسترده انتخابات آینده روبرو میشه. اما اینکه طیفی در این رژیم خودشون رو کاندید معرفی میکنن، به هر حال نظام های دیکتاتوری یکی از خاصیت هایی که دارن انگل پروری است. یعنی طیف گسترده ای انگل رو اینها پرورش میدن که خاصیت اکثر اینها تملق گویی قدرت به هر شکل ممکن است و اینها بایستی خودشون رو همیشه در عرضه بکنن به قدرت و اینکه حاضر به خدمت هستند و در راه اهداف رهبر ولی فقیه خودشون رو در واقع ذوب شده در آرمانهای اون فرض بکنند و نشون بدن. اما آن چیزی که هست واقعیت آن است، همون جوری که علیرضای عزیز گفتن، ما در آغاز یک روند در واقع طولانی از گذار از دنیای در واقع قرون وسطی به دنیای مدرن هستیم. یعنی ما وارد یک روند جدید از حرکت اجتماع ایران، جامعه ایران شدیم به سمت تمدن و خودآگاهی و انقلاب ژینا بزرگترین دستاوردش همین امری بود که علیرضای عزیز رو اون تاکید کردن. بنابراین آن چیزی که میمونه، آقا مهراب گفتن که من با مجاهدین زاویه دارم، نمیدونم چه، این حق طبیعی شماست آقا مهراب که بایستی تضارب عقاید و آرا باشه. شما حق طبیعی شما هست با مجاهدین یا هر گروه دیگری مخالف باشید با برنامه هاشون، با طرحهاشون و این در واقع اصل اول دموکراسی هستش. ولی آن چیزی که از شما در واقع بینی میتونم صحه بگذارم اونه که محور هر اتحادی در ایران بدون حضور مجاهدین امکان پذیر نیست. این واقعیتی است عینی. اگر به شما میتونم این رو بگم که اگر چنین اتحادی میتوانست شکل بگیره که توانایی این رو داشت که رژیم فاشیسم دینی ولایت فقیه رو سرنگون بکنه، پیش از این 1000 بار این کار صورت گرفته بود. بزرگترین مانع و ردا برای شکلگیری چنین اتحادی وجود خود مجاهدین هستن. یعنی بچه های مجاهدین از بام تا شام در کارزار، چه در داخل و چه در خارج از کشور هستند و تا زمانی که اینها در صحنه هستند امکان اینکه یک آلترناتیو استعماری برگرده به در قالب دیکتاتوری شاه پسر شاه امکان پذیر نخواهد بود. به خاطر همین هستش که اینها به هر کجا که میروند تا میشینند میگن که بله، بهشون یه چایی داده میشه که بله چای خیلی شیرینی بود، خیلی چسبید به ما، اما مجاهدین آلترناتیو این رژیم نیستن. چرا که پایگاهی درشن. چرا هر جایی که برن اولین سخن اینها در رابطه با
مجاهدین خواهد بود. چرا؟ چون میدونن اگر مجاهدین رو موفق باشن از صحنه خارج بکنن، خارج کردن دیگر نیروها سهلتر و آسانتر خواهد بود. اما این امکان پذیر نیست. تا زمانی که شما تکیه به خود داشته باشید، تا تکیه به آرمانهای خودتون داشته باشید و به انرژی و توان خودتون پایبند باشید، محال است که دیگران بتوانند یک رژیم تحمیلی رو به شما بقبولانند. آن چیزی که فقدانی بود که ما در کودتای 28 مرداد داشتیم و این فقدان امروز با وجود سازمان ها و گروه های سیاسی مختلف و در رأس اونها سازمان مجاهدین خلق ایران، این خلا پر شده و امکان اینکه دوباره یک کودتایی در ایران شکل بگیره و یک نظامی به نام یک دیکتاتوری چکمه پوشی به نام رضا پهلوی بتواند بیاید در ایران به قدرت برسد، محال است و محال است و محال. با تشکر. البته اگه اون 62 میلیون و 62 میلیون دلار رو ضرب در 50 نکنن شاید برگرده، ولی وقتی ضرب در 50 میشه مشکله، چون اون میدونه که پا به تهران بذاره یا انقلاب نمیشه یا میشه. اگر بشه اموال کش رفته و دزدی کرده، سرانی که دزدی کردن خب همه دستگیر خواهند شد، باید حساب پس بدن. من فکر نکنم انقلاب استثناء بگذاره بگه نه این بچه شاه. ما یه بازی داریم به نام چوکی، 8 تا چاله کوچولو روی زمین میکنن، بعد 4 تا چوب، یه طرفش سفیده یه طرفش زرده، از برگ درختان، برگ نه، از ساقه درخت خرما درستش میکنن، اون طرف زردش میمونه. از کانز که درستش میکنند اون آه آه خوشه اینی که آه من یه مقدار توضیح بدم. اون خوشه خرما که میاد یه چیزی داره مثلا چوب مانندی، از اون آه. درستش میکنند. مثلا ما به بلوچی بهش کانز میگیم، فکر کنم به فارسی همچی کلمه شما نداشته باشید. آره، اونو ور میدارن، بعد اینو 4 تا چوب اینا رو میندازن، باید اون چاله ها رو اون حساب بکنن. به اولی که میرسن میگن کلبینه، یعنی اولین چاله قبول نیست، از اون عبور میکنن، از اون در میگذرن. من فکر نمی کنم که در حسابگیری بدهکاران اقتصادی در این چوکی بدهکاری رضا پهلوی رو کلبینه بکنن، نخواهند کرد. به همین دلیل ایشون پا به تهران نخواهد گذاشت اگر انقلاب بشه. اینه که ما که از اون در روم خودمون از اون گذشتیم، هیچ وقت هم مطرح نمی کنیم، چون اگر پادشاهی به هرات برنگشته به تهران هم بر نخواهد گشت. نه، اون مسئله ای که خود بابا جان گفت من ظلم و فساد کردم، هم ظلم بوده هم فساد بوده، موندنم جایز نیست، سرنوشتم عاقبت مثل نوری سعید خواهد بود پادشاه عراق که به خیابانم بکشن آقا، ما همو خداحافظی بکنیم بریم بهتره الفرار. پسر هم با اون سابقه بابا و با اون سابقه پدر بزرگ که 10 نفر موقع بردنش بلند نشدن در تهران، نمیاد. ایشون همینجوری شاهزاده است، به شاهزادگی در خارج از کشور بیشتر افتخار میکنه. این بادنجان داره بشقاب ها هم به هر حال هستن دیگه، پادشاه میکنن و دستبوسی میکنن و اعلی حضرت و اولیا حضرت و اینا دلشون تنگ میشه، باید از خود بهتران داشته باشه. اینه که به نظر ما انقلاب اتفاق افتاده، انقلاب داره میره و در بلوچستان میبینیم که به جمعه هفته ها هر روزم داره اضافه میشه، ملا هم مجبور دستگیر بکنه. به هر حال ظرف باید به مظروفش بخوره.
اینه که ملایان به نظر من نه اینکه حالا که اقتصاد رو به این وضعیت آوردن، کشتار کردن، جنایت آفریدن، اگر ملاها با همین شکل و شمایلی که هست حکومتش نام ملایی گرفته باشه، اسلامی گرفته باشه، دینی گرفته باشه، رنگ و رخسار و قیافه هم که برادرای طالبانن، اونم تو جغرافیای ایران، اگر به جای ورشکستگی اقتصادی گل اقتصاد درست بکنن، صبحانه به قول ما بلوچا حتلما و حلکاری هم بدن، یعنی نان روغنی و چاشت هم کباب تنوری، امکان این که ملاها رو بگذارن در ایران حکومت بکنن صفر، دیگه امکان نداره. ما نسل کامپیوتری داریم، نسلی که دانشگاهش تو جیبشه، دانشگاهش به 200 گرم تبدیل شده و تو جیبشه، به هر قسمت از اطلاعات جهانی هم دسترسی داره و قیافه های جهانی رو هم میبینه. با ما نسل گذشته که ملا دیدیم، با ملاها زندگی کردیم، نسلی از ما هم تا 12-15 سالگی پشت سر ملاها دولا و راست می شدیم و اونجوری که خودشون به خدا سلام میدن سلام میدادیم، بیزار شدیم، چه که عادت کرده بودیم باشه، هم به قیافشون، هم به بو گرفتگیشون، همه چیزشون. این نسل جدید نه، امکان نداره. به ویژه که نسلی به اندازه جمعیت یک کشور توی اروپا بزرگ شد، بچه هاشون اینا رو میبینن میترسن، میگن جن اومد، هیولا و دراکولان توی زندگی. امکان نداره، بیشتر از این امکان نداره. ما امیدواریم که هرچی زودتر نیروهای افراطی از افراطگرایی دست بردارن، نیروهای آرمانگرا از آرمانهاشون دست بردارن و همینجور که نیروهای ارتجاعی یکی یکی جدا میشن، اونها همه با یک رئالیسم زندگی نوین قانع بشن و با یک فکر بلند، حقوق بشری نوین دست در دست هم بدن، با ایرانی که چند ملیتی است بسازن و حکومت این ملیت ها رو برای تأمین غرور از دست رفتشون بپذیرن و در یک چارچوب بزرگ، در یک گستره بزرگ، در 4-5 دریا و بهره برداری از همه منابع این کشور غنی دست در دست یکدیگر زندگی بکنن و با یک ارتش قوی ملی ترکیب شده از خودشون به دفاع از خودشون در مقابل انگلیس و امریکا و فرانسه و آلمان و این کشورهای بزرگ، چین و روسیه بیستن. در غیر این صورت بلوچستان کوچک مستقل، کردستان کوچک مستقل مثل قطر میشه، کویت میشه، بحرین میشه، مقر دیدار 1 ساله 2 ساله امریکاییان و نظامیان امریکا و افغانستان آفریدن. حالا قطر تنگ میشه میان بلوچستان تنگ میشه میرن کردستان مستقل. اما اگر به صورت یک ایران واحد بزرگ، برابر حقوق، بدون زبان رسمی، بدون مذهب رسمی، برابر حقوق، بدون هیچ گونه تبعیضی با هم زندگی بکنن، به دفاع مستقلانه خودشون در مقابل قدرت‌های بزرگ خواهند پرداخت. در غیر این صورت میشن قطر، درست میشن قطر که بیان امریکایی ها مهمان بشن و بر سر یک ملت دیگر مانند افغانی ها بکوبن. ما هم میشیم هم. بله، سپاسگزارم دوستان عزیز. حسن جان شما سخن نگفتید، بفرمایید. چشم مهراب جان. سلام علیکم. صدای من میاد؟ خیلی خوب، صدای من میاد؟ عالی عالی. تصویر نداریم، صدا خوبه، تصویر نیست.
میگم شما برای ائتلاف این گروه هایی که میفرمایید وقتی مواضع خودتون رو اعلام میکنید میبینیم اصلا ائتلاف شدنی نیست. صدای من میاد؟ صدای شما خیلی خوب میاد، اگر دلایلش رو هم بگید خیلی خوبه. بفرمایید. که شما مثل این میمونه که من البته این توی تصورم شما میخواید برید پاریس میگید ما قوانین فرانسه رو رعایت نمیکنیم، یه راست میخوام بریم پاریس. این فدرالیسم که شما میفرمایید نه اینکه یک مانع در راه رسیدن به ائتلاف یا یک رهبری واحد، ولی خب فهم و درک این مردمی که شما میخواد به اونا متکی بشی، مثلا بلوچستان قطر نشه، یک ایران واحد داشته باشی، الان پذیران نیست. اینو نمیتونید مثلا شما فکر کنید که بگید بله ما توضیح میدیم آلمان، سوئد، همه اینا رو توضیح میدیم پیشرفتشون و ارتباطاتشون و نمیدونم فدرالیسم های مختلف با همدیگه یه جازه، ولی این خب واقعیت اینجا پذیران نیستن این مردم، هیچ کدومشون هم حساسیت ندارن به اینکه ما فارسیم، باید مثلا من خودم ترک زبانم ولی ما باید غلبه کنیم بر کرد، غلبه کنیم بر بلوچ، غلبه کنیم. یعنی یک حالتی اینجا قرار دادن که فارس برتره. حالا از نظر شما، از نظر ما که خب هر کی تو کشور شهر خودش به زبون خودش صحبت میکنه و این مسائلی که ما فهمیدیم آزادیه برای این موارد داره اجرا میشه. هیچ کی رو نمیگیرن آقا تو چرا لباس کردی تنته اومدی اینجا، یا تو چرا لباس بلوچی تنته. اینایی که ما میبینیم ها ما در داخل. حالا نمیدونم تصور شما اگر خارج هستید از مردم چیه، از افکار عمومی چیه. افکار عمومی در اینه که چند نفر بیان توی این کلاب هاست و این حرفا حرف بزنن، یا همینه که من دارم میبینم. من دارم دور و برم میبینم، فامیلمو میبینم، هموطنمو میبینم، همشهریمو میبینم، هم کوچه ایمو میبینم اصلا آمادگی پذیرش این چنین چیزی رو ندارن. آمادگی دارن پذیرش کنن که آقا آخوند باید بره، آخوند دیگه نباید، حکومت نباید دینی باشه، همه اینا رو آمادگی دارن. ولی وقتی به این موارد میرسه که آقا فدرالیسم و نمیدونم هر منطقه برای خودش، اصلا انگار که مثلا این شمایی که الان اینا رو مطرح میکنید انگار مهره این رژیمی، انگار میخواد مثلا نذارید یه چیزی به نتیجه برسه. این حالت پیش اومده. اگر شما خودتون یه چیزی برآورد کنید بگید آقا ما اول قوانین فرانسه رو رعایت کنیم، وارد خاک فرانسه بشیم، بعد یواش یواش بریم به طرف پاریس ببینیم قوانین شهرداری پاریس چی میگه، ما برسیم به پاریس. شما همین درجا میگی آقا ما قوانین افکار عمومی ملت ایران که الان در این شرایط پذیرای فدرالیسم به هیچ وجهی نیست. این نیست که مثلا من بگم، حالا نخبه ها شاید بتونن اینو اجرا کنن ولی مردم عادی پذیرا نیستن. شما وقتی میاد اینا رو مطرح میکنید با این فدرالیست گفتنتون، حالا اونا میگن به شما گفتن تو اون اتاقا تجزیه طلب، ما اصلا تجزیه طلب رو نمیگیم، میگیم اصلا این یه بار منفی داره. ولی فدرالیست یه بار مثبتی داره، البته نزد نخبگان نه نزد مردم عادی. مردم عادی در این فکر آقا ما حکومت دینی نمیخوام، این آخوندا باید برن. و در حالت دیگه شما به شدت میبینم با سلطنت حالا یا پهلوی یا هر گونه سلطنتی مخالف هستید، اینم خودش یک انگار یک ابزاریه که مردم رو فراری بده از انقلاب کردن، از به نتیجه رسوندن یک انقلاب. خب اینا واقعیت رو من دارم میگم، من هیچ نه اهل حزبی گروهی هیچی هم نیستم، یه شخصم. ولی چندین بار به اتاقای شما اومدم دیدم که شما انگار که مثلا خود به خود مهره این سیستم هستید که با بیان فدرالیسم نذارید این انقلاب یا هرچی این جنبش یا اصلا این اراده مردم، اصلا اسمم نذاریم، همین اراده مردم بخواد به یه نتیجه برسه. چون پاره پاره میکنید والله. هر کدومتون میاد اون میگه آقا خب سازمان مجاهدین میاد مثلا یه خط قرمزی میکشه ما با سلطنت طلب نمیتونیم بریم،
سلطنت طلب میاد میگه ما با مجاهدین نمیتونیم به نتیجه برسیم. خب اگر همه اینا بشه پس ائتلاف چیه؟ اون خطوط قرمز شما یا اونا چیه؟ وقتی یه خطوط قرمزی رو میکشید برای اینکه ما تا این حد میتونیم با یه کسی ائتلاف کنیم بقیه‌شو نمیتونیم، خب رژیم داره سود میبره. این که ما میخوام رژیم رو به زانو در بیاریم بریم مثلا گیر یه دیکتاتوری دیگه بیفتیم یا یه سنت حاکمیتی دیگه بیفتیم بدتر از اینا، خب اینا پیش بینی هایی نیست که مثلا من و شما امروز بتونیم بکنیم و ترمز اینجا بکشیم که مبادا اگر بریم جلوتر خطر بزرگتری در کمین ما باشه. ما میدونیم که آقا خطری بزرگ الان هست نمیذاره رشد کنن مردم، ولو اینکه همون در اثر رشد و تکامل به فدرالی بودن برسن، ولو اینکه برسن. این سیستم رو شما میخوای سرنگون کنی ولی انواع و اقسام حد و حدودا میذاری، انواع و اقسام. اصلا این آقایونی که اینجا پیش از من صحبت کردن یه جوری صحبت میکنن انگار سازمان مجاهدین مثلا الان اینجا یه 6-7 میلیون ارتش داره، درسته تشکیلاتیه، درسته خیلی منسجمه، همه اینا درست، ولی باور مردم اینه که تو کف خیابونه این نیست. والا اونم به جای خود، اونم سهم داره. همون پهلوی که شما میفرمایید به کلی منکرش میشید که آقا پایگاهی داره اصلا پاشو تو تهران نمیتونه بذاره، یا نمیدونم مثل هرات که دیگه پادشاه ندید اینجا. یه میکروفون بازه، میکروفون رو ببندید لطفا. نونده می مایک خانم شهروه. خانم شهرو میکروفون تو ببند. خب حسن جان حرفتون رو ادامه بدین. من صدا صدای حسن میاد؟ شما دارین؟ اگه صدا میاد من گفتم آه، که من دیگه نه ادامه بده، صداتون میاد، ادامه بفرمایید بده شما. خب مهراب جان مایک زدم بعد از سخنان مهراب. هر کدوم از دوستان که خواستن، فکر کنم که لطیف جانم مایک زد. مهراب جان بفرمایید. من یه 30 اگه مهران اجازه بده. بله بله. من هم ببخشید زیاد صحبت بفرمایید. نمیکنم، یک کامنت کوچک دارم. ببین عزیز، در دنیای امروز نیازی به ارتش نیست. کشورهایی که رژیم‌های مستبد نیاز به نیروی سرکوبگر دارند، همونطور که برنامه رضا پهلوی است که سپاه پاسداران را نگه داره برای سرکوب. کشورهایی که سرزمین‌های ملت‌های دیگر را اشغال کرده اند نیاز به ارتش بزرگ دارند تا اون سرزمین‌هایی که فتح کرده‌اند نگه دارند. این ارتشی که شما بزرگ و قوی که برای ایران می‌خواهید کجا رو میخواد فتح کنه؟ میخواد کردستان رو سرکوب کنه؟ میخواد بلوچستان رو سرکوب کنه؟ و در مثلا کشورهای کوچک، شما قطر گفتی، قطر از نظر اقتصادی از ایران قوی تره و از نظر نفوذ سیاسی در دنیا بیشتر نفوذ داره. ایران اون نفوذ رو نداره، نه نفوذ اقتصادی داره، نه نفوذ اقتصادی داره، نمیتونه میانجیگری کنه بین دعوای همسایگان. میدونه دعوا راه بیانده، خودش طرف دعوای همسایه ها هست. کشورهای دیکتاتور مثل ایران ارتش قوی میخوان تا یه دیکتاتوری رو در سوریه نگه دارن، در لبنان یک کشوری رو فیلد استیت تبدیل کنن. پس این فرمول ارتش قوی شما دقیقا خواسته یا ناخواسته شما صحبت اون دیکتاتورها رو میکنه. البته از نیروهای سابقه چپی که شما داشتین بعید نیست، چون استالین هم ارتش قوی میخواست. رو هیل و نرو داداد عزیز جان. ولی در یه لیبرال دموکراسی اغلب کشورهای لیبرال دموکرات با همسایه‌شون جنگ نمی کنند. بیشتر در دنیای امروز، دنیای
دنیایی است که نیاز به داد و ستد داره. هیچ کشور خودکفایی ما نداریم. فعلا تا اینجا کفایت میکنه که دوستان صحبت دارن، در این مورد میتونم بیشتر صحبت کنم. البته این روی بحث ارتش قوی که شما داشتید، حق تعیین سرنوشت رو شما باید داشته باشید. حق تعیین سرنوشت یه چیز اساسی است و حق تعیین سرنوشت مرز نداره. شما نمیتونی برای ملت بلوچ از قبل حق تعیین کنید. ملت بلوچ در دموکراتی همه چیز از پایین به بالاست. تشکر از این. بله سپاسگزار. میراب جان، ما با تو که به توافق نمیتونیم برسیم، ولی خب حرفمون رو میزنیم دیگه. شنونده ها خودشون قضاوت میکنن و منظور من از ارتش بزرگ شما شبیه استالین هم هستین آقای عزیز. ایشون توصیف کرده شما شبیه استالین. آره. آره، وقتی که من از ارتش بزرگ اسم بردم، خب اون حق داره که میتونه اون هم باشه، میتونه اون هم باشه، اما اون ارتش بزرگی که ما میگیم ارتش دفاعی و ارتش صلح هست. ارتش آرامش در منطقه است که سالها به ویژه در این 150 سال نیروهای غربی، نیروهای قدرت‌های بزرگ، شوروی، امریکا، انگلیس که آفتابش غروب نمیکنه، کشورها و جغرافیاها رو تکه پاره کرده. اون ارتش ارتش دفاعی است و هرگز حمله به جایی نخواهد کرد، برای اینکه اون ارتش یک ارتش حقوق بشری است و ممکنه یک روزی مانند سوئیس منحل بشه و اصلا لازم نباشه. ولی تا زمانی که امریکای ابرقدرت هست که لیبی رو به اون صورت در بیاره که 2 ماهه ببره به قرن 16 برسونه و مصر رو برای یک انقلاب بزرگ به حکومت نظامی تبدیل بکنه بره و قطر رو میزبان میز مهمانخانه ارتش ضد انقلابی طالبان بکنه و افغانستان بگذاره، لازمه که کشورهای سردوس و کشورهای با ارزش عزتمندی و شرف انسانی داشته باشن. جمهوری فرانسه یکی از بزرگترین جمهوری هاست، ولی ارتش فرانسه یه ارتش بسیار قویه، یک ارتشی است که و از وقتی که جمهوری هم شده دست به تجاوز نبرده مثل اون زمان ها. اینه که سخن جناب دوست عزیز ما. حالا من از لطیف جان بشنوم و بعد من ادامه میدم. لطیف جان بفرمایید. من یه نکته بگم به دوستمون که حتی من فدرالیسم طلب نیستم، طرفدار نیستم، ولی طلبی نیست که ما اگه فرهنگ متاسفانه کلمات و سوء استفاده ازش میشه. فدرالیسم کی گفته؟ حالا به معنی که مثلا جدایی و تجزیه است، چیزی که آخوند جنایتکار میگه. متاسفانه بخشی از جامعه هم دامن میدن، جامعه نه ها، از این سایبریای رژیم. همین الان فرهنگ کشور ما اصلا فدرالیسم هست، بوده، از اولش هم بوده، همیشه هم همینه. همیشه رئیس قبیله خودشه داره، دهات بزرگ خودش داشت، به همین ترتیب میمدیم بالا. آخه فدرالیسم اونجوری که شما تعریف کردی اصلا اینجوری نیست. آخه پس یک آقا همسایه خودش بتونه اداره بکنه. حتما همه تابع دولت مرکزی که با انتخاب آرای مردم انتخاب میشه تابع هستن همینجوریه. ولی که کجای فدرالیسم شبیه تجزیه است؟ اینجا رو واقعا من فکر کنم سوء استفاده میشه تو دام سایبری رژیم. من بخشی از این البته واقعا سلطنت من اعتقاد ندارم طرفداری داشته باشه، ولی متاسفانه یه سپر درست شده، بعضی اصلاح طلبها پشت میرن قایم میشن تحت عنوان پادشاهی و سلطنت طلب و اینا. نه، اسیر جملات نشیم. واقعا تنها کسی که عامل تجزیه، فروپاشی، هر چی که بدی فکر میکنی یا آخوندان. توی کلام هم گیر نکنیم. ملت آگاهی هستیم. ما دیروز پیدایش کشورم پیدا نشه که جدید باشیم. ما چندین هزار تاریخ داریم. یعنی فدرالیسم ممکنه ما کلماتش خیلی استفاده کنیم، تو جامعه برقرار بوده، برقرار هست همچنان. کشوری هستیم با 5000 سال سابقه. دست کم نگیریم خودمونو، اسیر چیز جملات هم نشیم لطفا. من همینو میخواستم بگم، ببخشید. بله سپاسگزارم. میپردازم به سخنان حسن گرامی. حسن جان، ما حسن
ولی نمیدونم سخنانش تموم شد یا نه. اگر تمام نشده من مایک میدم بهش که تمام بکنه، پایان ببره. اگر نه که تا همینجا بسنده کرد. من یه مشت سخن دارم دربارش. حسن جان، ما به دنبال ائتلاف همه با همه نیست. ما به دنبال ائتلاف نیروهای زخمی هست که خودشون هم ضمن که در راه عدالت زخم برداشتن، زخمی شدن. ما فقط به دنبال اونها هست. ما به دنبال کسانی که هستی غارت شده رو از دست دادن و عقده بازگشت به دست آوردن اموال برباد رفته هستند و دیگرانی را که اون ظلم و تجاوز و برداشتن شعار کشتنشون سر میدن نیست. نه به دنبال جمهوری خواهان از اون دست هستیم، نه به دنبال شاهی ها که میگن لشکری دارن اگر با اونها اعتراف نکنید نمیتونید ملا رو بزنید. نه، ما با 5 ملیت دیگر که مرکز رو الان حساب نمی کنیم، با کردها و بلوچ ها و ترکمن ها و آذربایجان ها و عرب ها که زجر دیده هستند، داغ دیده هستند و نیروی عدالت خواه، یعنی 2 تا صفت دارن، به علاوه مرکزیت هایی که از مشروطه تا امروز کشته شدن و شیعه 12 امامی برحقه نیستن. میدونید شیعه برحقی 12 امامی آخوندی اسم. هر وقت میگیم اینو باید جدا بکنیم، چون ما به هر حال مسلمانانی هم داریم که خودشونو از صف اونها جدا کردن. ما نیروی ایدئولوژیکی نیستیم که بگیم فلانی مسلمانه، بگیم فلانی مثلا کافره، فلانی نمیدونم شیعه است یا سنی یا بهایی یا وهابی. ما هیچ کدوم از این مذاهب رو در واقع نه ستیز داریم. ما حقوق بشری هستیم، مذهب آزاد است. ولی شیعه وقتی میگیم شیعه 12 امامی برحق، منظورمون ملایت و آخوندیسمه. اونها جدا. ما با نیروهای مرکزی عدالتخواه که از مشروطه تا امروز کشته شدن و از ملیت های ایران دفاع کردن و به خاطر اونها کشته شدن، با اونها متحد میشیم. لذا نیروی دیگری رو ما نیازمند نیستیم. روی سخنم با حسن جان، ما با نیروی دیگری نه انتظار داریم به ما بپیونده، نه ما به دنبالشونیم. ما به دنبال حزب دموکرات کردستان ایران هستیم، کومله، حزب مردم بلوچستان، تضامن اهواز، کنگره ملیت ها ایران فدرال، همبستگی فراگیر و حزب چپ، حزب توده ایران، سازمان مجاهدین. اینها نیروهایی هستند که در این 100 سال امتحان دادن، امتحان دفاع از عدالت خواهان و از کشته ها پشته ساختن. اینها به 5 چیز معتقدند: 1، ایران به عنوان یک کشور، 1,648,000 کیلومتر مربع رسمی شده جهان. 2، دموکراسی. 3، سکولاریسم. و 4، حقوق بشر. و بند 5 که گرهگاه اصلی این اتحاد، فدرالیسم. این احزاب و سازمانهایی که من عرض کردم اینا متحدن. لذا ما دیگه اتحاد دیگری نمیخوایم. همه حرف ما اینه که اینهایی که باورمند به این اصلا دیگه نباید به 1 ماه بکشن. به همین خاطرم این روم هر شب یکی از موارد ائتلاف و اتحاد رو میگذاره که این احزاب و سازمان ها که متحدن در 5 چیز با هم بنشینن، اعلام آلترناتیو بکنن، به انگلیس و امریکا و فرانسه و آلمان و چین و شوروی بقبولانن که اگر جمهوری اسلامی برود ما هستیم، کشور دچار هرج و مرج نخواهد شد، منطقه به هم نخواهد خورد. ما فقط منتظر بیانیه این 5 6 احزاب هستیم که
عرض کردم که متحدن. حالا اگر حسن جان با سخنی داره بفرم. شما میفرمایید که با این 5 حالا حزب دسته سازمان هرچی که عنوانشه با اینا همراهی یا شریکی هرچی که اسمشو بذاریم، حالا متلف بگیم، من معنی ائتلاف رو هنوز نمیدونم چیه. البته با توجه به تعریفی که شما میکنید، ما وقتی با گروه های دیگه یک نقاط اشتراکی پیدا میکنیم سعی میکنیم با اونها همدست بشیم برای اون نقطه اشتراکمون تلاش کنیم. اگر نقاط افتراق بخوایم بیاریم وسط که خب هیچ وقت نمیشه. ما اگر نقاط اشتراکی داریم با همه گروه ها و همه دسته هایی که فکر میکنن باید این سیستم حاکمه بره، این میشه یه نقطه اشتراک. حالا اینکه بعد از اون چه میشه نمیدونم، چه اتفاقی میفته، آیا اون اتفاقی که خواهد افتاد باز به قول شما اجازه نمیدن حقوق بشر رعایت چه، دموکراسی رعایت چه، فدرالیسم بیاد روی کار، اینا خب خودش میشه باز نقاط افتراق اشتراک. پس فراموش میشه که آقا سیستم حاکمه باید بره. این نقطه اشتراک رو شما اصلا بهش توجه نمیکنید، اصلا و ابدا. یعنی در حدی بهش توجه نمیکنید که میگم من انگار فکر میکنم مثلا مهره چینی کرده سیستم حاکمه، اومده یک ادعا رو گوشه اینجا گفت آقا الا بالله فقط همین. اون یه ادعا اونجا هم میگه نه اصلا نمیشه با اینا کنار اومد، این ما هم اینجا اینا. خب شما میفرمایید با 5 حزب یا دسته شما توانتون اینقدر نیست که مثلا بیاید بگید آقا حالا به سازمان ملل رو متقاعد کنی، اتحادیه اروپا رو متقاعد کنی. خب اونا بررسی میکنن، نتیجه گیری میکنن، میبینن آقا وزن سیاسی شما، وزن اجتماعی شما چقدر اینجا. خب میبینن آقا منی که الان توی ایرانم، من اصلا معتقد به اینم که این سیستم حاکمه باید بره، به این نتیجه میشن که وزن این 5 تایی که شما استفاده میکنید شاید در حد قومیت مثلا شما یه عدد بذارید بگی آقا آذربایجانی ها اینقدر، کرد ها اینقدر، اینا اینقدر. این پذیرفته نیست که آقا آذربایجانی داریم که الان اصلا همین سیستم حاکمه هم قبول داره، اصلا بحث منم قبول نداره. حالا آذربایجانی داره که حرفای منو قبول داره، آذربایجانی داره سلطنت طلب رو قبول داره. دلیل ولی نیست چون آذربایجانی ها 13 میلیون یا بیشتر مثلا مدافع تز شما. این خطا یا دارید میرید یا نمیدونم چی بگم، میخوام اینو به کار نبرم بگم مهره رژیمی شما اینا رو میگی. آخه چجوری میشه با این 5 گروهی که شما نام بردی، 5 تا حزب یا سازمان، بیاید مثلا 5 تا ملیت و یا حالا قومیت رو بیارید بگید آقا اینا وابسته به ما اگر شروع کنیم همه اینا بلند میشن برای حرف ما. بابا من دیدم اینجا میبینم دارن زندگی میکنم، آذری هست که طرفدار ایناه، کرده طرفدار ایناه، حالا بلوچ و اینا من زیاد ندیدم تو دور و بر ما اینا که من مثل عرب ندیدم من بگم آقا عرب هم هست، من ندیدم زیاد. ولی خب کرد میبینم دور و برم دیگه، آذری که اصلا زیاد میبینم که هم طرفدار اینا هم طرفدار حرفی که من میزنم هم طرفدار سلطنت طلبن. اصلا این اینطوری نیست که شما میفرمایید. اصلا این یه مثلا انگار شما ایدئالات رو دارید بیان میکنید، واقعیت شما اینجا اینجا که من میبینم. حالا شما نمیدونم ابزارهای اندازه‌گیری شما اونجا چیه، در اینجا اطلاعات غلط میدم به شما، نمیدونم به خدا تعجب بکنم اینقدرم قشنگ میگی، اینقدرم همچین میزون این حرف رو میزنید انگار مثلا گفتم که یه چیزی اینجا داره اتفاق میفته، منی که اینجا هم نمیبینم اونو. حالا نمیدونم اون انقلاب 57 هم اینطوری بود، یه عده واقعا نمیدیدن داره چه اتفاقی میفته، یه دفعه شد. شاید اینم همینه ما نمیبینیم، شما مثلا اونجایی دارید چیزایی رو میبینید که ما اینجا نمیبینیم، ولی من اینجا افکار عمومی مردم اینا رو میبینم. اصلا اینطوری نیست که حالا تعداد آذری ها زیادن چون شما به از اونها میخواد دفاع بکنه همه اونا مثل شما فکر میکنن، نه اصلا یه دست طرفدار اینا از پول میگیرن. حالا صرف نظر اعتقادی که یک کمی کمه، اصلا پول میگیرن با اینا کار میکنن. یک عده اصلا مثل من فکر میکنن رو هوا هن. آقا چی بها بشه. یک عده اصلا سلطنت طلب اصلا به راستی
همون صلواتی که میفرستن اسم شامی ها صلوات میفرستن. خب اینا رو من چجوری نبینم، همه رو نبینم، بیام مثلا حرفای شما رو توجه کنم و باور کنم؟ من به خاطر این میگم یا شما امثال شماها که اونجا هستید این اتاقا رو میزنی، مثلا انگار دارید مثلا سم تزریق میکنید به این ملت، به جای اینکه بیاد بشه آقا نقاط اشتراک ما چیه. حالا ما آقا بچه پهلوی 60 میلیون خورده ضبط در پریاش کنید چقدر میشه، اینا همه اینا تو زدیم سر سود و زیان. میبینید از این به بعد چقدر میکنه، از این به بعد چقدر خورده خواهد شد تا شما جون بگیرید، تا شما دیگران رو متقاعد کنید، تا ائتلافتون رو بتونید مستدل‌تر کنید، تا اینا رو بکنید، چقدر دیگه خواهد خورد از این ملت، اصلا کیا آقا خواهند خورد. روشن بود کاملا، بفرمایید. روشن مفهوم شد، پیغام مفهوم شد. حالا اگه آقا عزیز اجازه بدم من یه نکته میخوام بگم. بله بله بفرمایید. ببین جناب آقای حسن، این بحث ائتلاف، این که نمیدونم کی چند درصد پایگاه داره و طرفدار داره و اینا، اصلا مسئله این نیست. ببین ما الان در شرایط مثلا یه انتخابات آزاد نیستیم که بگیم الان مثلا تو ایران دموکراسی برقرار شده بعد بیایم نمیدونم رأی بگیریم که نمیدونم کی بیشتر طرفدار داره کی طرفدار نداره. اصلا موضوع این حرفا نیست. این حرفا هم کسایی که میزنن اساسا میخوان بحث رو، یعنی اون از ساختار اصلیش بندازن بیرون. موضوع اینجاست. ببینید این ائتلاف لب کلام، من رک خدمتت بگم، هدفش چیزی نیست جز سرنگون کردن نظام جمهوری اسلامی و سلام. خب ما باید به اون نقطه برسیم که این حکومت ساقط بشه، بعد اون مسائلی که شما داری میفرمایی که نمیدونم حالا شاهزاده طرفدار داره نداره، بعد برسیم به اون نقطه اساسا. حالا برای سرنگون کردن این نظام هم ثابت شده که آدم فعال میخواد و مرد عمل. این که یارو چلو کبابش خورده و عرقش هم خورده نشسته پای شبکه من و تو، داداش ائتلاف شده، نه من میگم یا شاهزاده پیغام فرستاده فلان اینا، امریکا کاری نمیکنه، سازمان ملل چی، اینا به درد نمیخوره. با این حرفا این حکومت ساقط نمیشه. اینم که شما دارید میگید سازمان ملل هیچ کاری نمیکنه برای من شما خیالت راحت باشه. قدرت‌های جهانی هم مگه دیوانن که بیان در جهت منافع من شما کار بکنن؟ قدرت‌های جهانی میگن آقا فعلا یه نظامی هست، این جمهوری اسلامی، تا جایی که بتونیم باش کنار میایم. خب جمهوری اسلامی هم نشون داده که پراگماتیست، عملگراست، یعنی کلا آخوندا یعنی عملگرا هستن. موقعی که احساس ضعف بکنن هر باجی رو میدن، یعنی در جایی که برای بقای خودشون. اینا ببینید یک نوع نظام ماکیاولیستی دارن، یعنی فقط در قدرت موندن براشون مهمه، پرنسیب، اخلاق، انسانیت نمیدونن، هیچی ندارن، فقط به قدرت فکر میکنن. بنابراین ما به اصطلاح نیروهای خارجی هم به هیچ وجه نمیتونیم حساب بکنیم، حداقل در شرایط کنونی تو این صحنه که وجود داره. حالا میمونه کنشگرایی که حاضرن از خودگذشتگی بکنن تا مرحله جانفشانی برن و در مقابل این حکومت بیستن. اونا رو ما میخوایم پیدا بکنیم و بحث سر اینه که اونها باید با هم دیگه، خانم شهری مایکت بازه اونها باید به قول معروف با هم باشن و در یک ائتلاف بتونن از به صدا شر این رژیم ما رو خلاص بکنن. و اون ببینید صحبت ائتلافی هم که حالا تو این روم داره مطرح میشه، منظور سازمان‌هایی هستش که نشون دادن چنین نیروهایی رو دارن، در عمل چنین نیروهایی رو دارن و میتونن، یعنی نیروهایی که حاضرن هزینه بدن، حاضرن از خودگذشتگی بکنن و بیان وارد عرصه بشن، وارد میدان بشن. سخن الان در این مورد هستش. حالا شما غیر از سازمان‌های یا احزابی که آقای عزیز نام برد، اگر گروه دیگری رو میشناسی که حاضر هست که هزینه بکنه، خب بیا بگو، بعد قطعاً
جای خوشبختیه که با اونها هم ائتلاف بشه. ولی این که یارو نمیدونم 40 تا فالوور داره و من مثلا آرزو دارم که نمیدونم حالا ایران اینجوری بشه و اینا، این افرادی که فعلا تو این مراحل هستن، اینا در حال حاضر تاثیرگذار نیستن در این مرحله. تمام. بعد ما بلوچ ها یه مثالی داریم، میگیم مردان جنگی چشاشون قرمزه، لاچی گون سوچم من بلوچانم. اینه که این احزابی که من نام بردم اینا ثابت کردن که مرد میدان و مرگشون کف دستشونه. 5000 500 نفر 600 نفر رهبران مرکزی، هیئت‌های سیاسی، همه خودشونو به کشتن دادن. 10 سال زندان. پیغام نمیکنن. شاهزاده سخنرانی کرده است، به تفسیر سخنرانی شاهزاده توجه بفرمایید. با شاه میخوام برن سنگر بگیرن. بفرما میرم. عزیز سلام دوباره، صدای من هست نه؟ بله. من دوباره برمیگردم همون بحث اولی که شما کردین، یعنی گفتید که امریکا در لیبی دخالت کرد، در به اصطلاح مصر دخالت کرد، درسته؟ لیبی رو به چند سال قبل برگردوند. خب یعنی در جهان امروز در روابط بین المللی و دو چیز خیلی مهمتر از گذشته شده، یکی نقض حقوق بشر، یکی از بین بردن محیط زیست، که بمب‌های اتمی هم تقریبا در همون دایره، یا ساخت بمب‌های اتمی یا ساخت نیروگاه‌های اتمی بی‌رویه، اینا به فضای سبز ضرر میزنه. خب مرزهای شناخته شده بین المللی مشروعیت خود را از دست میدهند زمانی که حکومت حقوق بشر، حقوق انسانی و این که به اصطلاح از ملت بگیره، یعنی خود حکومت بر شهروندان خودش ظلم کند. یعنی واقعا لیبی، معمر قذافی مورد تایید شما بود؟ آیا حسنی مبارک میخواست که دوباره غیر مستقیم سلطنت رو در مصر احیا کنه، پسرش را سر جای خودش بنشاند و ارتش مصر این قبول نداشت، یه مهندسی تو خودش کرد و مبارک رو از اونجا بیرون راند؟ اینو شما تقصیر آمریکا یا غرب میدونی؟ خب اگر که مثلا چرا غرب نمیره لیبی رو اشغال نمیکنه؟ خب الان خیلی ساده، اون جنرال هفتر رو باش یه قراردادی ببندن، نصف لیبی رو بدن و یا تقریبا اروپایی از خداشونه یه منطقه اونجا داشته باشن تا حداقل پناهنده ها که به اروپا میان اونجا نگه دارن. تو میدونی مشکل پناهنده ها. اینا مثلا بحثاییه که خیلی مغلطه توش هست جناب عزیز. یعنی عقب ماندگی، عقب گرایی ایرانیان رو، یعنی اکثریت جمعه عام ایران رو همیشه واپسگرا هستن، اینو تو تقصیر امریکا و نمیدونم این و اون میدونی، یا که تقصیر خودت و نخبگان فارس یا صاحبان روزنامه ها یا استادان دانشگاه های ایران که همچنین آدمای احمقی رو تربیت کردند، همچنین به جای نخبه دوز تربیت میکنند؟ اینو مثلا چه آمریکا همون مغز سیاسی و مغز اداری ایرانی رو تولید نمیکنه. این مغز که ایرانو داره اداره میکنه از دانشگاه های ایران اومده بیرون
از مدرسه های ایران اومده که یه روز شما هم شاید معلمش بودی، به قول خودت کتاب پخش میکردی. خب تقصیر دارید یعنی در این مقصازی و با این چیزی که دارید بعد از 44 سال با هم در اروپا مهاجر بودیم، بعدا شهروند شدیم، باز هم فکر میکنی که همه این مشکلاتی که در دنیا وجود داره مال امریکا وجود میاره. خب شما تا حالا چی کار میکردی؟ سالی چند هزار نفر از دانشگاه های ایران فارغ التحصیل میشه؟ مگه ادارات یا این سیستمو همینا نمیچرخونن؟ سیستمو آیا این شیعه 12 امامی رو امریکا کنترل میکنه؟ اینا مثلا چرا برای خودتون این سوالات پیش نمیاد که مثلا خیلی به خاطر این که مثلا بخوایی یک ارتش سرکوبگری رو در ایران حمایت کنی، مثلا میگی که جلوی آمریکا بیسته. آیا ارتش سرکوبگر ایران جرأتش رو داره جلوی ارتش آمریکا بیسته؟ در 24 ساعت هم نمیتونه مقاومت کنه. روابط ضوابطی که الان وجود داره، امریکا به ایران حمله نمیکنه، یا نمیدونم اون به خاطر پایبندی است که کنگره و سنت امریکا ارتش امریکا رو پایبند کرده به ایران حمله نکنه، نه اینکه قدرت بازدارنده ایران هیچ گونه قدرت بازدارنده ای در مقابل امریکا نداره. عزیز چرا این چرا میگی که به هر حال یکی از دوستا میگفت چه قشنگ از این صحبت، اون دوست نمیدونه جناب عزیز یه شاعر و سخنور خوبی است و یکی از بهترین شاعرای معاصر بلوچ است. این سخنوری رو کاش ما همه مثل عزیز میتونستیم صحبت کنیم. تشکر. ارزم بزرگ که مهراب جان، جهان ما جهان پیچیده ایه، ولی ما هم اکنون در پی این هستیم که اگه بشه ما دولت بریتانیا رو به دادگاه بین المللی بریم برای اعترافی که هم اکنون مجبور شدن در شرایط ویژه‌ای بگن که چه کار کردن و موجبات چه کشتاری رو در ایران و چه ضررهایی رو انجام دادن. چه مستند تاریخی این؟ چه تاریخ شما بگو بی زحمت رو، چه پرونده‌ای که میخواهید ببرید چیست، کجاست؟ دوره مصدق و کودتای ضد مصدق. اگر اگر ما میتونستیم به خاطر همون خط گلدسمیت لاین ما خودمون تو بریتانیا زندگی میکنیم، اگر میتونستیم واقعا بریتانیا رو به خاطر اینکه بلوچستان رو 2 قسمت کرده دوست داریم که به دادگاه لایه یا انترنشنال کورت آف جستس بکشیم. اگر همچین راهی رو پیدا کردید یا همچین وکیلی رو که این پرونده شما رو برداره، ما هم حاضریم از اون وکیل استفاده کنیم. ولی به چرا که نظرم نه، چرا که نه. به نظر من همچین راهی وجود نداره، چون کشورها سورین هستند و جوابگو به هیچ کس نیستن. یعنی که دولت بریتانیا اگر که بخواد به هیچ دولت، حتی دولت قطر اگر بخواد، چون سورین هست، پایبند هیچ اصولی به غیر از اصول خودش نیست. این چیزی که کشورها چه بزرگ چه کوچک در به عنوان عضویت سازمان ملل تو اون کلبی که هستند همه مساوی هستند. این چیزا رو که میگی که شما یک سورین کشور رو به خاطر مصدق این اون میبرید، من مطمئنم کمپانیایی جلو هستند که اگر که شما هم بتونید این کار رو بکنید، دولت بریتانیا اون چی رو داره، اون کمپانیایی که اون موقع
بریتیش اگر که مثلا نفته بریتیش پترولیوم یک شرکت خصوصی است. حالا اینا رو یه مقداری اون پیچیدگی های قانونی و اون عملکرد سورینتی که کشورها دارند، اینا رو مطمئنا با حتما با کاوه موسوی در این مورد صحبت کنید. اون این چیا رو میفهمه. اگر که همچین امکانی وجود داشت، کاوه موسوی قبل از اینکه چون کاوه موسوی موفق شد پاکستانی ها رو کلک بزنه، 35 میلیون از یک کسی برود شیت، یک پرونده ای بود، پاکستانی ها رو سو کرد. همین 2 سال پیش 35 میلیون برنده شد. اون پولا رو هم هنوز داره. خب اگر همچی کاری بود، موسوی برای سو کردن تجربه شو داره. از پاکستانی ها 35 میلیون دلار گرفته و هنوز هم سوشون کرده، برای 2 میلیون دیگه بازم میخواد. تشکر. حالا البته این منظور دوم منه توی این استدلال. منظور اول من این هست که شما داشتید میگفتید که لیبی رو امریکا نکرده، خود اون مردم هم گناهکارن، خود اون مردم نتونستن، دانشگاهیاشون اونجوری هن، دزدن، نمیدونم فلانن، امریکا و این انگلیس. در مورد دانشگاهی ها در مورد ایرانیا بود، یعنی که آره میدونم، حالا فرقی نمیکنه، حالا تو هر جامعه حالا اینا اینا مثلا دانشگاهی های لیبی نسبت به دانشگاهی های ایرانی باسوادترن، چون لیبی اکثر این دانشگاهیشون از دانشگاه های غرب تحصیل کردن. ولی این جامعه‌ای که در ایران ما داریم، این جامعه امروزی، نخبگان امروزی، اینها تولید مکتب قم و دانشگاه های قومی قمزده ایران هستند. یعنی که استادای دانشگاه و نخبگان دانشگاهی در ساختن همین تفکری که امروز ایران رو بانکراپت کرده شریکند. یعنی این یک تفکری است که بر ایران حاکمیت میکنه. هرچند که ما میخواهیم اینو دوست داریم که مثلا به علی دست و احمد نژاد و نمیدونم رفسنجانی و اینا چی بکنیم. خب میبینیم که مثلا خود این تفکر چقدر تاثیر روی رضا پهلوی یا که بعضی از اپوزیشن که غیر مستقیم اینا رو هم یا که همین تلویزیونای فارسی زبان رو چقدر به فساد کشانده است، مثلا اپوزیشن رو. اینا رو مثلا اگر که نادیده گرفتیم، نه که اگر که نادیده بگیریم، اگر اینا رو نادیده نگرفته بودیم، اتفاقا این به قول شما این ائتلاف یا به قولی که از دوستان 20 سال پیش اتفاق افتاده بود. ولی یه فساد فکری که در بین جامعه ایران و روشنفکران ایرانی وجود داره، این beyond belief به قول انگلیسی ها، نمیشه ازش رد شد. البته من سخن باز برمیگردونم به این که اون استدلال شما درست نبود که قدرت های بزرگ نیستند که این کارها رو میکنن. من منظورم این بود که اعتراف دولت بریتانیا یا یکی از کارپردازان بزرگ وزارت امور خارجه انگلیس که ما دولت مصدق رو شکستیم، یک دولت ملی دموکراتیک رو شکستیم و سپس مثلا جنرال هایزر به اصطلاح 4 ستاره ارتش امریکا، نیروی هوایی امریکا بلند میشه بدون اجازه دولت وقت، بدون ویزا وارد میشه و ارتش یک کشور رو تسلیم میکنه و یک انقلاب بزرگ و حتی بختیار رو هم نمیپذیره. میگه بختیار رو نمیپذیرم، بازرگان باید باشه، باید نیروی مذهبی حاکم باشه و ملایی رو بلند میکنه از ترکیه، ملای شیعه رو بر میداره میبره توی ترکیه
اقامت میده، بعد میبرتش تو کربلا و نجف 30 سال نگرش میداره، بعد میداره میاره با ژنرالش با ارتش تسلیم میکنه میده بهش، پس میتونه این کارو بکنن. دولت ملی است که قدرت های بزرگ نمیتونن کار بکنن، به همین خاطر هم میشکنن. اما مردم عزیز نیروهای متوجه نشدم اینجا مثلا دوباره اینو برام روشن کن. یعنی این همه داستان و من مطمئنم کسای دیگه هم دوست دارن اینو طوری بگو که ما بفهمیم. یعنی که عرض شما کردم میگی که شما میگید که دولت قدرت نه، های آخر این بزرگ چیزی که نیستن که شما این کارو میگید، میکنن. ببین این چیزی که شما میگی هرچند که خب سازمان های ببین آمریکا برای عراق برنامه داشت، ولی چون نخبگان عراق با آمریکا همکاری نکردن، همین 2000 و چند بود که تو عراق رفت، 2001 بود، چون نخبگان عراق با چه شیعه چه سنی چه نمیدونم هر که بود با آمریکا همکاری نکردن، بعد از 1 تریلیون یا 3 تریلیون دلار ورشکسته از اونجا برآمد. آمریکا در 2003 بود فکر کنم توی افغانستان رفت. نسبت به عراق نخبگان افغانی بیشتر با آمریکا همکاری کردند، ولی باز هم پولش به هدر رفت، به شکست خورد. طالبان را دوباره لجیتمایز کرد، سرکار آورد. اینی که طالبان بودند که امریکا مجبور شد کونا رو مشروعیت بده و دوباره بیاردشون سر کار. اینی که قدرش رو داشتن. حالا این برنامه چرا برای ایرانی ها اینطور مثلا شما فکر میکنی که هیچی بدل نشد؟ مصدق از کار انداختن بیرون، ملایی رو بردن در ترکیه، از ترکیه بردن 30 سال در عراق، از عراق آوردن پاریس، این ارتش بود. این داستان خیلی جالبیه، ولی doesn't work this way. یعنی اینطور عمل مسائل اجتماعی و اینا اینطور عمل نمی کنن. یعنی که با این به طوری که ناگفته میگید، یعنی که این عملکرد شاه از اون موقع، از زمانی که مصدق رو انداختن دوباره آوردنش سر کار تا انقلاب 57، عملکرد شاه هیچ نقشی نداشت، یا اصلا نخبگان ایرانی که ایران رو اداره میکردن به علاوه خود شما که جزئی از اون جزء کوچیکی ولی در بلوچستان جزء عمده‌ای از داردسته های اون نظام پهلوی بودید، در این زمان نقش اینا رو اصلا یعنی وجود نداشت. اینطور مثلا میخوای بگی؟ میبخشید شما هم گفتید عزیز جزء اون داردستای حکومت جمهوری رضاشاهی بوده، منظورتونه؟ آره. با متوجه منظور شما نشدم. عزیز هستی؟ عزیز آره هستم. ببین چی مهراب، میگه؟ اجازه بده. مهراب جان ببین، شاه دولت های بزرگ میتونن هر کاری بکنن، ولی موقت میتونن هر کاری بکنن. دولت امریکا هرگز نمیخواست شاه رو از بین ببره. هیچ دولتی در خاورمیانه به اندازه شاه تأمین کننده منافع غربی ها نبود. دولت شاه رو ما بردیم. دولت شاه رو زندانی های 27 ساله 30 ساله ایرانی ها از میان برداشتن، نه امریکا. بزرگترین خرید اسلحه از امریکا رو شاه میکرد. خاورمیانه رو برای اقتصاد جهانی امپریالیست ها اتفاقا شاه تأمین کرده بود. ملت ایران شاه رو بردن، ولی در بردن شاه و ترکیب حاکمیت دیگری در دل انقلاب کودتا رو تونست انجام بده. و این زیاد مهم نیست که چند سال طول بکشه. انقلاب الجزایر چند سال طول کشید؟ انقلاب ویتنام چند 30 سال طول کشید، 3-4 دهه طول کشید. اینکه امریکا میتونه، قدرت های بزرگ میتونن این کارو بکنن، میتونن. ولی اینکه گفتید که من دستن در کار نگه دارنده حاکمیت شاه بودم و نفهمیدم.
به عنوان عزیز، به عنوان عضویت در یک قبیله، در یک کارمند اون زمانه که زمان شاه کارمند بودی، خب یه نقشی داشتی دیگه، نه؟ یا در خب نگهداریش حداقل خب نزدیکای بودی. هر دولتی یه بروکراسی داره دیگه. آره مگه خب میشه همین شما دیگه، بگید که صحبت همینه دیگه، نه بروکراسی همینه که مثلا چیزی که من میگم، خب من مطمئنم که چه دارم میگم و شما هم مطمئن هستی که من چه دارم میگم. خب این یعنی شما هم جز به قول نگهدارنده دستگاه استفاده مأمور رضا شاهی بودید اون زمان مهراب جان؟ من عمرم نمیرسید عزیز به من شما در. نگهدار نظام جمهوری اسلامی هستید در این زمان؟ نه چرا؟ تو اونجا من زندگی میکردی؟ تو نه اونجا نه زندگی میکردی؟ ببین کارمند بودی؟ سربازی ببخشید رفتی؟ ببخشید چی من حرفی در میزنی؟ گوش کن، من در سن من متولد 1342 هم. من در سال 1300 1350 15 سال 16 ساله بودی دیگه ببین اونجا درس خوندی. اوکی صبر کن من بگم. خب اوکی مثلا تمام. تو پدر تو گوش از کن عوامل ببین مأمور رضا شاه ببین بود؟ ببین من عموی تو، خالای تو، دایی گوش کن. تو همه نه کارمند بودن دیگه. یا اگر نفتی من بودن یا یه عمال بودن مقداری یا مهندس ببین بودن. عزیز شما یه چیزایی رو مهراب جان، نمیدونی. مهراب یکمی سب کن، یکمی سب کن. تو داری به قول معروف سوء استفاده میکنی از گفتگو. برگشتی گفتی آقا عزیز که شما، من خودم معلم بودم زمان شاه، یعنی تو دستگاه بودم. پدر تو حمال بود یا عزیز دکتر بود یا شما مهندس بود. یعنی خیلی پدر چیز. شما نوکر مأمور رضا شاهی در تحکیم سلطنت مأمور رضا شاه بود. این چه حرفی میزنی آخه؟ علی رضا شما بعضی چیزا رو نمیدونید و من هم حاضر نیستم از اون چیزی که گفتم جلو عزیزم گفتم بیشتر از اون نمیگم. اوکی یعنی پشت عزیز نگفتم، شما دلیلی نیست ازش دفاع کنید، بذارید جناب عزیز از خودش دفاع کنه. و نه پدر من نه سناتور بود، نه عموم سناتور بود، نه که پرماندار بود، نه چی. در سن کارمند بذارید. بود، کارمند اداره نه بود. نه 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 در سن 16 سالگی زندان رفتم و دوستای اکثریت تو زندان از من جاسوسی کردن و بیرون از زندان کسایی که اصلا منو دستگیر کردن و تحویل زندان دادن اکثریت ها بودن. حالا چرا انداختیش؟ نه انداختیش. آقا عزیز من قربان برم، معذرت میخوام. الان انقلاب زن، زندگی آزادی، یک سالگیشو داریم ما برگزار میکنیم. یکی بیاد اینجا به یه سازمان سیاسی حرف بزنه، خب منو میندازمش پایین. من با اون سازمان سیاسی هم مخالفم، باشه اینو میندازم پایین. الان ما به قول ما برای یک سالگی زن، زندگی آزادی داریم، نیرو جمع میکنیم. حالا باش بلوچن قربان باش تا صبح دولتت بدم. چه میدونم یه مش مامورای امنیتی جمهوری اسلامی میان بالا برای خودشون صحبت میکنن. اول که یک ساعت صحبت درباره بقول ایرانی ها ما را اشغال کردن. چه حرفی آخه؟ خب ایشون دیگه خودش میگه من استقلال طلبم، پنهان خب نمیکنه. باش استقلال برای اتاق بزنه. الان این بحث رو ما نداریم. مثلا الان بحث ما زن، زندگی آزادیه. تمام تلاشمون اینی 20 روز 15 روز 16 روز وقت داریم برای این تبلیغ کنیم، سو این کار کنیم. بخصوص امروز هم که 11 تا از بچه های آذربایجان، از رفقای ما، در یک حادثه رانندگی در زرقان کشته شدن. اتومبیل واژگون شد. 11 تا از بهترین بچه ها که همه بچه هایی بودن که سال 65 66 در زندان بودن. کوهنوردان خوب آذربایجان بودن، مردان به خان زنان شجاعی بودن، کشته شدن. تو این حالت من اصلا تعجب میکنم این چقدر بقول من پرویی میخواد که بیاد همون بچه‌ای که میگه اونم اکثرا فدایی بودن. این آدم اصلا کی از من شناسمش نمیشناسه. بعد میگه من از عزیز میدونم، روی عزیز میگم. عزیز میخواد باش گفتگو کنه. چه گفتگویی داری عزیز جان قربان برم؟ چه گفتگویی داری؟ خب آخه میگفت توضیح بده که به من. نه ما روی این عزیز تو رو متهم کرد. عزیز جان این تو رو متهم کرد عزیز من قربان داد. نه تو رو متهم کرد تو. این منو متهم کرد، ولی متهم روی سازمان منه. میگه سازمان تو چون اکثریتی بودی
ماها نه که عزیز، دستگیر شدیم. او تنها تو رو با تن به عنوان اکثری گفت چیزایی هست من نمیخوام بگم، من اگه نه، بگم فلان خیلی اگه بگم. روشن بذار من بیانش تا بگه. برای من البته گفتم، آقا عزیز رو رو کنه، بذارید دست آقا عزیز رو رو کنه. برای من یه چیزی گفتم که من وقتی دستگیر شدم روزنامه جمهوری اسلامی با عکس و تفصیلات من نوشت که مسئول همه تظاهرات استان سیستان ما رو که دستگیر کردن، من در واقع نیروی جا افتاده اون گروهی بودم که دستگیر شده بودیم. نمیخوام بگم رهبری، ولی همه کار من بود. وقتی من دستگیر شدم عکس و تشکیلات من تو روزنامه جمهوری اسلامی بزرگ زده بودم. من وقتی پا به اوین گذاشتم، زندان اون بند زندان اوین قلقله شد. اون کسی که همه استان سیستان چون تظاهرات سرتاسری شد، همه مدارس بسته شد به خاطر آزادی ما. 12 نفر بودیم و نوشته بود که یک ساواکی عراق رفته، ساواکی عراق رفته بوده، مسئولش عزیز دادیار. اون موقع من عزیز بلوچ بودم، فامیلم به خاطر خوانین که شاهی بودن من بدل کرده بودم فامیلمو. رئیس طایفه بزرگ ما سردار ایساخان بزرگترین بلوچ وابسته دربار بود و منم پسرعموی اون بودم. اون زمانم من آدم سیاسی بودم، من فامیلمو عوض کردم، به ساواک کشیده شدم، فرمانداری کشیده شدم. تو چرا توهین کردی به این فامیل بزرگ؟ برای من اون زمان فامیلم بلوچ، از مبارکی بدل کرده بودم به بلوچ. و این روزنامه نوشته بود که یک ساواکی عراق رفته. این روزنامه که رفته بود، خب بسیاری از ما که وقتی نیروهای اقلیتی اکثریتی شدیم، ما که اکثریتی شدیم، اینها بسیاری بر این مبنا گرفته بودن اون تبلیغ ساواکی رو. البته ساواک منو زیر نظر داشت، از من تعهد گرفته بودن، منو به یک سفرم مجبور کرده بودم که من همه اینها رو اتفاقا تو سرگذشت خودم، اون چیزا که ایشون بگه من 3 برابرش رو که ایشون اطلاع هم نداشته بیشتر نوشتم. خودم نوشتم، تو زندانم که بودم نوشتم، برای سازمان خودم هم نوشتم توی دفترچه 200 برگی که سازمان من داره که ساواک با من چه کار کرده و چه کارایی نکرده. همه اینا رو من نوشتم توی سرگذشت خود من هست، خود من نوشتم. رابطه ای که ساواک منو مجبور کرده تا یک دوره ای و من همیشه هم ممنوع الاستخدام بودم. توی کانون پرش فکری هم که بودم ممنوع الاستخدام بودم، نمیتونستم استخدام رسمی بشم. بیشتر کارم مخفی مثلا توی مالاریا بوده یا تو جاهای دیگه بوده. با توجه به اینکه من اولین نیروی سیاسی بلوچ بودم، نخستین. اگه تونستن از من دومی رو پیدا بکنن بگن فلانی هم بوده. خب با توجه به این، اونم توی محیط کوچک بلوچستان، ساواک نمیتونه از من بگیره که، ولی نتونست با من کاری بکنه. منو حتی از زندان اوین دزدیدن که بیارن حمید قلمبر، فرمانده سپاه زاهدان و بندر عباس، یک پسره 27 ساله، منو از اوین دزدید آورد که اعدام نشم بلکه همکاری بکنم. موفق نشد. همین مولوی عبدالحمید امامه خودش گروگان گذاشت به خاطر آزادی من که اعدام نشد. اینا حالا اتفاقا خیلی خوب بود، نه این چیز نمی کردی، می اومد می گفت. من کتابم می آوردم همینجا می خوندم برای شما هم که جریان چی بوده. اینه که برای عزیز من جان، عزیز جان، معذرت میخوام، من هم سرنوشت تو رو میدونم، هم زندگی تو رو میدونم. اکثر بچه‌ام که این چند سال با تو کار کرده همیشه میدونم. این که این آدم بیاد تو این شرایط، تو این شرایط دردناک جامعه ایران، با این موضعی که ما داریم، بیاد به قول و حرفای انرافی رو بخواد پخش کنه، اون یکی چیزای دیگه بنویسه. خب اینا مامورا، به نظر من اگه مامور جمهوری اسلامی نباشن، میتونم بگم آدمای بسیار نادان و من به قول من داره آگاهی کاذبن. شرایط امروز نبرد با نظام جمهوری اسلامی، حکومت فاشیستی دینی، این در صدر کار تو یک ماه، حداقل تو یک ماه.
بدی بذار من بیارمش که نگه من چون حرف مخالف زدم من انداختم پایین. نه من انداختم پایین با مسئولیت خودم عزیز جان. معذرت میخوام. میخوای بیاری بالا بیار. ولی آره نه اگه بذار بخواد بیاد بگه من ایرانی نیستم، من فلانم، تو این شرایط آقا بره آره پایین. خب اون استقلال میخواد بره طلبه دیگه، استقلال طلبه. من اتفاقا از این نظر خیلی خوب میدونم این شجاعت و این دلیری رو داره که دیگه دو دوزه بازی نمیکنه، میگه که آقا من استقلال طلب. خب هیچ اشکالی نداره، ما هم بهش میگیم که هر وقت تونستی برو جداش کن. ما نمیگه، ما میگیم اگه ما برنده شدیم ما به شما روزنامه این میدیم، ما روزا به شما ببین دفتر عزیز میدیم، جان، دفتر تو این میدیم. شرایط، تو این روزها، فقط تو این شرایط، تو این روزها با این حوادثی که تو ایران داره رخ میده، ما بیایم این مسائل رو مطرح کنیم، مسائل انحرافیه. حالا استقلال طلب آره باشه، برای خب اصلا جدا انحرافی کنید هست ببین. دیگه. منم برای همیشه جدا بهش کنید. گفتم. حالا من نمیدونم کجای بلوچه، من نمیدونستم آره کجایی، آره نه، من واقعا من نمیدونم. میشناسم، من میشناسم از بلوچ های سراوانه، از بلوچ های سراوانه. ولی خب همیشه به لحاظ مواضع همیشه مخالف نظر ما بوده دیگه. و ارتباطی هم با چیز داره، با بخش آزادی طلب اون خانکرات بلوچستان، اونها برای استقلال بلوچستان یا بلوچستان بزرگ. خب نظر خب دیگه اگه یه روزی آزادی. پیروز شد، اگه آره آره پیروز شد ما که بلوچستان، گفتم. کشور بلوچستان تشکیل داد، ما بهش تبریک میگیم. ولی آره الان شرایط ما این نیست، چیکار کنیم؟ نه، من که گفتم همیشه شما هر وقت پیروزی ما عکستون رو در هر کوچه و خیابان میبوسیم، برید این کارو بکنید. 4 میلیون بلوچ رو زودتر از ما آزاد میکنید. بفرمایید جناب مهران، بفرمایید. عزیز من بیشون بگم اگه اجازه بدید. من مهراب سرجویی هستم، مشاور اول خانکالات. میتونی اسمم گوگل کنید به انگلیسی یا به فارسی. من کسی نیستم که تو من نمیشناسی، ولی از این که به هر حال تهمت زدی اون چیزی که به هر حال که من میخواستم بگم که نمیخواستم بگم، عزیز خودش گفت. و در این مورد من جناب علی رضا با شما دیگه حرفی ندارم از اینکه منو دوباره بالا آوردی بالا که صحبت کنم. چیزی ندارم از خودم دفاع کنم و یک بلوچ استقلال طلب هستم و برای استقلال بلوچستان از ایران با یکی از احزاب استقلال طلب در بلوچستان تحت اشغال ایران دارم کار میکنم. موفق باشید. تشکر از جناب عزیز، تشکر از این که دوباره منو آوردی بالا. ولی به هر حال من هم بلوچم، عزیزم بلوچه. اشارتا یه چیزایی گفتم، ضروری نیست که مثلا من بگم آره عزیز عضو از قوانین بلوچستانه، هرچند که چپ راست هرچی که هست. از نظر فرهنگی به نظر من همه عمل کردش مثل قوانین با یا بقیه قوانین زیاد فرقی نداره. شاید در صحبتاش خیلی بهتر از بقیه باشه. خب یه چیزی که جناب عزیز و حداقل از سال 2001 دارم کارهای سیاسیشو، کتاباش که نوشته دارم دنبالش میکنم. سفراتی که به افغانستان همونطور که خودشون فرمودن که ساواک فرستاده بود توی افغانستان بره، خودش تو کتاب خودش هم نوشته. بعد ماجراهای دیگه یا ماجراسازی های دیگری که بعد از اون شده. اگه بخوایم روی این موضوع صحبت کنیم شبها در کار داره. به قول خود شما به اصطلاح چی بشی. ولی از این که خودتو بهتر از بقیه بدونی، یا مثلا این که چون که شما مثلا مسائل رو اونطور که شما میبینید حتما درسته، فکر کنم این روی این به اصطلاح حکمت شماست، حکمت من نیست. و اینکه منو تهمت زدی به چی بهم گفتی؟
میبخشمت. تشکر. آقای مهراب جان خیلی خوش اومدی عزیز من. شما استقلال طلبان باشی برای من اصلا به قول مایه افتخاره از یک کشور بلوچستان تشکیل بدیم. هیچ مسئله هم ندارم سر این قضیه. ولی این که من توی حزبی کار کردم که 400 افسر از ارتش ایران باش بودن. میدونی یعنی چی؟ یعنی افسران بالا، فرمانده نیروی دریایی، فرمانده نیروی زمین. تا زمانی که لو نرفته بودم با ما بودن، عضو حزب بودم. لو رفتم اعدام هم شدم. ما از اینکه یکی در یه جایی باشه برای جنبش سیاسی کار بکنه مایه افتخار ما هم. زیاد نگران نباشد این دسته. بعد خان بلوچ، مهراب جان، خان بلوچ به اندازه سوپرمارکت، یه سوپرمارکت برلین هم ثروت نداره. خیلی معذرت میخوام اینو بهت بگم ها. نداره دیگه. ما یه سوپرمارکت تو برلین، یه سوپرمارکت کوچک، ماهانه 30-40 هزار دلار داره. کدام خانه بلوچ 30-40 هزار دلار اون موقع داشت؟ نه با من بگو. حداقل من زندگی بلوچستان رو میدونم دیگه، چون خودم منطقه محروم ایرانم دیگه. خیلی خوب. آمدن مطرح کردن به قول من در این شرایط که مردم ایران در نبرد با جمهوری اسلامی هستند، چشما کور شده، مسجد با آتش گرفته شده، بقولم کولورا رو میکشن، سوخبرا رو میکشن. اومدن مسائل انحرافی مطرح کردن، اینکه آقا عزیز من تو رو میشناسم تو یک جمع گفتن، این دلیلی نیست. چون چیزی که عزیز خودش مطرح عزیز میکنه بحث در روی کتابش. نخبگان ایرانی بود. عزیز نه، خودش اومد وسط ها که گفتم نخبگان ایرانی که شما جناب علیرضا گوش نمی کنید یا گوش نمی کنید من یا گوش میکنم ولی تو خودت یا قبول داری فارسی کارت تو من اشتباه بوده؟ ببین خودت قبول داری کارت نه اشتباه بوده؟ نه نه، صبر کن کارت تایید صبر کن میکنی. صبر کن صبر من کن که من صحبت من من که من پرونده تو رو میگم ندارم. تو زندان من بودی، من میگم پرونده تو رو من, من میگم برو دارم. پرونده منو پیدا کن چجوری هر بیرون چی اومدی؟ آ چجوری بیرون اومدی؟ اصلا یه چیزی نوشتی بیرون اومدی دیگه. اینجوری نیست که با من داری صحبت میکنی. من تو زندان بودم ولی اینجور صحبت کردن با یه زندانی چیز مثبتی نیست. تو میای میگه عزیز رفتی زندان، صبر ساواک کن. تو رو گرفته، تو مجبور شدی با ساواک همکاری کنی. حالا اون درسته؟ از من نه عزیز تو این من خاطراتش نوشته نگفتم اینو. دیگه. این عزیز این گفت من نگفتم. عیبه. تو 40 ببین خوردی سال سنت عیب علی زشته رضا برات. نه شما تو داری جریان خجالتی درست داره. میکنی. نه این از خودت دفاع نکن یا عزیز دفاع نکن، من بذار از عزیز خودم برای چی باشید دفاع خودش کنم؟ تو باشه. مثلا تو اومدی اینو به صبر کن عزیز گفتی. تو بحث جمع منو پس منحرف میکنی. اصلا بحثت بحث اشتباه منو بوده. نه بحث منو داری منحرف میکنی. بحثم اشتباه نیست اگه تو اجازه اصلا بدی. بحث نکردی. تو اومدی به قول معروف اینجا سیابازی کنی. علی تو اصلا رضا بحث نکردی. گوش نمی کنی. گفتم من نقطه بحث من این بود که جامعه ایران که الان به این افتضاح افتاده، این جامعه محصول ماحصل نخبگان و مکتب قومه و مال اون بعدی چی رفتی داشت؟ آره تو بعدی چرا بعدش حمله کردی؟ صبر کن. قبل از اونش عزیز از زمان شاه گفت اینطور آمریکا اینطور کودتا کرد. گفتیم که به عزیز اینو گفتم که نخبگان زمان شاه یه اشتباهات خود شاه که منجر به آمدن خمینی شد که شما عزیز جزی از اون نخبگان بودید. شما جزی از نخبگان شاه بودید. این چه شد شما از اینجا یه مرتبه فشفشت آتش برد دیگه. نه رو این مسئله که ببین من همه حرفاتو من گوش گفتم کردم، که میگم اصلا ربطی به شما عزیز گفتم ببین تو که اینجا عزیز شما ببین شما اونجا دیگه بردید به جای دیگه. گفتم که زمان شاه از در بلوچستان حداقل، نگفتم در ایران، گفتم عزیز در بلوچستان شما هم از دار دسته نخبگان بلوچ بودید که طرفدارای شاه بودید. حالا تو گفتید بعد تو آقا از عزیز عزیز سال مطرح کردید، از عزیز پرسیدید و من پایین انداختید. این مثلا بحث من کجاش اشتباه؟ شما مثلا از میخوای از عزیز، مثلا بحث من روی عزیز نبود، بحث من روی نخبگان
زمان مهراب شاه بود و عزیز جزی از اون نخبگان بوده آقای و هنوز مهراب روی مشکل هستن. شما اینه مهراب جان که مهراب جان یک جمع جمله من میبندید بگم. همه رو. نخبگان من زمان شاه ایران دانشگاه رفتم یعنی من شاهی بودم؟ نه همچین من چیزی نیست. اجازه یه جمله من خیلی بگم. یاد ببخشید زمان از اینا فارغ التحصیل شدن اومدن اینجا کانادا یا سوئد پزشک بودن، اینجا هم پزشک شدن. یعنی اونا چون تو رژیم جمهوری اسلامی تحصیل کردن با جمهوری، نه همچین چیزی نیست. خانم شما اونا جنبندی سهمیه میکنه، این بیشتری دارن. جنبندی نه شماست. جنبندی نه، شما من جنرالایز میکنید. من حرفاتون درست ببین، من نیست بیشتره. جنرالایز در مورد جامعه ایران که با این بحران روبروست و این نخبگان ایرانی که زمان شاه منجر به سرنگونی شاه شدند، همین نخبگانی بودند که ادارجات یا کارهای کلیدی رو کنترل میکردند و ببین الان جامعه ایران به بانکراپسی رسیده. این من منظور محصول کلی مهراب رو همین بگم. نخبگان دانشگاهی است. مهراب مگه جان چی یک دارم لحظه میگم؟ متوجه میشی مهراب یا جان نه؟ یک لحظه این کجاست مهراب جان یک لحظه جنبندیه؟ مهراب جان یک لحظه دوستان یک لحظه. ببینید منظور مهراب این بود که اتفاقا یک مقایسه هم با لیبی کرد، با کشورهای مصر کرد. میگه نخبگان ایرانی اصولا نخبگان ایرانی مقصرن در اون چیزی که الان در ایران رخ داده، فقط خارجی ها نبودن. ولی مهراب جان نخبگان ایرانی در خاورمیانه به لحاظ مبارزه در راه عدالتجویی بزرگترین نخبگان ایرانی هستند، بزرگترین در خاورمیانه. شما نمیتونید در پاکستان، حتی در هندوستان، در مبارزه با انگلیس رقم کشته ها و زندانی های نخبگان ایرانی رو نمیتونید در خاورمیانه مقایسه بکنید، نه در مصر، نه در عراق، نه در هیچ جا. و شما نمیتونید نخبگان یک جامعه رو از نویسندگان، شما برید 4 نویسنده، شاعر، مترجم ایرانی پیدا بکنید که زندان نرفتن برای در راه عدالت اجتماعی، نرفتن در راه سرنگون کردن محمد رضا شاه، نرفتن در ستیز با آقای استبداد. عزیز این فقط همه رقم نخبه 400، زمان همین اینا فقط رقم المپیادی منم که شدن جز دانشگاه نخبگان شریف بلوچ رفتن. بودم، اتفاقا از زندانیان هر دو رژیم، اتفاقا از زندانیان هر دو رژیم. من مهراب میدونه که خواهرزاده یکی از بزرگترین خانه های منطقه بود. دایی من نخستین استاندار بلوچ بوده و منو 6 سال با خودش به تهران، لرستان، شیراز، اصفهان برده. یعنی از دوره ابتدایی تا دیپلم منو برده که من درس بخونم. کلاس 11 که بودم 30,000 تومن اون زمان رو گذاشته منو بفرسته امریکا. 30,000 تومن اون زمان، یعنی سال مثلا 45 رو بگیر، 47 رو بگیر مثلا. ولی من چون سیاسی بودم پولش پس گرفت، چون اون استاندار بود و من مخالف اون بودم، پولش پس گرفت. من اگر میخواستم شاهی باشم حداقلش فرماندار میشدم، حداقل رئیس حزب میشدم، ولی من نشدم. حالا ساواک از من یه چیزی خواسته در مقابل کمیته منو بفرسته که من فرضاً سفری رو رفتم تا افغانستان که من همه زمینش رو نوشتم که من نتونستم برای اون کار بکنم. به همین خاطرم برای ممنوعیت استخدامی من نگذاشت. 2 سال برای سربازی نرفتن من اگه میرفتم سربازی 2 سال تموم میشد، ولی چون نمیخواستم سرباز شاه بشم 4 سال طول کشیدم و نرفتم. اینه که البته من هیچ نیازی به دفاع از خود ندارم، برای که همه نیروهای انقلابی که با من کار کردن منو میشناسن. من بزرگترین همکار من رفیق بندویی بوده که الان توی حزب مردم، دیگر دوستانی که الان هستن همه منو میشناسن. اگر من ساواکی میشدم بندویی امروز زنده نبود، چون تمام سلاحایی رو که من جمع آوری کرده بودم تو خونه بندویی گذاشته بودم. اینه که من نیازی به دفاع از خود ندارم. ولی مهراب منظورش این بود، میگفت که نخبگان ایرانی خیانتکارن همه، و تفاوتش هم با لیبی هم گفت. لیبی اینجوری نبوده، مصر اینجوری نبوده، اما ماها اینجوری بودیم و این برداشتی بسیار غلط. مهراب جان این برداشت تو بسیار غلط عزیز من. سپاس. آقایان تمام. عزیز جان
تمام فرماندان نیروی دریایی، هوایی، زمینی ایران، افسران، تمام استادان دانشگاه، شاعران، نویسندگان ایرانی در زمان شاه زندان بودن، کشته شده در زمان جمهوری اسلامی. نخبگان ایرانی، وقتی بگو بروکرات ایرانی بگو، ولی این داره جمع میبنده. این تفلیگی علیه ایرانه. آره باش، آره باش، ولی توهین کردن چیز بدی. بعد عزیزم متهم میکنی. اگر عزیز ساواکی بود با بندوی زنده است، خب برو بپرس دیگه، برو بپرس. راحت آسوده یه جلسه بذار آقای بندوی بیاد صحبت بکنه، ببین همچین چیزی میگه، همچین حرفی رو تایید میکنه. این چیز خوبی نیست مهراب جان. این نوع نگاه، این نوع برخورد بسیار زشتی. یاد بگیر، به قول من ضمن احترام به همه تو مواظب صحبت کردنت باش. چون یکی نمیشناسه میگه ای این راست میگه. چی کسی توسط آقای عزیز بلوچ دستگیر شد؟ چند نفر دستگیر شدن؟ اصلا میدونی کار سواک چی بوده؟ آقا اینا رو یه جوری بگو که خیلی جالب باشه برای ما. معذرت میخوام دیگه این بحث ادامه نمیدیم. به نظر من اصلا مثبت نیست تو این زمینه صحبت کردن. شما هر وقت استقلال گرفتیم ما به شما تبریک میگیم. به قول معروف یه ویزا میگیریم میایم کشور بلوچستان رو میبینیم. زنده ولی باشی. که گفتم شما آقا زودتر آزاد بکنید، ما میم عکستون رو کوچه به کوچه میبوس. واقعا میکنیم هر چی زودتر، 2 هفته زودتر مردم بلوچ از قید این ستم آزاد بشن، مردم کرد، مردم ترکمن، اگه میتونید بید بکن. ما جلوگیر نیستیم و اگه ما گرفتیم یک جامعه ایران فدرال درست کردیم. در فدرالیسم بلوچستان شما حق حزبیت دارید، حق فعالیت دارید، حق روزنامه داشتن دارید، نمایندگی هاتون رو تو پارلمان بفرستید، آزادی. ما به قول خودمون گر به خود محکم شوی سیل بلاانگیز چیست، چون گوهر اندر ته دریا نشستن می. اگر ما نیروی دموکرات باشیم، نیروی آزادیخواه باشیم، جامعه ای درست میکنیم که نیازی به استقلال نداشته باشه. اگه نتونستیم استقلالشون مبارک باد. سپاسگزارم به هر حال از اینکه حضور داشتیم. مرسی. آقای عزیز، من میخواستم یه چیزی رو بگم. این همه نخبگان، به اصطلاح المپیادیا که دانشگاه شریف قبول شدن، شعرا، نویسندگان تو زندانن، پسر جوون، اینا همه نخبگانی هن که زمان جمهوری اسلامی بودن، رفتن دانشگاه شاعر شدن، اینا زندانن. چطور میگن اینا همه سرسپردن و سواد خانم ندارن؟ من میتونم اصلا سوالی از شما درست ولی نیست. رضا داشته باشم؟ میتونم سوالی داشته باشم، سوال کوچک. این جامعه ای که الان این بسیار رسمی، این سنتی که الان بر ایران حاکم است، این از کجا اومده؟ یعنی همین نحوه حکومت، این فرهنگ دوزی، این فرهنگ فساد در ایران، این فرهنگ که الان توی مشهد غالبه، که نمیخوام تو جزئیاتش برم، این اگر که ماحصل یه تولید این جامعه نیست، تولید چی هست؟ جامعه رو فقط ملاها تشکیل نمیدن. بخش آقای عزیز، اینو میتونی برام جواب بدید؟ یعنی آقای عزیز، چطوری؟ اجازه بده. حرفت گرفتیم. آقای مهراب جان حرفت گرفتیم. هم بشر تمایل بشه. به همین دلیل ما دنبال قانونی میگردیم که بشر کنترل کنه. این فقط شامل ایران نیست، شامل تمام جهانه. کجا نیستیم؟ تو آلمان نیست، تو انگلیس نیست، تو همه جای دنیا دزدیچ مافیا همینه. مافیا در ایران حکومت میکنه. چیز درستی داره حکومت میکنه، داره ثروت ملی ایران میدزده. ما هم به خاطر این زندان میریم، کشته میشیم، شکنجه میشیم، تبعید میشیم. یا امر طبیعیه. دو نیرو در مقابل هم دیگه قرار گرفته. نیروی شر، نیروی مافیایی در ایران دست بالایی داره، قدرت گرفته، ارتش دستشه. از پشتیبانی به قول معروف خرافات مردم استفاده کرده، مذهبی مردم استفاده کرده، تونسته بقیه رو، بقیه انسان های به قول شریف مبارز رو بکشه، اعدام بکنه، شکنجه بکنه، چشم کور بکنه. خب این دیگه اصلا همه جای دنیا همینجوری. کجا نیست؟ تو عراق نیست، تو لبنان نیست، تو سوریه نیست، تو امارات نیست، تو کشورهای دیگه، تو همه جای دنیا اینجوری. تو پاکستان نیست.
تو هندوستان نیست، علی همه جا رضا، روی الان اینجوری. شما الان به من شما متهم معذرت کرده میخوام، بودی که من همه رو جمع میکنم، یعنی شما دارید نه، الان اشتباه شما همینه، نه، اشتباه شما شما همینه. شما داری که چون ضد جنبندی، ایرانی، نه، چون ضد کراپشن، ایرانی ببین، هستی، میخوای ایرانی ها رو کراپشن بدتر بدی. کراپشن بهتر فساد نیه تو اتاق ما آقا، بهتر فساد نیه. فساد فساد همه جای مالی و تو فساد پرسیدی که اجتماعی در اون همه کشورهای آدم تو ایران خلیجی به چشیدن اندازه چرا ایران قدر نیست. این، اون همه آدم ها که در ایران مبارزه کردن چشیده نگرفت؟ هزاران دانشجو کشته شدن چشیده نگرفت؟ هزاران به قول معلم تو زندان رفتن شکنجه شدن تصفیه شدن چشمت نگرفت؟ همه رو میگی، میخوای بگی چیز آخه خیلی دیگه چیزیه دیگه بابا. یکی سرخی آدم علیرضا خسرو گل سرخی توی محاکمه خودش جلوی همه اون جلادها به تنها جایی که اشاره کرد برای مرگش بلوچستان بود. گفت من برای مردم بلوچ گرسنم در اینجا. دو نفر از رفقای ما، رفقای سازمان، هم رفیق نظیری، صادق نظیری و هم رفیق خانزاده، مهدی خانزاده، بچه های خراسان بودن، با شعار خودمختاری بلوچستان تیرباران شدن. من زندان بودم، تو زندان سپاه جسد صادق نظیری رو آوردن برای ما. یکی از جوانان رشید که من او با هم کتاب پخش میکردیم تو دوره شاه، شهید شد. فارس بود، سال سوم دانشگاه بودم. آخه این چه قضاوتیه واقعا، من نمیدونم. مهراب جان، من چه قضاوتیه واقعا. تو خودت یه نیروی سیاسی چپ بودی یه دوره، نکن. یه دشمنی قومی تو رو وادار نکند که از حق انصاف بگذری. شما ایرانیان این نتیای اون چیزایی که محرکایی که جامعه رو میچرخاند، اون محرکای مکانیزمی که جامعه رو میچرخانه یکیست، و اون اتیک یا اخلاقی که بر جامعه حکومت میکنه، مثل که متوجه اون اخلاق جامعه ما داریم ازش صحبت میکنیم. داریم از دانشگاه هایی که نیروی عزیز جان، انسانی واقعا این صحبت تولید میکنن. این یعنی صحبت شما باز درست مثل که از اتیک داریم صحبت میکنیم، از اخلاقیات داریم صحبت میکنیم. مهراب جان، اخلاق مردم پیشرفته مانند امریکا واقعا زیبنده اون هست که یک آدم هوچی زنباره پدرسوخته مانند ترامپ بشه رئیس کل دولت امریکا. واقعا این اخلاقه؟ وقت شما همه امریکایی ها رو بیاید واقعا مصادف بکنید به اینکه بی اخلاق ترین جامعه کره زمینه، چون آره، ترامپ. کسایی که برای ترامپ رای میدن خب مثل اون رای میدن خب دیگه. اونایی که برای اون ترامپ رای این میدن، هم آره. کراپشن هست. این همین من به همین من میگم که فساد اخلاقی، موقعی که فساد اخلاقی در جامعه بالا میره همین میشه. خب فساد اخلاقی هست، ولی در آمریکا نهادهایی وجود دارد که جلوی ترامپ میستن، در چون اون نهادهای دیگه از خب اون اخلاق برخوردار هستند که از خب نظر عزیز اخلاقی من، ما درسته. هنوز در پیروز این نشدیم که. جامعه که در ایران هستیم، این اون نهادهایی که میخوان جلوی این فساد و از درون جامعه باشند یا از خود نهادهای ایران باشند که از اون جامعه باشند، با این کراپشن در این 40 ساله همکاری میکنن. نه تنها فساد رو در ایران نورمالایز کردند، یه زمانی در ایران مصرف تریاک یک کار اشتباهی بود، اینو طوری گلوریفای کردند عادی شده. این فساد اخلاقی از کجا میاد؟ از جایی که استاد دانشگاه شما تریاکیه و اینا مثلا شما مثلا یه چیزایی دارید ازش استاد دفاع میکنید که قابل دانشگاه دفاع نیست اصلا. آریانپوره. آقا این استاد حرفا که دانشگاه ما نمیزنی کی امیر گفته حسین استاد؟ آریانپورها بودن. عزیز جان، استاد دانشگاه ما دکتر شایگان بوده. آقا استاد عزیز جان، دانشگاه ما. همین الان هم نیست این حرفا چیه؟ همین الان هم همین استادات معتاد نیست، این چرت و پرتا چیه؟ بابا 1% هم رهبر معتاد خودمون نیست. معتاده، رهبر آره، خودش معتاد دور دستش. رهبر آره، ولی استاد دانشگاه داریم تو زندان، این حرفا چیه؟ استاد دانشگاه داریم تو زندان، افسر ارتش داریم تو زندان، معلم داریم تو زندان، سندیکالیست داریم تو زندان.
داغی بسیاری از دومین سال زندانشه، 5 سال جلوتر کشیده، 2 سالشو الان داره میکشه. یک شب پیش از دستگیریش گفت فردا باید با تانک بیان بله منو ببرن، با تانک. توی همین کلاب هاوس ها هم گفتم، خیلی علنی آشکار. ما دلیرانی داریم که مانند خسرو گل سرخی، مانند خسرو روزبه، مانند دیگر این دوستان، این جان بخشان، جان برکف رفتن. مهراب جان، این چه قضاوتی میکنه عزیز من؟ جامعه ایران 400 تا فقط افسر، ناخدا افسری توی 46 سالگی، نخبه مهندس مکانیک کشتی های توی ایتالیا بود. توی 46 سالگی وزیر نیروی دریایی شد، اعدام شدن. سرهنگ کبیری فاتح جنگ خرمشهر اعدام شدن. این چه قضاوتی؟ فیلسوفی مانند تبری توی زندان بچه های سبزی فروش رو برش سوار میکردن، تو راه میبرد. سفر قهرمانی 30 سال زندانی عزیز، کشید. اگر در جامعه اخلاق بود، در جامعه شرافت بود، اون این استاد دانشگاه زندان نبود. یت آخر شاه شما دارید صحبت حرف منو میزنید. اگر در جای استاد دانشگاه در دانشگاه در زندان نیست، این جامعه چرا خب ازش مبارزه دفاع هست نمیکنه؟ دیگه مهراب جان، مبارزه است. مبارزه یعنی همین. تو نمیدونم چی میگی. بین آدم های خوب و آدم های بد در ایران مبارزه است. کسایی که طرفدار آزادی، طرفدار سکولار، دموکرات، فدرال، با بقیه مبارزه است. خب اونا در قدرتن، این ور در زندانه. اون چه فساد در قدرته و فساد در قدرته. فساد در قدرت کسی نگوده، فساد در قدرت نیست که خب فساد رو کسی. کی تولید کرده؟ ولی تو میای میگه فساد رو همه ببین، ایرانی ها، تو فساد رو کی میای تولید میکنه؟ فساد رو که حفظ میکنه. آیا جامعه فساد رو میگه بحث کردن همه، با این آقا میدونی وقت خب تلف تو کردنه، تو برو رو خدا بحث نکن. من بحثم اینجا تمام میکنم، میرم پایین. تشکر از این وقتی که داده شد و بیشتر از این، آقای چون لطیف بیشتر صحبت هایی عزیز، که اگر میخواستم شما بزنم میخواید صحبت زدم. خب کنید صحبت کنید، قربانتون برم که این بحثا خاتمه پیدا کنه. بفرما مکران جان، بفرما. با عرض سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. ما بلوچیم، ما بلوچیم، ما بلوچ، ما بلوچستان نوکی مهروچ. تاک تاکین زند دفتر تی بلوچ، زیر اتفاق رشتگان خوری بدوچ. پرچی از کاروان پدمانتگه ظاهرند پیش کنزدگی مادن چو روچ. هم بلند دوشی مزم بانگواهی کتگ منزلش گپتن تو آرامت مروچ. روچ درت کا تو انگت وابینگی شنگ و شانگت بار و بی فکر چی کوچ. کامیابی کار و کوشست برند ام بلوٹ چون که تو کشتک کروچ. گوهرت پی مزدری لونجان به بود لال لوٹے سکگی کوہاں بے کوچ. وات گوازی نے پواب و غفلتا قیمتی جنسا مکان چوسد کو سوچ. روم و شام حسرت پرچی وره روم و شام اٹکاں از چاپوں نکوچ. لاگری عذر نہیند پا تازیا لاگرے کہتر بتاچ بل عذر پوچ. گو بلوچی غیرتا میان ببند میش و چم جہلی مکان پادا چو کوچ. نیت ترا گوشید دی طرح زیبید گوشک با پہر و شان دیم دیوانا کہ ما ہستیں بلوچ. ما بلوچیں، ما بلوچیں، ما بلوچ، ما بلوچستان نوکیں ما حروچ. به هر حال من در ابتدای جلسه الان بگم یا نشست بگم یا کلاب هاوس بگم، هر چی که شما دوست دارین. به هر حال من نبودم، نمیدونم بحث سر چه مسائلی هستش، ولی اون چیزی که برای من نوعی و سرزمین بلوچستان و ملت بلوچ واضح و روشن هستش، اون هستش که ما استراگل ما در واقع با جنبش ژینا شروع نشده، به جنبش زن و زندگی شروع نشده. استراگل ما موقعی شروع شد که سرزمین ما و ملت ما با خشونتی که از طرف تهران و از طرف حاکمیت ایران صورت گرفت بر سرزمین ما قشون کشی شد. از همون روز و قبل از آن این در واقع جنبش ما شروع شده.
ما ملت بلوچ سرزمین بلوچستان راه خودمون رو ادامه خواهیم داد. ما تمام امیدمون به نسل‌های فعلی و نسل‌های آینده ما هستش. اره آنچه که بر ایران میگذرد، سیاست ایران به چه شکلی، به چه سمتی، به چه سوقی هدایت میشه، شاید به قول معروف به صورت مستقیم یا غیر مستقیم بر سیاست ما میتونه به قول معروف اثر بذاره، سیاست بلوچستان، اما مسیر ما رو از مسیر خارج نخواهد کرد. ما در این برنامه به قول معروف جدایی سرزمین بلوچستان از ایران و از پاکستان و از افغانستان بسیار مصمم هستیم و به هیچ عنوان و تحت هیچ شرایطی و یک قدم از این خواسته بر حقمون عقب نخواهیم نشد. ما میشینیم با هم دیگه دیسکشن میکنیم. آره امروز ما یه دشمن مشترک داریم. دشمن مشترک ما جمهوری اسلامی هستش. این دشمن مشترک نه تنها دشمن مشترک تمام ملت‌های غیر فارس و ملت‌هایی که در سرزمین‌های خودشون هستن، این دشمن تمام ملت هست، بلکه دشمن بشریت هستش. به همون اندازه که ملت بلوچ باید مسئولیت پذیر باشه در مقابل این دشمن دیکتاتور که تمام اون ارزش‌های انسانی و تمام اون ارزش‌هایی که در سرزمین ما هستش اونا رو زیر پا گذاشته، ما باید با همدیگه همگام باشیم. اما این همگام بودن ما بر این نیستش که ما یک نوع دیکتاتوری دیگر رو بر سرزمین خودمون قبول بکنیم. ما راه خودمون رو ادامه میدیم و نسل‌های آینده رو بیدار خواهیم کرد و این استراگل رو روز به روز در سرزمین بلوچستان قوی‌تر خواهیم کرد و نه تنها به اون همسایگان خودمون بلکه به تمام دنیا. ما داریم شبانه روز کار میکنیم، به تمام دنیا میخوایم این مسیج رو بدیم، این پیام رو بدیم که سرزمین بلوچستان یک سرزمین جدا از ایران هستش و تحت هیچ شرایطی اگر منافع کشورهای غربی، اتحادیه اروپا، آمریکا، انگلیس، اورشلیم، هر کجای دنیا، یعنی منافعشو بر این هستش که میگه آره ما در این میبینیم وضعیت رو که بلوچستان باید بخشی از ایران باشه، نه اصلا ما جنبندی این کار رو بفرمایید. قبول نخواهیم کرد و هم غلط بلوچستان نه میکنی بخشی از تعبیری ایران که هستش تجزیه و طلب نه بخشی از تروریست غلط پاکستان میکنی هستش. تجزیه طلب مایکتون لطفا تروریست ببندید، غلط خواهشاً میکنی مایکتون رو ببندید، تجزیه طلب مایکتون رو تروریست ببندید خواهشاً. غلط میکنی آره تجزیه طلب مایکا این رو تروریست سیستم ببند بذارید غلط من آقای حرفم میکنی تموم بشه. تجزیه آقای طلب محترم هر تروریست کی هستی مایکتو ببند. تجزیه طلب نه که تروریست تو مجرمی پاکستان، تو نه که آقای صلاحیت عزیز ایران نداری و این نه حرف که بزنی تو افغانستان صلاحیت سرزمین نداری تو بلوچستان یک تجزیه طلب سرزمین جدا تروریستی هست و ملت بلوچ یک ملت جدا هستش و باید حاکمیت ملت بلوچ رو بر سرزمین بلوچستان یک فقط اصل افکنی ضروری نکن و یک تو اصل تجزیه اساسی طلب هستش. تروریستی این کار تو همه جای لبخندهای دنیا ملیح جرمه شما کار و تو این همه جای خنده دنیا های جرمه ملیح شما نشون میده که حکومت جمهوری اسلامی باید بر شما حکومت بکنه، شما تا بفهمید که شما درد چی خودتون هسته، شما مزدور اون درد رو جمهوری متوجه اسلامی نشدید. هستید اما شما این تجزیه پیام طلب مزدور جمهوری نه اسلامی تنها هستید از طرف من شما هستش تجزیه بلکه طلب این مزدور جمهوری اسلامی هستید پیام هزاران و میلیونها نفر بلوچ هستش که میتونن برای خودشون و برای بابا آیندهشون، برای خفه شو بابا، نسل‌های عکس آینده رهبر تو اعدام کردیم گذاشتم و هر کی پروفایلم بابا، میخواد میگم دوست سپاه بیاد داشته همتون رو باشه اعدام کنم. میخواین دوست داشته باشین، اگه دوست نداشته باشین هم دوست نداشته باشین، مسیر ما تا یک حدودی با همدیگه هم مسیر هستیم، ولی در یک قسمتی که اون قسمت حساس هستش ما مسیرمون از مسیر تمام ملت هایی که در سرزمین در این جغرافیا هستن، جغرافیای فعلی ما بعد اون مسیرمون جدا میشه. هر کسی باید برای خودش و برای سرزمین خودش تصمیم بگیره. هیچ احد و حرف ناسی افکنی نکن حق این رو نداره که بر ملت بلوچ، نسترن و شهرام و رضای پهلوی و هر کوتاه انسانی که اذیت هستش نشو حق سپهر این رو نداره که یواش بر عیب ملت بلوچ نداره تصمیم گیری بکنه. جنتل جنبندی آروم بکن این رو باش من مکا جان یه آروم واضح جنبندی کن برای باش شما مردم میگم میخوان صحبت و کنن این حرف یک جوان نیست، آروم یک اذیت حرف نکن یک نفر خودتو نیست، درست این میگی حرف آره میلیون‌ها بلوچ هستش در سراسر کره زمین که خب اینو میخوان من که دیگه برای سرزمین چی به شما بلوچستان داد رو میشه آزاد بپرسن بکنن. تو شما هر تصمیمی میگیری برای سرزمین خودتون خیلی خوب میگیری، خیلی خوب حق خب خیلی خوب تصمیم باشه خودت گیری بر سرزمین چیز بلوچستان رو نکن نخواهید داشت. وقت همتون آقا بخیر. تو یه خرس نخور داری سکته اما بونی برادر آروم باش چته حالا خدا کنه جلو آخوندم اینجا به توی زبون بریزی. ببینیم ما یه مشکلی که هستش، ببینید ما جای خود من معذرت میخوام جای خودمون هست. ما یعنی چی؟ کی هستی شما؟ نمایندگی از کجا داری؟
این یک اصطلاح بدیه ما استفاده میکنیم. ما هر کدوم نظر خودمون رو داریم بلا غیر. یعنی هیچ کس نمیتونه از طرف ما حرف بزنه مگه یک نمایندگی داشته باشه، وکالت داشته باشه. بعد دیگه هرزگویی میشه بعد از این. ببخشید. چه ماکرون جان جدی. آدم صحبت میکنه باید خودش تایم خودش رو داشته باشه دیگه. اینقدر صحبت که دیگه مردم خسته شدن. من فکر کنم سایبری بود. آره ببین تجزیه طلبها بیشترشون مزدور جمهوری اسلامی هن. یه عده کمشون هم مکارم همکار ماما جمهوری اسلامی. رفیق چی میگین شما میشناسینش؟ تجزیه طلبه، همه جای دنیا جرم تجزیه طلبی. نه تجزیه طلب یه دونه از اونم خامنه. ببین خامنه باعث هر اتفاق بدی که تو جامعه من و تو میفته مقصر بود استبداده. ولی چرا آخه بعد با دنبال جدا شدن باشه؟ خب یه جا اندازی پایین. آقا خامنه ای مدیریت. لایق تو خامنه ای هستی که بعد نه از خامنه ای تجزیه سر تو طلب دو زور تاست، بکنه. فقط خب باشه خامنه ای مردم نیست. ستاره. نفهمه بی عیب ارزشی پادشاهی نداره تو خواهم بابا، هم مداد این سکته همه هستن. میکنی سرزمین من تصویر بشین میکنه. بابا. سکته میکنی آروم برادر. چه خبره؟ چقدر هرس بخوری؟ ببینین هر اتفاقی تو جامعه ما بیفته مقصرش استبداده واقعا. چرا اگه ما یک کشور سلامتی داشته باشیم چرا که بعد کسی دنبال تجزیه باشه؟ واقعا اگه تو جامعه ما هم تجزیه الان فرار کردیم اومدیم بیرون برای اینکه استبداد تحمل نمی‌کنیم. تجزیه شاخ دوم نداره که. جنایتکاری به اسم خامنه ای اونجاست جنایت میکنه ولی جنایتکار بزنی بیرون. هیچ کس نمیخواد کسی نمیخواد از کشور جدا بشه. بفرمایید. دوستان اگر صدای من هست صدای من هست عزیز صدات خوب نمیاد عزیز صدات خوب نمیاد. برو بیرون بیا دوباره بیا. بچه من سلام کردم یا سلام شبتون بخیر. علیرضا خسته سلام. نباشید. رشید جان سلام. خسته نباشید. نه این تفلکی ماکرون نمیدونم نه چند بچه سالشه خوبیه حتما. اذیت میکنه خودشو نه بشین بازی کن. میدونم ولی سکته میکنه اینجور صحبت میکنه اینجور میگم بحث. بابا دوستان جدی صدای من هست؟ الان صدای صداتون من هست هست؟ بفرمایید. الان هست من الان هست. سپاسگزارم. مکران جان یک کم بابا به ما احترام بذار. من و تو همشهری هستیم، هم محلی هستیم. رفت مثل که رفته پایینه نه. پایینه تو رومه ولی پایینه. بذار من بیارمش بالا یکم باش سخن بگم. واقعا من متاسفم که شنیدن حرف من اینقدر براتون آوردم بالا. سخته. نه ببین آره ماکرون شما منو قاطی نندازی پایین. نکن ببین ماکرون شما گوش یه کن دقیقه به یکمی من گوش کن اجازه ماکرون. بدید. بابا آره تو کشتی ما رو کسی تو رو بیرون نکرده که نیم ساعت صحبت میکنی. نه من خب نیم یه ساعت من دقت اصلا کن. چند مدت مکران حرف جان نمیزنم. یک ماه حرف نزدم. دوست عزیز منو مکران باز رفت انداختنش پایین دوباره. حالا بابا کار آقای بذارینش. علیرضا. بذار عزیز من میخوام حرفت یکم باش تمام سخن بشه بگم. بعد میارم بالا. حرفت تمام کن بعد میارم بالا. چی نه میخوای نه بگی؟ نه اول حرفت بزن. میخوام بیاد بالا. میخوام بگم یکم باش آقای بیا. سخن بگم. عزیز اون میشنوه حرفای شما رو. شما حرفتون رو میدونم بزنید ولی بعدا میخوام باش بیارید سخن بالا. بگم. اون خواهشم منو نمیذاره، میدونم همش نندازی پایین. داد میزنه. آقای مدیر خواهشن نندازی پایین آره نندازی نندازی پایین. پایین. اگه میخوای بندازی من مکران برم جان بیرون دیگه. مکران جانم بفرمایید. جان بفرمایید. من پیش تو یکم احترام دارم یا ندارم؟ 100% مگه حرفای من بی احترامی بود؟ به کدوم یکی از خب شما از بالا به پایین من بی احترامی کردم؟ به وقتی هر من کی صدا از هر کی من میکنم. بی احترامی کرده عذرخواهی میکنم ازش. یعنی نه من خب شخصا از وقتی شما بی احترامی که نه، من سرزمین بلوچستان رو میخوام و ملت بلوچ و حاکمیت ملی خب بلوچ کسی میخوام. با تو آیا مگه این بی کسی با احترامی تو هستش؟ از مکران نگاه جان شما بی احترامی هستش، از نگاه من این مکران ارزش هستش، مکران ارزش جان انسانی هستش. مکران جان آره. مکران جان کسی با تو مخالفت کرده درخواست تو؟ خب چرا منو میندازین پایین؟ چرا فوش میدین؟ ببینید اگر شما این کارو میکنین من دنبال یه حکومتی میشم در ایران که ایران رو برسونه به انزوا. یعنی من میگم که هر حکومت نظام سیاسی که ایران رو ضعیف بکنه من یار اون هستم. پس بذارین یه ذره منطقی باشین، فوش ندین، انسانهای با جنمی باشین، بشینین با من صحبت بکنین. اگر قرار من اصلا مکران من از جواب ما فوشای شما رو از نمیدم. مکران چون جان من یک مکران جان مبارز از ما سیاسی هستم، من کسی نیستم بیام فوش بدم. آره مکران جان جانم. از ما دارندگان روم کسی به تو بی احترامی کرده فوش به داده؟ نگاه کنین. آره من 10 دفعه فرستادیم پایین.
حرفای من این خواسته های نه تنها من هستش، این خواسته یک ملت هستش. شما یعنی نخواهید یعنی به خواسته نظر یک تو ملت رو یعنی با به فوش نظر جواب بدین. یعنی کاری که یعنی جمهوری اسلامی میکنه شما همون کارو دارین ادامه میدین. یعنی به نظر تو این روم برای تو باید استثنایی قانونشو بشکنه به نه نه نظر نه، تو؟ استثنایی قانون نشکنه. من هم یک خب شما اگر آزادی، اگر شما در رومتون تو پرینسیپال شما در پرینسیپ شما آیا آزادی بیان هستش یا نیست؟ اگه آزادی بیان هستش بذار اصلا شما فکر کنید من یک نه، نفر هستم. آزادی بیان، آره این آزادی خواسته بیان. ملت بلوچ اصلا نیست. شما اینجوری مکران فرض جان کن که خواسته مکران جان ملت بلوچ نیست، خواسته من مکران جان قرآن هستش. آزادی مکران جان بیانتون آره این مدت نه داره. خانم، من به شما اجازه نمیدم. من شبان روز در تقلا هستم که سرزمین بلوچستان رو سرزمین جدا باشه. خب شما اگر این حق رو برای من متصور مکران بهمن جان عزیز بذار اجازه بده عزیز جان. ببین ما نمیتونیم دائم اتاق بدیم دست مکران یا یه بلوچی نه دیگه نه، شما ولش بگیم. کن ولش کن. بهمن جان، بهمن عزیز، اومدی بالا، خواهش میکنم که صحبتی داری بفرما. سلام ولی من الان اومدم، نمیدونم بحث چیه. فقط بخواستم یه سوالی که از کاظم داشتی به جواب بدم. کاظم برای من نوشته متاسفانه 11 نفر از بچه هامون تو اون تصادف اتوبوس کشته شدن. وحشتناک بود، وحشتناک. شنیدم، میرفتم خب دیگه خوندم. ندارم چقدر به تخمه بدم، حالت بد میشه. پوریای عزیز، تازه اومدی، حرفی، حدیثی، گفتگویی و خیلی سلام عرض خوب. میکنم. منم همین نکته ای که بهمن گرامی گفت، اولا سلام عرض میکنم خدمت شما و همه عزیزان. یه نکته در رابطه، حالا من یه چیز دیگر میخواستم بگم، اما این نکته ای که آقای بهمن گفتن، من خیلی نگران شدم که کاظم اون کاظم خودمون باشه که خوشبختانه اون کاظم نفر اولی که کشته شده، یعنی فوت کرده در اون تصادف. حالا مشخص هم نیست ابعادش که به چه دلیلی بوده این تصادف و چه بوده و دلایلش و اینا هنوز مشخص نیست. اما اولین نفری که من دیدم فوت کرده کاظم شادیفر بود و من یه لحظه احساس کردم اون رفیقمون کاظم خود نکرده، یا اینکه نه، نکنه اون کازم کاظم باشه. منندیه. آره کازم آره آره، منندیه. حالا یه حالا کسی خبر به دیگه من حالا میگه چه زیاد. خبره؟ پویا خبر چی بوده؟ خبر کاملش میدید لطفا؟ مرسی. یک مینیبوس در آذربایجان متاسفانه از کوهنوردان و از رفقای فدایی و سابق که در یک مراسم کوهنوردی بودن، این اتوبوس متاسفانه توی یک دره افتاده و نزدیک 10-11 نفر فوت کردن. خیلی الان در حالت وحشتناکی هستن در بیمارستان ها و این مسئله است. لطیف گرامی، اما من اسم اول که دیدم کاظم شادیفر، خب احساس کردم یه لحظه فقط همین. حالا بهمن گرامی گفت کاظم پیام داده دیگه، یه مقداری حالا نه این نه. خودمون نیست. تو کاظم برام الان پیام نوشته بود. آره نه، حالا ما خوشحال باشیم این که پیام کاظم، نوشته ولی بود نه، که اکثر بچه های زندانی زمان بله 64 بله، 61 یه 62 بود. طرفش یه طرفش میخواستم خوشبختانه بود. من میتونم متن چیز کاظم رو براتون بخونم. کاظم برای من البته خب الان نمیشه، ولی کاظم برای من نوشته بود که در این تصادف، در این که اتفاق افتاده، 11 نفر از رفقای ما که کوهنورد بودن متاسفانه جان خودشون از دست دادن. درود میفرستیم همباره بر روان پاکشون، بر اون سابقه مبارزاتیشون که بازم حالا دیگه حرفی گفتنی نیست. میگم من یه بودش حالا خوشبختانه بود به خاطر کاظم، حالا برای خب یه طرفش متاسفانه بود برای این رفقا. من فقط یه لحظه اومدم بالا، این آقای مکرون که صحبت میگن، میخواستم ببینم مکرون همون شهریاریه که من میشناسمش 2-3 سال پیش توی آره آره کلاباس آره، بود یا نه. همونه فقط این سوال من همونه. بود. آها، خب پس این اگه بیاد میتونیم ما یه دیالوگی باش برقرار کنیم. ببخشید.
من آوردمش. یه لحظه، یعنی شما 3 نفر مودریتور هستین؟ مودریتورها منو میندازن پایین. شما با خودتون شهریار عهد تو کن. منم میشناسی، من و تو من فکر کنم صدای خیلی شما، دوست بودیم با هم. آره آره صدای شما فکر کنم برای من یه ذره آشنا آره هستش. من همون صدای شما رو شنیدم پایین. آره یاد افتادم که این همون شهریار بلوچ خودمونه. آره، اگر 100 یادت درصد باشه سرشکی نیست. در عرصه انتخابات رئیسی یه مدتی با هم فکر میکنم هم شب با هم نشین و هم سخن بودیم اگر یادت باشه. رئیسی یعنی انتخابات رئیسی هم نشین بودین، یه ذره واضح‌تر صحبت کنیم و متوجه بشم. همون در عرصه انتخابات بود که بحث بود با آها، در موقع کسانی انتخابات بود. که داره. بله آره بله درسته. بله بله آره پس تو درسته. همون شهریار خودمونی. یه آره 100 مقداری درصد همون شهریار بلوچستان یه دونه شهریار داره، اون شهریارم منم. ببین دوستان زنده عزیز، آره زنده باش. خواهشاً ببینین اصلا منو نندازین پایین. من این رو به رضای پهلوی هم مسیج من برسه و رسیده به رضای پهلوی، به مریم رجوی هم برسه، به هر کی میخواد برسه. یعنی شما همون سیاستمدارای بزرگی که در خارج از اروپا هستین، اگر مکران رو دنای بکنین، من مکران رو دنای بکنین، ملت بلوچ رو دنای کردین، خب شما فکر میکنین الان این شهریار هستش که جوون است میاد اینجا صحبت میکنه. نه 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 نه، شما کارتون به جای میرسه، کار ایران به جای میرسه تا مکران تو تیبل تاک نباشه. شما همینی هستین که هستین. این صدای من رو ضبط بکنین داشته باشین، این رو از روی احساسات نمیگم. پس حواستون رو جمع بکنین وقتی با یک بلوچ صحبت میکنین. ولی درسته منطقی شهریار صحبت کنیم، شهریار حرف جون شهریار نداری فیلی نیستش. متاسفانه مکرانی درست فقط تو صحبت اذیتت کنیم با نیستی هم میکنم. ها، دیگه. چرا مکرانی به ما من هم نداری فحاشی مکرانی بکنی منو هستیم متاسفانه. ها. میندازی پایین؟ هر کاری بکنی به من فحاشی بکنی برای ایران گران تمام میشه، برای شخص گران تمام میشه، برای نقشه ایران گران تمام میشه. شدم اینو باید keep your نوشیدنی چیزی mind keep in your زدی mind. پشت به تو. پس او مای بذاریم با گاد، هم این دیگه یه صحبت بکنیم. دیکتاتور هنوز آره پس نه نرسیده. دیکتاتور نیستم. پس بذاریم با هم دیگه صحبت بکنیم. دیکتاتور چیه؟ دریای مکران رو، ببین اون مکران آقای چند مکار دقیقه یه میخوای ذره صحبت برای جغرافیای بکنی؟ خودت سیاسی بگو. احترام ایران، نگه دار جغرافیای لطفا. سیاسی یه ایران، کم برای لحظه سرزمین خودت بذار بخواد احترام چند بلوچستان و دقیقه بذار. میخواد تاراج رو، صحبت بکنه. مردمان تایم همش سرزمین صحبت داره میکنه. بلوچستان. من میکنه بابا. آره مردمان من نمیکنم. آقای حامد مکان کرد چند اجازه. دقیقه میخوای حرف بزنی؟ بگو آره ابتدا من خودت. 5 دقیقه صحبت میکنم، کسی نه وسط چند حرف دقیقه؟ من 3 نیاد. دقیقه میخوای حرف منم بزنی؟ وسط خوبه. حرف هیچ کی نمیام. بذار حرفشو نه بزن. من اینجا میخوام نه تیبل 3 تاک دقیقه داشته خوبه باشیم. صحبت کنی. آره 3 دقیقه. آره خواهشام 3 دقیقه. اوکی 3 دقیقه خب آقا اجازه بدین یه آره کسی پس 3 تایم دقیقه نگیرید. من رو 3 آره دقیقه شما حرف خواهشان من بزنید. خواهش میکنم با احترام از شما خواهش میکنم که این 3 دقیقه نه بذار من حرفم تموم بشه. دنای کردن مکران برای جغرافیای سیاسی ایران گران خواهد تمام شد. آره فکر نکنین. اینو من واضح، یعنی اینو رضا پهلوی هم میدونه، الان مریم رجوی هم اون دوستانش میدونن، هر کی هستین. خب ما سرزمین بلوچستان در این شاخصه هایی که امروز ما داریم، بلوچستان رو من که به عنوان یک بلوچ هستم 15 سال اون کشور رو ترک کردم، وقتی من سیمای بلوچستان رو میبینم من خودم احساس میکنم که این سرزمین کجا هستش. این برای من یعنی اولین نگاهی که من کنم این علامت سوال تو ذهن من میاد. خواهشاً مایکاتون رو باز نکنید. تو ذهن من میاد. شما چه فکر میکنید؟ شما میخواین نگاه کن ما هممون اینجا جمع شدیم که هممون میخوایم از این زور و ظلمی که بر سرزمین ما شده، شما بر سرزمین های شما، بر سرزمین ما میخوایم این زور و ظلم از سرزمین ما رخت ببنده بره. ما انسان های دموکراتی هستیم، با هم دیگه میخوایم نگوشیشن بکنیم، با هم دیگه میخوایم صحبت بکنیم. اگر امروز شما من رو تحمل نمیکنید، شما فکر میکنید ملت بلوچ نحیو است، ملت بلوچ ساده هستش که میخواد با شما هم. نه، ملت بلوچ ساده نیستش. پس امروز ما اگر با هم دیگه شما توانستید بلوچستان مکران رو تحمل بکنید، این گواه بر این است شما انسان‌های بسیار دموکراتی هستین و این جمهوری اسلامی برازنده هیچ کدوم از ماها نیستش. هیچ کدوم از ماها نیستش. نه من مکران هستش برازنده من مکران است، نه آقای عزیز دادیار است، نه این خانم عزیز هستش، من دوستان دیگه هستش. ما با همدیگه زمانی میتونیم امرزم باشیم که همدیگر رو بپذیریم. اگر من مکران، اگر ملت بلوچ، تصمیم ملت بلوچ این بود که میخوان که سرزمینشون جدا بشه، شما باید تمام اعضابهای سیاسی در اون سازمانهای خودتون، تو اون اساسنامهتون، این سرزمین ایران یک سرزمین کامپلیکیتد هستش. کامپلیکیتد به این لحاظ
که ملت هایی هستند در این سرزمین، مردمانی هستند که دنبال حق حاکمیت ملی خودشون هستند. شما باید در قانون اون اساسنامه احزاب سیاسیتون این رو عنوان بکنین اگر شما دموکرات هستین. اگر میخواین که ما هم رزم شما باشیم که با همدیگه حرکت بکنیم که ما نه جمهوری اسلامی رو تو نک اوت فقط بکنیم، شما. اومدی نکو دوباره اومدی تو وسط حرف من. صبر نداریم. آدم بی صبر هیچ وقت کامیاب نمیشه. پس اجازه بده. آره شما باید تو ثانیه بیشتر نمونده اساسنامه‌تون این وقت رو آقا. ذکر بکنید که ایران یک سرزمینی هستش. اگر یک نفر، من مکران هستم که میخوام که سرزمین بلوچستان به استقلال برسه، شما باید قید بکنید که اونجا تو اساسنامه‌تون آره ما همچین مسئله رو تو ایران داریم، در این جغرافیای سیاسی داریم، ملت‌هایی هستن که دنبال سرزمین‌های خودشون هستن و اینها هیچ وقت جغرافیای سیاسی ایران رو قبول نکردن. اما ما با همدیگه الان هم رزم هستیم، میخوایم جمهوری اسلامی رو نکاوت بکنیم. ولی شما بیاین بلوچستان برای ملت بلوچ و سرزمین بلوچستان تصمیم بگیرید، ما اصلا به شما این اجازه رو نخواهیم داد. نه این اجازه رو با تمام احترام نه به رضای پهلوی خواهیم داد، نه به خامنه ای خواهیم داد، نه به مریم رجبی خواهیم داد، به هیچ احد و ناسی نخواهیم داد. سرزمین بلوچستان رو، هدف ملت تشکر آقا بلوچ رو مکرم، دیگه مردم تمام بلوچ 4 تعیین دقیقه هم میکنه. گذشت. آره تشکر. اگر شما خواستین میخواین بسه همینه، اوکی اگه خوبه نخواستین نه همینه. مرسی. نه ملت همینه بلوچ روز ولش به کن روز همین خوبه. آگاهتر میشن بس به دیگه اون مکرات، خواسته بر حق وقت خودشون تمام میرسن. شد. آقا آره تمام شد وقت من ولش وقتم کن. تمام. تمومه، بفرمایید وقتم تموم. بخشی اجازه زدی است من حالش یه کنه جرأت نکاتی داری به عرض دم کنم. ستاره. یه چند تا نکته اگه اجازه است من عرض کنم. اجازه بده، اجازه پوری بده، آقای عزیز بهمن بفرما. داره مایک میزنه. آقای بهمن اجازه بده. بذار پوریا عزیز تا صحبت نکرده، پوریا عزیز صحبت کنه، بعد بهمن عزیز. قربان هر دو. من عذرخواهی میکنم ببخشید. ببینید دوستان در نظر داشته باشین یک بعد مسئله این صدای بغض فروخورده است. این صدای سالیان ستم و ظلم مضاعفه. این صدای رادیکالیزم از بغضه. این بغض صد ساله حداقل از زمان نشن همون دولت ملت و فرو خورده شده. امروز هم داریم میبینیم فقر در ایران وجود دارد. به قول معروف میگن در تهران هم گورخواب وجود داره، در بلوچستان هم گرفتار هست. اما دانه فلفل سیاه و خال مهرویان سیاه، هر دو جانسوزند. اما این کجا و آن کجا؟ اونجا برای یه پارچ آب معمولی شما تو این هوتکا بچه ها کشته میشن. اون فرزندان همین ایران زمینن دیگه ها. اما یه مقدار ببخشید من جایگاه نمیدونم نصیحتوار صحبت نمی کنم. یک کمی این رواداری داشته باشیم و بپذیریم اگر یک شخصی با چنین ادبیات تندی هم حتی صحبت میکنه، یه مقداری بفهمیم ببینیم از کجا میاد، جغرافیاشو دراریم بیرون، ببینیم حق دارد یا ندارد. تصمیم گیری که شهریار میگه در مورد آینده که نه پهلوی میتواند، نه ما میتوانیم، نه هیچ کس، شهریارم نمیتواند. اینم من اضافه کنم. یعنی تو هم شهریار جان نمیتوانی نماینده باشی در رابطه با این مسئله که بلوچستان به حق یا به ناحق، اینکه اون مردمیه که اونجا زندگی میکنن میتوانن تصمیم بگیرن. این که شما همه چی رو بخوای به دیگران محول کنی که اینها میخوان اینو جدا کنن نه یا بمانند، اصلا شما هم نیستی، نه من نه تو نه هیچ کسی در این جایگاه نیست. اون توده های زج کشیده ای که در اون جامعه، در اون جغرافیا دارن زندگی میکنن هستن که تصمیم گیرنده هستن. هیچ کس نمیتونه نقش گاتفادر بازی کنه. دوران گاتفادر گذشته. هیچ کس نمیتونه پدرخوانده‌ای باشه برای یک جماعتی، چون همین در یک سال گذشته
ما به روشنی دیدیم که جامعه سیستان و بلوچستان به بلوچستان واقعا شگفت زده کرد. یعنی همه را در بحت فرو برد. گوی سبقت از نواحی از ایران رو بود که حداقل 80 سال کار سیاسی میکنن. اینه که ما همه میدونیم در بلوچستان حالا متاسفانه به دلایل عدیده‌ای که طی سده گذشته بوده کار سیاسی شکل نگرفته، احزاب و سازمان‌های سیاسی نبودن، مشکلات بسیار بسیار عدیده هست، حتی اولیه‌های زندگی. اما در یک سال اخیر رشدی که در جامعه بلوچستان بود به اندازه 100 سال بود. همین امروز پیشروترین نیروی انقلابی علیه جمهوری اسلامی نیروی که در سیستان و بلوچستان هست، علاوه بر حالا کردستان و جای دیگه. اما اون چیزی که رشدی که ما دیدیم، یعنی رشدی که همه ایران دید، در بلوچستان بود. این سطحیه که شهریار عزیز، این دیگه زمانی نیست که بلوچستان کتک خورده عقب مانده باشه. عقب مانده نه لحاظ ذهنی، لحاظ جامعه، لحاظ امکانات، از لحاظی که در کپر باید درس بخونه، ظلم مضاعف. میدونید این عقب مانده رو نه به اون معنای کلاسیک ایرانی تعریف کنیم. یک جامعه که هزاران ساله که اینها متاسفانه، مخصوصا میگم من کار با تاریخ خیلی پیش ندارم، همین 100 سال اخیر شما برید خاطرات آقای مثلا سمیعی رو بخونید، رئیس بانک مرکزی ایران. در سال اواسط دهه 20 ایشون مثلا به اصطلاح میفرستن به دلیل محاکمه‌ای که شده، تبعیدش میکنن به زاهدان. یعنی شما حساب کنید زاهدان به عنوان هابتشان، یک مرکز استان، یک شهری که محوریت داره، تبعیدگاه بوده. بعد ببینید آقای سمیع میره اونجا چه میگه. این خاطرات دیگه، همون حبیب لاجوردی اینا ازش باش صحبت میکنه دیگه. موضوع اینه که میگم، ببخشید اگر یکم هم طولانی شد، این بغض فروخورده است و هر دو سمت رو میپذیرم. اما یک سوال از شهریار دارم. شهریار جان، جامعه امروز ایران ما که در حال سرنگونی رژیم هست و همه دست در دست هم با هزاران گرایش مختلف، با تاندانس‌های مختلف، اما آیا فردی امروز روزیه که بتونی تو فرد باشی، یا اینکه نه شهریار به عنوان، امیدوارم که باشد، تا اینجایی که میدونم که نیست، اما امیدوارم که باشی، نمیدونم اینه، آیا با فرد میتوانی امروز اینجورین مبارزه کنی، یا اینکه نه با یک تشکیلاتی، با سازماندهی، چیزی که در ایران امروز ما داریم مشاهده میکنیم، با تمام مصائب و مشکلات جامعه به سازمانیابی، تشکلیابی رسیده و به قول معروف و کلاسیک و این استبداد سنتی که ما داشتیم، چاره رنجبران وحدت و تشکیلات است. آیا شما به این نتیجه رسیدی که آیا تشکیلاتی کار کنی یا نه همین تک نفره و ارتش یک نفره باشی؟ آیا این جوابگوه؟ به نظر من نیست، نبوده و فکر نمی کنم در آینده چنین چیزی جوابگو باشه. چرا؟ در جوامع آزاد منتقدین میتونن نقد کنن، اما امروز ما یک رسالت دیگه ای داریم. ببینید رفقا، دوستان عزیز، آینده‌ای برای ایران متصور نیست قبل اینکه جمهوری اسلامی کنار رفته بشه، مخصوصا برای همفکران. تا جمهوری اسلامی کنار زده نشه، نه اینکه همچون 57، اولا نه جامعه امروز ایران جامعه 57، جامعه 57 انقلابی برحق کردن که متاسفانه من همیشه قبطه میخورم که در اون برهه شرکت نداشتم در اون انقلاب.
و یکی از آرزوهام بود که حداقل یه 10-12 سال بزرگتر بودم، حداقل با 7-8 سالگی هم میتونستم در اون انقلاب شرکت کنم، ولی نبود. متاسفم برای خودم. اما انقلاب آتی که در ایران شکل بگیره، هیچ شکل و شمایلی به هیچ گونه انقلابی، نه در هیچ سرزمینی، نه حتی با جامعه خود ما که در 44 سال پیش انقلاب شکل گرفته ندارد. در پویا انقلاب کمی وسط اومدی جوونی تو به رخ ما بکشی ها. آره دمت گرم. ببخشید عکس مشخصه دیگه. چه عذرخواهی میکنم، من یه لحظه یادم رفت اون نکته که محسن بگم. این مسئله این که امروز رو ما نمیتونیم با 57 یکسان کنیم. ببینید اینا همه نکاتیه که در صحبت‌های شهریار هستش. وقتی ما میگیم ما آینده‌ای برای ایران متصور نیستیم، واقعیتش اینه، جز اینکه این جمهوری اسلامی کنار بره. اما ما المان‌ها رو نگاه میکنیم، یکی که مشخصات و ویژگی‌های جامعه ایران رو نگاه میکنیم، روانشناسی جامعه که این رفیق ما بهمن گرامی روش خیلی کار میکنه رو ما نگاه میکنیم. در انقلاب 57 ما 3 تا زندانی کارگر نداشتیم، 3 تا زندانی معلم نداشتیم، 3 تا زندانی اصناف و تشکل‌های صنفی مستقل نداشتیم. معلم داشتیم ولی به واسطه اینکه سیاسی بوده. کارگر داشتیم به واسطه اینکه سیاسی بوده. اما امروز جامعه ما چیز دیگری میگه. 4500 تا تشکل 4500 تا تجمع اعتراضی ما در سال 1400 داشتیم که پشتوانه همین انقلاب ژینا بود. به قول معروف جاده صاف کنه این مسئله بود. امروز مشخصات تغییر کرده. امیدوارم که تشکلیابی شهریار گرامی اگر پیام من دریافت کرد، من خیلی پیام رو واضح مخابره کردم. با تشکلیابی با نفر شخص یک نفر نمی شود چاره رنجبران و زحمتکشان وحدت و تشکیلات است. عذرخواهی میکنم آقای یکتا عزیز دادیا و آقای گلشیفر، عذرخواهی میکنم اگر زیاد و پراکندم صحبت کردم، ببخشید. دوستان من میتونم یه دقیقه جواب های پوریای عزیز رو، یه سوال نه، از بنده؟ نوبت آقای بهمن عزیز. آقای بهمن باید ایشون صحبت از من کنه. یه سوال کرد، حداقل به ایشون یه نه پیام قربان بذاریم. برم، بعد از آقای بهمن، چون هر یه دقیقه سوال کنیم. اوکی باشه وایسیم تا آقای بهمن، بعد از آقای بهمن. بهمن عزیز بفرما. با سلام. من زیاد حرفی ندارم، فقط میخواستم به این دوست بلوچمون بگم عزیز من، با تمام اون چیزهایی که پوریا گفت ما اینا رو خیلی وقت میدونیم. من کتابی میخوندم در سال 60، در یک وضعیتی بودم مجبور بودم در یک جایی بمونم. یک کتاب بود، اسمش یادم رفته، نوشته بود که رفتم بلوچستان، مدرسه دیدم بچه ها نیستم، گفتن کجا؟ گفتن رفتن چرا. بچه ها رفته بودن در بیابان از علفهای خوراکی سیر شوند. یعنی این چیز تازه ای نیست، همه به این واقفن که به تنتن به بلوچستان، کردستان و جاهای دیگر اجحافات زیادی صورت گرفته است. حقوق اولیه برخوردار نبودن و در الان هم نیستن. ولی موضوعی که من با شما دارم میخوام بگم دوست عزیز، نه من نماینده مردمان کردم که از طرف آنها حرف بزنم و نه شما نماینده مردم بلوچستان هستید. وقتی صحبت میکنید از من بگو، نه از ما، چون اون ما هزارانشان با من هم نظر نیستند و اون مایی که شما میگید شاید هزاران نفرش با شما هم نظر نباشند. نظر خودت را بگو من این را میگویم. ولی شما میایین به عنوان ما حرف میزنی و از طرف مردمانی حرف میزنی که هیچ گونه سندی مبنی بر این که
به شما نمایندگی داده باشند یا به من نمایندگی داشته باشند که از طرف آنها حرف بزنم، ما را به کار میبری. من و تو، نه تو نماینده مردمان بلوچی و نه من نماینده مردمان کردم. ما خودمان هر یک نظر خودمان را میگیم. ایرادی که من به شما وارد میکنم نه این است که در بلوچستان وضعیتی نیست که شما میگویید. ایراد این است که شما به عنوان یک فرد حرف نمیزنید، به عنوان یک مردمانی حرف میزنید که هیچ گونه سندی مبنی بر این که شما را به عنوان نماینده انتخاب کرده باشند ندارید، مثل من. پس بهتر است که از من بگویید. نظر شما، من با تمام اون حرفایی که پوریا زد موافقم، فقط ایراد اینجاست. بیاییم من بگوییم من نظرم راجع به فلان این است، من نظرم راجع به فلان این است. نگوییم ما، چون وقتی که میگوییم ما بایستی نماینده باشیم و نیستیم. شما متاسفانه این ضعف در سخنانتان وجود داشت. شما می توانید بگویید جامعه بلوچستان جامعه است که ظلم بسیار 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 زیاد با آن شده است و ما هم قبول داریم، با شما هم نظری، و بگویید نظر من این است که بایست در این رابطه این مسائل مطرح شود و این مسائل حل شود. بعد می توانیم با هم بحث منطقی کنیم. ولی وقتی شما خودتان را به عنوان همه مردم بلوچستان می دانید، این منطقی نیست. ببخشید زیاد. خب مکران جان بفرما، 1 دقیقه سخن بگو، بعدش بشین که منم 2 3 کلمه باید سخن بگم. بفرما. سلامت باشین. قبل از هر چیز که تناقضی که بین حرفای این دوست عزیزمون با آقای پوریا وجود داشت، پوریا بنده رو دعوت کرد به کار جمعی، یعنی کار سازمانی، و ایشون بنده رو دعوت کرد به کار فردی، یعنی بنده رو گفتش که شما باید کار فردی بکنین، از من استفاده کنین. هیچ سیاستمدار با قول من مبارز سیاسی زمانی که از من استفاده کرد کارا بسیار خراب میشه. هممون یه من میشیم که کشور دیگه به قول معروف زیوار کار از دستمون در میره. اگر شما به بنده این حق رو میدین، من با 4 نفر، با 2 نفر دیگه، با خودم و 1 نفر دیگه، ما میشیم ما. از منیت من میام بیرون. من نماینده مردم بلوچ نیستم. من همیشه اتفاقا مسئله رو عنوان میکنم که من نماینده ملت بلوچ نیستم. من صدای آن دسته از انسانها، از مردم بلوچی هستن که مثل من فکر میکنن، و کسانی که مثل من فکر میکنن جمعیتشون کم نیستش. شما بیایید در جغرافیای سیاسی ایران، الان من کاری ندارم دولت دستی کی هستش، شما بیاین این بیس رو فراهم بکنید که من بتونم آزادانه اونجا به قول معروف این آمارگیری رو انجام بدم که چند درصد از ملت بلوچ استقلال میخوان، اون موقع هستش شما بیاین منو جج بکنین، یعنی بر من قضاوت بکنین. پس خواهشاً تناقضی که بین حرفای شما آقای بهمن و حرفای آقای پوریا، حرفش یه چیز دیگه بود، شما حرفتون یه چیز دیگه بود. شما نیاز نیست که حرفای ایشون رو تایید بکنید، چون حرفای شما با حرفایشون 180 درجه فرق میکرد. من حواسم کاملا برای این مسئله جمع بود. پس بشینیم شما من باشین، من سعی میکنم که از منیت بیام بیرون و ما باشم. من با پیرچیک و درمان و گنجاتون و شهتون و دلمراد و اینا میشم ما. تو تنهایی من باش. جواب سوال شما، من ابتدای سخنم عرض کردم که من کار سازمانی رو دوست دارم و از سازمانهای سیاسی که در جغرافیای سیاسی ایران کار میکنن، اون سازمانهای سیاسی باید در اساسنامه خودشون این رو عنوان بکنن که سرزمین جغرافیای سیاسی ایران کامپلیکیتد است. کامپلیکیتد به خاطر اینکه صاحب این سرزمین مشخص نیست.
ملت بلوچ صاحب سرزمین بلوچستان است، ملت کرد صاحب سرزمین کردستان است، ملت عرب صاحب سرزمین عربستان هستش، ملت فارس جایی هستش که به اونجا تعلق داره برای اونجا هستش. پس خواهشن حرفهای من رو اون چیزی که هستش برداشت بکنین، تفسیر نکنین یعنی اون چیزی که شما دوست دارین. شما همانطور که امروز سرزمین بلوچستان تمام منابع و رسورس هایی که در سرزمین بلوچستان هستش، جمهوری اسلامی اومد تمام منابع ما رو دزدید و خب بابای رضای مکران جان پهلوی یک محمد رضا دقیقه آمد یک دقیقه تمام گوش 3 منابع دقیقه. ما رو دزدید. مکران جان شد زمان 3 قاجار دقیقه. بر سرزمین ما ظلم شد. مکران جان شما شد 3 دوست دقیقه. دارین که مکران اصطلاحات من رو حتی مکران جان حق این رو به من نمیدین که من جملات خودم رو مکران جان خودم تو آدم انتخاب کنم. شما دموکراتیه، فکر شد 3 میکنی دقیقه. فردای روز شما مکران میزنید که ما عزیز. ملت بلوچ خودمون تصمیم بگیریم؟ ما مکران منتظر جان این 3 نیستیم که دقیقه شما شد. به ما این حق رو بدین. ما حق مکران خودمون رو جان 3 میگیریم دقیقه و شد. سرزمین مکران بلوچستان عزیز. رو آزاد خواهیم کرد، چه بخواین چه نخواین. سرزمین بلوچستان متعلق به مردم بلوچ هستش و آزاد خواهد شد، دوستان صدای نه من تنها هست از ایران نمیشه؟ بلکه از پاکستان و عزیز جان من یک کلام بگم، فقط یک کلام. بفرمایید. ببینید ایشون میگه شما باید در اساسنامه خودتان بنویسید. گوش کنید دوستان، یک آدم سیاسی بایستی حداقل فرق اساسنامه و برنامه را بدوند. اساسنامه در یک سازمان سیاسی تعیین می کند روابط داخلی، مناسبات داخلی اون حزب سیاسی را. آن چیزی که تعیین می کند مسائل دیگر را برنامه است. آقای مکلان، ما در هیچ حزبی در اساسنامه‌اش نمی نویسد که مثلا خلق کرد باید این حقوق را داشته باشد یا نداشته باشد. در برنامهش می نویسد. متاسفانه شما هنوز این مسائل به این کوچکی را در رابطه با احزاب، در رابطه با اساسنامه و برنامه اشتباه میگیرید و بعد میایید ادعا میکنید ما. عزیزم تو یک نفری، تو ما نیستی. ادبیات دستور زبان فارسی و دستور زبان همه زبانها میگوید من و ما با هم فرق دارند. من از طرف خودم حرف میزنم. وقتی میگی ما بایستی یک جماعتی باشی، تو یک نفری. بعد از طرف یک ملت حرف میزنی، بگذار اون ملت خودشون بیان حرفشون رو بزنن. ما حرف اون ملت رو میدونیم. حرف اون ملت اینه که بایستی حقوق حقه خودشون که تا الان زیر پا گذاشته شود بهشان برگردانده شود. نه شما نماینده این ملت هستید، ندارید این سند نمایندگی را، و نه اینی که مایی. بابا در اولین ابتدایی ترین مسئله دستور زبان این است: ضمیر مفرد اول فرد اول شخص مفرد من است. ما ضمیر سوم شخص است، یعنی باید تعدادی باشیم. شما باز هم میگید ما میگیم، شما یک نفری، فقط منی. مثل من که میگویم من میگویم. من میدونم خیلی از این بچه ها حرف من رو میزنن ولی من نمیگم ما. ولی شما بازم اصرار میکنید چون نمیخوای بحث منطقی بکنی. کی هست که امروز حقوق حقه مردمان بلوچ و کرد و عرب و فلان و همه رو نمیپذیرد که زیر پا گذاشته شده و این حقوق ضایع شده از این جماعت؟ همه این حرفایی که ما ها میزنیم، این جماعتی که الان وجود داریم در این راستاست که حقوق حقه این مردمان این سرزمین زیر پا گذاشته شده توسط حکومت هایی که حداقل تو این 100 سال وجود داشته.
ولی بس سر اینه بیاییم نظر خودمان را بگیم. نظر من اینه، تمام شد. اصرار این نکنیم که ما نماینده همه مردمان ایرانیم. نه، نیستیم. ما حرف خودمان را میزنیم و حرف خودمان را تبلیغ میکنیم و میگیم این درست است. این میتواند به زعم من میتواند این حرفها اگر تو جامعه رشد پیدا کنه و عملی بشود و توده های مردم این حرف را قبول کنند و به میدان بیایند برای دفاع از اونها، میتواند رهایی بخش باشد. حالا من از طرف مردمان کرد یا مردمان ایران بیام حرف بزنم، آخه من چی کارم؟ من یه آدمیم فقط. ببخشید. ولی روم تونست به حاجک ببره دیگه. مکرون تنها یه کاری هم که تونست کنه رو انحراف روم، نمیدونم موضوع روم داشتن چی صحبت میکردن، ولی جالبه که این روم تمام انرژیش میذاره برای اتفاقا چون اداره کننده روم مال آقای دادیاره. یعنی این بچه‌ها که اینجا همه که اندیشه شما رو تایید میکنن. یعنی شعارا به نظر یه ذره سایبری بود واقعا. عزیز خودش بلوچستانیه. نه سایبری نیست، ما اینو از قبل میشناسیم. شعار سایبری بود، مهم نیست. نه انحراف نیست، بود. اینو 100% شعار نیست. سایبری بود. من نه نفر اگر اجازه 100% بدید من نیست دو این سه صحبت. کلمه با این صحبت مکران رو عزیز گفتن سخن 100%. بگم که اجازه بدید دوستان. مکران علیرضا جان اگه میتونی بیاریش بالا. ببینید دوستان، مکران عزیز، ساعاتی رو که من برای بلوچ ها صرف کردم و برای بلوچستان با خودت و با هر بلوچ دیگری بشمار، فقط بشمار. ساعاتی رو که من به عنوان یک عضوی از خانواده مرفه بلوچ و عذابهایی که خودم و فرزندانم 4 فرزندم و خانمم خانوادم کشیده، با هر اونایی که شهید شدن و نمیران شدن و جانبخش شدن که هیچ، ولی زندگان سیاسی بلوچ. دوستان این خودستایی نیستم، فقط برای آگاهی. الان چند نفر بلوچ هم در روم نشستن، منو میشناسن. اگر با هر کدوم از زندگان بلوچ که ادعای سیاسی میکنن، از حزب مردم گرفته تا جبهه متحد بلوچستان گرفته تا راج زرنبش جنبش ملی خلق بلوچ، هر کدوم از اینها نیروهاشون به اندازه من زندان رفتن، یا به اندازه من آوارگی کشیدن، یا به اندازه من در راه کتابت بلوچی زحمت کشیدن. اگر یک نفر دیگه پیدا شد، من استعفا میدم از سیاست. هر کدوم از بلوچ ها که توانستن نظیری از منو در بیارن که پیش از من در زندان شاه رفته باشه، پیش از من در زندان رژیم خمینی رفته باشه تا مرگ، تا اعدام، و پیش از منم در به در شده باشه با خانواده، و بیش از منم کتاب به زبان بلوچی نوشته باشه و بجز من از نسل روشنفکر بلوچ دیوان شعر داشته باشه و پیش از منم شعراشو CD کرده باشن، شعرهای نسل نو. پیش از من این سه خصوصیاتو و من با توجه به اینکه از یک خانواده مرفه بودم که می توانستم هم در دوره شاه و هم در دوره خمینی، در دوره خمینی با توجه به اینکه 1/3 قرآن حفظ بودم و همه تاریخ اسلام رو می دونستم و فرمانده سپاه زاهدان می گفته تو رو معاون استانداری می کنیم، رئیس جهاد، که هرچی تو بگی انجام خواهیم داد، و چون قرآن می دونی، چون سنی مذهب هستی، برای ما کار بکن، همه چیزو بهت میدی. من نپذیرم. حالا مکران جان، درد و داغهایی که من کشیدم و 4 فرزندم از تحصیل به خاطر آوارگی من موندن،
من سوئد و بعد از 2 سال که مردم لشکر میکشیدن برای رسوندنشون به سوئد ترک کردم، رفتم افغانستان در جنگ با 4 فرزند. اگر این درد و داغ ها رو تو میکشیدی چه کار میکردی؟ اگر شیدای تو به اندازه من بود برای بلوچستان چه کار میکردی؟ اینا رو برای خودستایی نگفتم، فقط گفتم که اگر مکران نمیداند مانند دیگر بلوچ ها بداند. مکران جان، فقط تو اهل مکران نیستی عزیز من هم هستم. من با تو هم نظر نیستم در جدایی بلوچستان از ایران. من مانند تو باور ندارم که بلوچستان باید از ایران جدا شود. چه کار باید بکنیم؟ همه باید به حرف تو و آرزوی تو باشن، یا همه باید به حرف من و آرزوی من باشن؟ عزیز من، تو از 12 کلاس بیشتر خوندی، وارد دانشگاه شدی، قدرت تجزیه و تحلیل داری. خودت را به جای من بنشان که اگر من نیز مانند تو فکر بکنم فریادم باید به کجا برود. فریاد من باید به کجا برود. نکن این کارو. نکن این کارو که جنبه تظاهر داره میگیره. جدا داری تظاهر میکنی که از تو بلوچ دوستتر نیست. هست. از تو بلوچ دوستتر هست عزیز من. قره مشو. داره جنبه تظاهر پیدا میکنه این صدای تو. دیگه نکن این کارو. سپاسگزارم. من اگه الان اجازه بدید که من بگم، من موندم الان ما بگم یا من بگم. به هر حال بذاری من بگم من. خب عزیز دادیار، من همیشه از شما به نیکی یاد میکنم و شما رو بسیار دوست دارم و بسیار شما رو ستایش میکنم و هیچگاه شما رو از خودم جدا نمیکنم. من و شما میشیم ما. من و شما میشیم ما. شما ظرفیت بسیار عظیمی هستین و این رو من هر کجا گفتم و جلوی شما هم میگم. شما رو من به عنوان دوست دارم که به عنوان پرایم منستر بلوچستان ببینم. این آرزوی من هستش. شما باید در جایگاهی باشی که حق شما هستش. شما یک سرمایه بسیار عظیمی برای سرزمین بلوچستان و ملت بلوچ هستید. من آنقدر شما رو دوست دارم که من و شما بشیم ما که سرزمین بلوچستان رو، آسمان و زمین و دریای مکران رو باید در رکاب ملت بلوچ در بیاریم. این از واقعیت، این از ظرفیتی که در بلوچستان هستش. این رویای ظرفیت‌های عظیم تجزیه ایران بلوچستان. را به گور خواهید برد. آره، رویای تجزیه ایران را به گور خواهید برد. 100% گربه شما رو من تبدیل به موش خواهم کرد. گربه شما تبدیل به موش خواهد شد. آره، گربه شما تبدیل به موش خواهد شد. این صدا رو به یاد بسپارید که گربه شما رو تبدیل به موش خواهم کرد. من مکران گربه شما رو به موش خواهم کرد. شما پس اگر صدای شما اینقدر صبر و تحمل ندارین که یک صدای متفاوت رو در کنار خودتون داشته باشین، آیا شما فکر میکنین که سزاوار آزادی هستین؟ شما سزاوار آزادی نیستین. وقت همتون بخیر. امیدوارم که آزرده خاطر نشده باشین از حرفای من و این واقعیتایی هستش که از طرف من و از طرف پرچیک، درمان، گنجهتون، آشاتون، دلمراد، شهمراد و اون ظرفیت هایی که در سرزمین و آسمان و دریای مکران بوده، تمام اون ظرفیت ها رو به یغما بردین و در مرسی قیطریه، در مکران جان. شیرانات سپاس برای مکران خودتون جان. خیلی زندگی بد درست حرف کردین. میزنی ما آقای مکران جان عزیز. سپاس. گربه شما مکران رو جان تبدیل به سپاس. موش متاسفم خواهیم برای کرد. وقت مکران جان بلوچستان همتون بخیر. ممنون. که چرا مکران جان همچین مرسی. کسی از مکران جان طرفشون مرسی. حرف بس. میزنه. مکران جان سپاس. مرسی. متاسفم آقای عزیز که همچین بلوچی هست. دوستان اجازه بدید، جناب سام از ایران هست، ممکنه نتش. جناب ولی جان بفرمایید. مهندس ولی جان بفرمایید. آقا سلام عرض میکنم و وقت شما بخیر. بابا چرا اجازه میدید یه آقایی طوری صحبت بکنه؟ یه آقا میخواد کشور ما را به موش تبدیل بکنه. چون صحبتات کردی دیگه حق
صحبت کردن نداری. تو کوچکتر از اونی. اونطوری که دوستان گفتن یک فردی، یک سخنگوی خودخوانده ای. هنوز با ایرانی امثال تو وابسته به استعمار انگلیس، هنوز با ایرانی طرف نشدی. صدام که شیر مثلا عرب بود، با ذلت و خواری از ایران گریخت. من شریک صحبت دوستان هستم. سرنوشت بلوچستان با خودش است، با مردم بلوچ است. بهت گفتن ولی نمیخوای بفهمی مسئله رو. سرنوشت بلوچستان با خودش است، با مردم بلوچستان. هیچ کدوم از ما نماینده هیچ جایی نیستیم، ولی بیادبی چون یاد نگرفتی که به یک کشور توهین نکنی، چون یاد نگرفتی که عده زیاد، یعنی 99% اینایی که در این اتاق هستن وابسته به یک کشورن. در انگلیس باش یا در آلمان باش یا در فرانسه باش، از فرهنگ و تمدن اونها نیاموختی. من تعصب منطقه خودم رو دارم در کنار ایران و حاضرم برای عمران آبادی منطقه خودم هم جانم بدم، ولی تو از ادب و رفتار انسانی چیزی نیاموختی. افسوس که در اون منطقه متمدن زندگی میکنی. اگه مرد هستی، اگه مردی مثل من، بیا وسط خاک ایران، وسط منطقم، با همه خطراتی که وجود داره. تو در بریتانیا نشستی ولی تون صدای من رو میتونن تشخیص بدن اونایی که رصد میکنن اینجا رو. از تون صدا تا 10 دقیقه دیگه میتونن بریزن تو خونه من و من رو اسیر بکنن. تو یک بزدل هستی و ایران نه گربه است نه موش است. ایران یک کشوری است که سابقه طولانی دارد. کسی هم مردم شریف، عزیز، عزتمند، دلاور بلوچستان رو توهین نکرده. سرنوشتشون با خودشون هست. در آینده میتونن تعاملات داشته باشن، نمایندگان واقعی خودشون داشته باشن و میتونن به سایر مناطق ایران اصلا بگن بر فرض اصلا آقا ما میخوایم جدا بشیم. اونم راه داره که من به این اعتقاد ندارم. آقای دادیار، این آزادی نیست، این دموکراسی نیست. منم مرام شما رو دارم. یعنی میگم افراد حرفشو بزنن، ولی میبینید من نه دهن خودم پاره میکنم، نه یخه خودم پاره میکنم، نه نماینده هیچ کسی هستم. به خودم اجازه نمیدم واقعا، با اینکه اطلاعاتی راجع به منطقم و کشورم هم دارم و افرادی هم میشناسم مثل همه شما، ولی این انسان چقدر سوء استفاده گره. این انسان ها از جمله کسانی هستند که آتش جنگ و برادرکشی و انسان کشی رو برافروخته میکنن بین مردم. خب بزرگان این اتاق بود گفتن وایسا، اگر الان میتونی رفراندوم برگزار کنی، اگر جرأت و غیرتش داری، بیا در ایران حرف بزن. بیا در این شرایط اینجا صحبت کن. بیا بگو آقا ما همین الان میخوایم رفراندوم برگزاریم. تو که میگی من پرایم مینیستر بلوچستان خواهم بود در آینده و تهدید میکنی و میگی برای شما گران تمام میشه. ما اسکندر رو دیدیم. من تعصب هیچ منطقه رو ندارم. هر منطقه حق داره. ظلم و ستم و اجحاف چیزی نیست که آدم بخواد کتمانش بکنه. هر منطقه حق داره. ظلم و ستم مضاعف نه تنها دوبل بوده، تریپل بوده و بیشتر از تریپل هم بوده در مناطق.
عرض کنم خدمت شما، ولی تهدید نکن. ما اسکندر رو از سر گذراندیم، ما حمله عرب رو از سر گذراندیم، ما همونجا همون منطقه که تو داری اینطوری چیزش میکنی، ما یعقوب علیه سفاری داشتیم که نماینده خلیفه رو جواب کرد، گفت بیا بهت پست و مقام بدم، بیا بهت چی بدم. گفت روی یک تختی نشسته بود و شما این داستان رو بهتر میدونید، با یک طبقی نون پیاز و پنیر گفت برو به او خلیفت بگو که تا دودمانت را بر نیندازم از پا نخواهم نشست و تا زمانی که مرگم فرا برسه با همین نان و پنیر و سبزی خواهم ساخت. حالا اومدی اینجا برای ما دهنده میکنی، از فرصت سوء استفاده میکنی، قدر آزادی رو نمیدونی، از اینکه بهت اجازه میدن حرف بزنی از خودت اینقدر بیادبی نشون میدی که یک کشور رو به موش تنبیه کنی، حالا یا موش یا شیر یا گربه یا هرچی. تو کشور ما رو به موش تبدیل کنی؟ و من نمیتونم مثل خودت باد برخورد کنم بگم الان تو رو تشویق کنم به یه چیزی، ولی بسیار بسیار احترام قائلم. اصلا هموطنم نگو. تو دوست نداری من به سیستان بلوچستان مخصوصا بلوچا بگم هموطن، ولی من احساس دارم. ولی باشه به خاطر تو نمیگم. اون انسان های شریفی که اونجا زندگی میکنن، اونها هرچی خودشون تشخیص بدن، اگه میگن ما میخوایم مستقل بشیم، خب سختی و بدبختی و گرفتاریایی داره. اگه میگن میخوایم فدرال بشیم، یه سری مشکلات داره. اگه میگن میخوایم با ایرانیا زندگی بکنیم، یه سری مشکلات داره. احتیاج نیست که زبان خودتو آلوده بکنی به توهین به وطن کسانی که اینجا هستن. دوستان، من خیلی خیلی عذرخواهی میکنم، خیلی خیلی عذرخواهی میکنم. یه شخصی میاد مثلا شما بهش نوبت میدید میگه آقا آزادی دموکراسی، اجازه نمیده که شما تایتل اصلی اتاقتون رو صحبت بکنید. نه، این واقعا دموکراسی نیست. این دیگه مثلا درست نیست. درست نیست. منی هم که با شما صحبت میکنم هزاران درد و بدبختی تو دلم هست. هر کدوم از شما هم همینطوری هستید. مربوط به یک منطقه از ایران هستید. ملیت های مختلف هستید. طوایف مختلف هستید. سرنوشت های مختلفی داشت. این آدمی که در بریتانیا احیانا احتمالاً هست میدم نشسته، بگو بیاد اینجا، بهش بگید بیاد اینجا. شما رو نمیگم که هر کدوم سرنوشت خوبی واقعا از نظر در بدری خودتون کشیدید. من اینجا هم کسی تو این اتاق رصد بکنه از تون صدا میفهمه من کیه. 10 دقیقه دیگه در خونم هستم. 10 دقیقه دیگه. ولی باید این صحبت ها رو من بکنم. شما خیلی به سر زیاده. ما در آینده ملت ایران با هم یه تصمیم میگیریم بالاخره. این مردم ایران، حالا چه کردستانش، چه بلوچستانش، چه لرستانش، چه کرمانشاهش، چه گیلان و مازندران سرفرازش، عرض کنم تو کجا بودی؟ زجر و بدبختی که گیلان به پای ملت کشیده، که مازندران کشیده، که بختیاری کشیده، که قشقایی کشیده، که بلوچ کشیده، که خراسانی کشیده. تو کجا بودی؟ تو اصلا در مقابل صدام تمام کشورهای گردن کلوف و تمام اعراب پشت سرش بودند. بله، بسیار به ما لطمه زد. از جنگ بسیار لطمه دیدیم. جنگ شد یک وسیله‌ای که ما بیچاره شدیم، بدبخت شدیم، با آثارش هم هست. ولی صدام تونست 1 سانتی متر از خاک کشور ما رو بگیره. تو فقط به این ترتیب میخوای آسایش برادران بلوچ ما رو به هم بریزی و اونو عاقلن. خیلی عذرخواهی میکنم آقای مکرو، نمیدونم تشریف بردن یا نه تو این اتاق، یا اصلا طرز بیان نیست. خیلی خوب، شما یه ایده ای داری، اومدی صحبت سر شما ما چیز آقای ولی صحبت شما رو داره میشنم پایینه. آره، اومدی سر ما مثلا چی میدی، پوز میدی. خب مردی، خب بیا اینجا دیگه. خب مردی مثل اون چیز، مثل اون شیخ در اون مسجد، تو معلومه که هیچ کاری، معلومه که یه بلوف زنی. اون شیخ وایساده تو اون مسجد، همه ما جلو چشم ما حالم داریم میبینیم، هر جمعه داریم میبینیم.
هر جمعه یک باب تازه‌ای برای ما باز میکنه. آقا باید حقوق مردم داده بشه، آقا باید فلان بشه، آقا اینطوری درست نیست، آقا زنان باید آزاد باشن، آقا فلان. ما با او افتخار میکنیم، با تو هیچ موقع افتخار نمیکنیم. به عنوان یک انسان تو که میگی هموطن ما نیستی، به عنوان یک انسان هیچ وقت افتخار نمیکنی. چرا که اگر در اون سرزمین متمدن هستی، حداقل ادب و عفت کلام رو یاد بگیر. کسی به بلوچستان گیرم سند بلوچستان رو داری؟ شما سند چی داری؟ بسیار سپاس سامجان، خیلی ممنون. خیلی ممنون. مرسی. خیلی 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 عذرخواهی میکنم والا دیگه، چون قربانت، تو نخواهش میکنم آقای. مرسی. ناصر جان بفرمون. سلام و درود دوستان. آقای سام، این مکرم چیز بدی نگفت، توهین نکرد. از شما دو بار گفتید توهین کردید، توهین نکرد که. دوست داره استقلال باشه، دوست داره بلوچستانش استقلال باشه، این توهین نیست. از بس که توی این سالها ظلم شده بر بلوچ‌ها، دوست داره آقا استقلال ناصر پیدا صدات کنه، دوست خیلی داره جمهوری ضعیفه. بشه. من نمیاد. صدا بسیار میاد. ضعیف میخوای ضعیف. برو بیرون دوباره من بیا، ملیت برو خودم دوباره بیا. نمیگم. نه، من ملیت خودم نمیگم. به ما 100 برابر شما ظلم شده عزیز من. تا چی میشه میگن خودشون با خودشون میگن آقا کرد، آقا بغل دست هم نگاه کن، به قول ما قرمات از ما آوردن، ریشه ما رو در آورد. هی شما میگی به چی ظلم شده. هست آقا، من منکر این مسئله نیستم. اینقدر خودتون علم نکنید. ملتی در مقابل این وضعیته. ببخشید خودتون میپرید اونجا فلان فلان. توهین چی نکرد؟ خب اینجا کی بهش سوال توهین کرد؟ هست. چرا توهین میکنه؟ میگه کشور شما رو نابود میکنم، میگه برای شما بهای سنگینی خواهد داشت. خب آقا اجازه بدید، اگه میخواد بهای سنگینی برای ما داره، خب بگو این آقا ما اینجاییم، توی مملکتیم، ما الان توی کشوریم، بیا این بهای سنگین و ما صاحب این مملکتیم. حداقل بخشش که ما داریم زندگی میکنیم. خب بیا دیگه هیچ چیز نده، ارد نده، ارد نده، بیا دیگه اینجا راست میگی. این چیزی که ما از بلوچ داریم میبینیم عزیز من، مسجد مکی هست و مردمش هست و شیخش هست و افرادش هستن، داریم میبینیم. باید تو راست میگی. و چرا اینا این چیزایی که تو میگی، این تابلوهاشون که میگیرن دستشون، این پلاکاردهایی که میگیرن دستشون، این حرفاشو که میزنن، خب یه کلمه از این چیزایی که تو میگی نیست. چرا ما اینجا دیدیم نوشته که مثلا روش نمیدونم نه فلان و نه فلان، این بله این دیدیم مثلا. ولی چیزایی که میگیرن دستشون، هر چیزو ما جناب میبینیم. ولی به این مسائل دامن نزنیم، پرسش پاسخ تو این خیلی زمینه نکنیم. نه اجازه من بدید. من من حساسم آقا، باید بهتون بگم مملکت فقط بلوچ و کرد اینا نیست. اینو داشته باشید عزیز من، اینو داشته باشید که دیگران هم دارن هزینه میدن، دارن بها میدن. حالا شما چون مثلا اینجا عزیز بزرگی، شما شخص بزرگی هستی، این چیزا به ضرر شما تمام میشه. حرف منطقی شما رو هم باطل میکنه حرف این آقا. میگه مثلا آقا بدون ما، نه ما داریم مثلا رو گنج قارون به ما گنج دادن، والا فقر و فلاکت و بدبختی موج میزنه تو منطقه ما. خیلی خیلی عذرخواهی میکنم، ببخش. خواهش میکنم. مرسی مرسی. ناصرم که رفت دیگه نیامد. به هر روی دوستان، ببینید ما به هر حال ملت غم زده و در هم شکسته شده استبداد هستیم دیگه. مردم عصبیان، خشمناکیم، همه به یک نحوی مهار دستمون جدا در رفته. ببینید همین امشب، اخبار امشب ببینید، 11 نفر. اصلا مرگ و برای ما آسان کرده جمهوری اسلامی. وقتی میگن اینایی که میمیرن همه نیروهای اجتماعی، فعال، تلاشگر، هر کدوم با آرمانهای عدالت خواهانی، زن، زندگی، فرزند، همه چیزشونو گذاشتن. بعد مثلا طرف میاد میگه نیروی تحصیل کرده روشنفکر بلوچ
یا ایرانی بها نداد. ایرانیان در عدالت اجتماعی ضعیف برخورد کردند. اخلاق اجتماعی ایرانی ها خراب است. خب ما همه داریم میگیم که حاکمیت استبداد زده اسلامی اخلاق اجتماعی رو فاسد کرده. بعد شما اینو به بردارید بگذارید برای ایرانی. ما میگیم ستمگری همه ما رو زده. خب شما بیاد بگید که فارس ها اینجوری بودن، یا ضرب المثل هایی که از سوی دیگران بر علیه ترک ها و شمالی ها ابراز داشته شده. ببینید ما همکنون در آتش ستم داریم میسوزیم و واقعا اعصابمون پیش زن بچه هم خورده. هر کدوم از ما این آوارگی تحمل ناپذیره. البته برای اونایی که زحمت میکشن، برای اونایی که به گفته ما بلوچا بوتی جنه جود چوکانی پتن، حرف دیگری است. همسر زنهاشون و نانآور فرزندانشون هستن، اون مبحث دیگری است. ولی اونایی که سر در گریبان زندگی دیگران هم دارند، واویلا. روزی نیست که یک انسان شرافتمند یا با چشم اشک فراوان نگرید یا در دل شرافتمندانه. البته کافر همه را به کیش خود پندارد. من اینجوری هم حقیقتش، و من فکر میکنم همه انسان های دردمند ما اینجوری هم. لذا تحمل بکنیم همدیگر رو، شکیبا باشیم. باور بکنید تهمت ها و فحش هایی که من میخورم به نظر من اصلا گاهن غیر قابل تحمل. من فکر میکنم که هیچ راه دیگری بجز شکیبایی نداره. دشمن هرچی دارد، توپ و تانک و نفت و همه، از ما فقط یک کوله باره. این بار بزرگ رو فقط با شکیبایی میتونیم بکشیم و این شعار نیست. تحمل کنیم هم دیگر رو. ایران ما با حرف من و مکران موش نخواهد شد. ایران ما با حرف این و آن گربه کوچولی و بزرگ نخواهد بود. سر جاش خواهد ماند اگر ما با خردورزی راضی کار بکنیم، نه با احساسات آدم هایی که 10 کتاب نخوندن، 2 سال زندان نرفتن، 2 ماه کتک نخوردن، در به دری نکشیدن. دوستان نوشتن خیلی سخته. باور بکنید نوشتن کار سختیه. اگه کسی دست به قلم نبرده باشه، نمیدونه رنج نوشتن یعنی چی، نمیشناسه بهازین یعنی چی، ترجمه کردن جان شیفته دون آرام یعنی چی، که یک فرانسوی آرزو میکنه، آرزو کرده ای کاش رومن رولان زنده بود تا ترجمه فارسی جان شیفته رو میکنه و به ارزش خودش پی میبرد. یه همچو انسانی که سرهنگ بوده، در جنگ زخمی شده، دستشو از دست داده، یک دستشو، و بعد از آن همه ترجمه های شاهکار جهانی توی حکومت ملایان شکنجه شده. فرزندشو از سر عروسی برمیدارن میبرن، میگن اگه حرف زدی میکشیمش. ها؟ و بعد ما میگیم روشنفکران ایرانی هیچ نکردن، از اخلاق اجتماعی دفاع نکردن. این از عصبیت. اگر کسی با سواد باشه چون این حرفی بزنه، از عصبیت، از خشم، میدونه. سپاسگزارم. پوریا جان بفرما، مثل که میخوای چیزی بگی. نه خیر، من در خدمت هستم. مکران میخواد بیاد بالا ولی نمیارمش، برای اینکه میدونم الان با توجه به سخنان جناب مهندس ولی میدونم که اون ظرفیتشو نداره، عصبی میشه، جب و به هم میزنه. به این خاطر نمیارم، میدونم من میشنم.
ولی عمدن نمیاره، فضا رو خراب میکنه. خب دوستان، حالا که آخر روم هست، نظرتون درباره این تیتر چیه؟ پیروزی انقلاب ما به راستی تنها و تنها در خواب و رؤیای این ائتلافه. برای این ائتلاف ما چه بکنیم و رهبری ها چه بکنن؟ ما چه تأثیری میتونیم در این شتاب بخشی این روند تا روز انقلاب ژینو انجام بدیم و چه بخشیشو رهبری های احزاب و سازمان های جدی ایران؟ آیا ما میتوانیم از پایین، یعنی نیروهای اعضا از پایین، بتونن یک شگردی، سیاستی، تلاشی هنرمندانه به خرج بدن که تأثیر در رهبری ها بگذاره؟ آیا می شود رهبری ها در این ضمن هنری انجام بدن و یک هدیه بزرگ رو برای اولین روز سال بزرگ این انقلاب رنسانسی، یک هدیه بزرگ برای این انقلاب و سالگردش انجام بدن که بی نظیر جهانی بود؟ یک عمل بی نهایت شگرف از یکی از سازمان ها سر بزنه، بگیم که این یک سازمان با گذشت و با ایثار و با درایت همچون عملی ازش سر زد. میشه واقعا اسکندری از احزاب رو پیدا کرد. البته تاریخ ما نیز مردان بزرگی داشتیم: بابک، ستارخان، مصدق، دیگران مرجع عمل بودن، مرجع بودن. آیا واقعا همه احزاب سراسری ما، احزاب ملیتی ما، از چنین ظرفیتی برخوردار نیستند که یک کار خارق‌العاده تاثیرگذار در چنین شرایطی بگذارن؟ آیا ما واقعا، همه ما، هر کدام از این احزاب و سازمان‌های سیاسی 200 تا نمایندگی در همه کشورهای اروپایی دارند، تاثیرگذار نخواهند بود در رهبری هاشون که آماده بکنن زمینه رو برای یک هدیه بزرگ در اولین روز این سالگرد؟ جنبش منتظر این رهبری، فریاد رهبری نیست، فریاد رهبری نیست، رهبری نیست. اگر نه انقلاب چنین نمیشد، اگر رهبری می بود چنین اتفاقی نمی افتاد. این چنین این ماشین انقلاب گیر نمی کرد 2 روز و 10 روز و 2 ماه و 6 ماه باز دوباره لنگان لنگان را بیفت. نگذاریم بچه ها اینجوری کشته بشن و خاموش، دوباره کشته بشن و خاموش، دوباره کشته بشن و نگذاریم. سپاسگزارم ازتون. در این زمینه اگر دوستان نظری بدن، تأثیر ما و تأثیرات رهبری چیکار باید کرد؟ میشه من یه 2 تا نکته رو عرض کنم؟ بفرمایید. فؤاد جان، ببخشید. من شما رو خیلی دعوت کردم، اگه پایین هستید نمیدونم چرا نتونستید بیاید. فؤاد عزیز بفرمایید. کی بود؟ بفرمایید. خوش منم پوریام، اگر اجازه است. پوریا جان بفرمایید. عرض سلام دوباره. ببینید این طرح سوالی که شما به اصطلاح طرح کردین، این سوال رو به زعم من و به اون باوری که من دارم نسبت به این، خصوصا طی 2 سال اخیر، 3 سال اخیر، از 1400 تا این ور، الغای تصمیم گیرنده بودن از خارج از کشور در داخل کشور جواب نمیدهد. چرا؟ جامعه امروز، یعنی دیوار چینی وجود ندارد بین داخلی و خارجی، یعنی کسی که خارج از کشور زندگی میکنه و داخل کشور. خوشبختانه این دیواری که در دهه 60 70 بود که متاسفانه خب یک قشر خاصی در
خارج از کشور بودن به دلایل بسیار بسیار به اصطلاح مجازی که مسائلی بود که واقعا از ترس جان بود و مسائل دیگری که علاوه مسائل امنیتی و سیاسی، خب این کشیده شد به مسائل اقتصادی، معیشتی و مهاجرت ها به اون سمت کشیده شد ها. اما امروز جامعه ما رو این نقطه مقفول مونده متاسفانه، که هنوز باور بر این مسئله ندارن. جامعه امروز ایرانی رشد آنچنانی کرده، نه اینکه جامعه داخل به جامعه که خارج از کشور پشت کرده و به اصطلاح به حساب نیاورد، اما دوران گادفادر، دوران پدرخوانده بودن، دوران اینکه کسی بیاید به سر اومده. یه نکاتی اون آقای هودشتیان، دکتر هودشتیان در اون کتابش نوشته بسیار بسیار ارزنده است، یعنی واقعیت دیگه ها. جنبش های اجتماعی رهبری نوین واقعیتش اینه، جامعه امروز ما جامعه فرای تاریخ حتی 15 سال گذشته هستش، حتی با 5 سال پیش هم امروزش تفاوت داره. اینکه هزینه داره میده، اینکه داره در تمام سطوح مبارزه میکنه، از بازنشستگان بگیرین تا پرستاران، تا کارگران، تا دانشجویان، تا فرهنگیان، به هر طریقی علیه حکومت داره مبارزه میکنه. اینکه یک تحلیلی هستش که واقعیت هم داره، نیرویی که در خارج از کشور هست دست بازتری داره، اشراف بیشتری داره به تمام ابعاد دقیقا، اما نه این نیرو میتواند برتری جو باشد، نه آن نیرو. یعنی چنین مسئله وجود نداره اینکه از خارج از کشور شما به عنوان صغیر به داخل نگاه کنی، اصلا امکان پذیر نیست. با این تفاوت نسلی، با این سطحی که ما، ببینید شما دوستان رفقا، یه لحظه میشه به روشنی نگاه کرد. نیروهای سیاسی خارج از کشور بین 55 تا 75 به بالا، نیرویی که در ایران داره مبارزه میکنه خب قطعا میانگین سنی پایین تر داره. نه اینکه علاوه سنی اختلافیات، نه علاوه فکری. موضوع این است که اون با پوست و گوشت و استخوانش بسیج گشت ارشاد هزاران هزار این مصائب و مشکلات رو از نزدیک لمس کرده. این تفاوت ها وجود داره، هزینه پرداخت شده، فوج از جوانان کشته شده. ما نشون دادیم در 100 سال اخیر در هر برهه اهل هزینه دادن بودیم. هزینه های از جان گذشتن گرفته که بالاترینش بوده تا زندان ها، تا لب دوختن ها، تا تبعید ها، تا فراری و نمیدونم به اصطلاح پناهنده شدن به کشورها و هزارانش. اما واقعیت امروز جامعه ما این مهمترین مسئله است. اگر نیروهای سیاسی خارج از کشور به این درک برسن که جامعه امروز و روندهایی که شکل گرفت، این جامعه تغییرات آنچنانی کرده، به هیچ عنوان نمیشه به این جامعه با دید پدرخوانده، با دید بالا به پایین نگاهش کرد. نیروی پیشرویه، نیروی که خواستار آزادیه، تعاریف جدید، فلسفه نو، روزگار نو رو برای خودش تعریف کرده و در یک جامعه بسته خودش رو تعریف نمیکنه و با هیچ گونه حالا مسائلی. اما مسئله اینه که یک مسائلی برجسته است در جامعه، خواه ناخواه به اون سمت سوق داده شدن. امروز مسئله تبعیض، مسئله عدالت اجتماعی، مسئله اقتصادی بزرگترین دغدغه ملت ما در رابطه با این مسائل. یعنی
بزرگترینش مسئله تبعیضه که ما داریم میبینیم. جنبش انقلابی زن، زندگی، آزادی به روشنی آینه تمام قد نشون داد که جنبش اتنیکی ایران، جنبش ملیت‌های ایران گوی سبقت رو از مسائل دیگر رو بود، به دلیل اینکه واقعیت جامعه ما اینو میگه. ما اگر مد نظر نداشته باشیم واقعیت های جامعه رو، نیروی سیاسی منفعل میشه و همچنانی که اشتباهات تاریخی داشته باز دوباره مرتکب همون اشتباهات میشه. آقای دادیار، عذرخواهی میکنم اگر پراکنده و شاید مسائل اضافی گفته شد، ببخشید. نه خواهش میکنم، بسیارم زیبا بود. جناب بهمن جان بفرمایید. با سلامی دوباره. ببخشید صحبت های قبلی ما همه رو این دوستمون مختص به خودش کرد. ببینید دوستان، این چیزی که شما اون بالا نوشتید مشکل داره. شما میگید پیروزی انقلاب تنها و تنها در امر ائتلاف است و راهبردی. ببین دوستان، انقلاب به خودی خود تعریف خاص خودش را دارد. هیچ نیرویی اگر 100 تا ائتلاف هم بکند نمیتواند هیچ انقلابی را در هیچ جایی به وجود بیاورد. چرا که انقلاب امری است و مقوله‌ای است جامعه شناسانه که بر زمینه‌ها و بسترهای خاصی در شرایط خاصی در یک جامعه خاص و در یک برهه زمانی خاص میتواند اتفاق بیفتد. امری اراده گرایانه نیست. پس تمام سازمان ها و گروه ها و احزاب همه اگه با هم ائتلاف کنند نمیتوانند انقلاب بکنند، چون انقلاب امری اراده گرایانه نیست. و اینی که نوشتی تنها و تنها در امر ائتلاف از پیروزیش و راه برد، ائتلاف چه کسانی؟ اگر انقلاب را توده های مردم می کنند باید به طور مشخص معین کنیم ائتلاف چه کسانی. ما می توانیم در رابطه با سازمان ها و احزاب سیاسی که امروز بنا به شرایطی که همه می دانیم از کشور رانده شده اند و آنچنان ارتباط ارگانیکی با جامعه ندارند که بتوانند تأثیر مستقیم بگذارند در روند حرکت اجتماعی، اینها در بهترین حالت ائتلافشان میتواند تنها و تنها کمک کند، تشویق کند یا اگر بسیار بسیار پیشرفته تر باشد راهنمود بدهد، ولی نمیتواند انقلاب کند یا انقلاب را به پیروزی برساند. میتواند راهنمود بدهد. این تفکر واقعیتش اینه که امروز من در اتاقهای مختلف رفتم، این تفکر وجود داره که فکر میکنن سازمان ها و احزاب میخواهند انقلاب کنند. این برداشت غلط از مسائل جامعه و جامعه شناسی سیاسی. انقلاب به قول لنین کار توده هاست. نیروهای سیاسی و احزاب می توانند فقط و فقط بنا به ظرفیت‌های خودشان و امکانات خودشان
بر روند حرکت انقلاب تأثیر گذار باشند. آفرینندگان انقلاب اجتماعی نیستند. ما اگر چنانچه بخواهیم با این نگاه بکنیم، هیچگاه در هیچ جامعه ای انقلابی رخ نخواهد داد، چرا که احزاب سیاسی تریگر این کار نیستند. انقلاب کار توده هاست. احزاب سیاسی در بهترین حالت اگر در متن جامعه باشند می توانند رهبری کنند، تأثیرگذار باشند در مسیر انقلاب. اگر توانایی داشته باشند از انحراف، شکست تا حد خودشان جلوگیری بکنند. ولی در شرایط کنونی احزاب سیاسی واقعیتش اینه در دل جامعه نیستند و تریگر انقلاب نیستند. تنها و تنها می توانند مدافع، مشوق و اگر بتوانند راهنمود دهنده باشند. این بحثی که الان داره می شود، من امروز در اتاقهای مختلفی بودم که همه می گفتن که می خواستن سازمان هاشون انقلاب کنند. دوستان، این تفکر یک تفکر غیر علمی و نادرستی است. هیچ سازمان، هیچ گروه و هیچ حزبی نمی تواند انقلاب کند. ببخشید. رفیق بهمن جان، منظور من از انقلاب راه افتاده است. ما که دیگه به دنبال توده ها نیستیم که انقلاب بکنن. توده ها انقلاب کردن، پیروزمندیش منتظریم. ما در انقلاب هستیم. توده های ما هر روز دارن کشته میدن، هر روز تنابه های دار بالاست و هنوز هم آتش انقلاب بیرونه. حتی تا امروز هم، تا دیروز هم مردم در زاهدان، در بلوچستان، در چندین شهر تظاهرات کردند و تظاهرات هر روز جمعه ها برپاست. اعدام هم هر روز داره ادامه پیدا میکنه. بازجویی های 30,000 زندانی هم هنوز تمام نشده. یعنی نگفتن هنوز 30,000 زندانی آزاد شدن. هنوزم تمام رهبران کارگری زندانن. همه وکلای ما در بندن. این یعنی انقلاب. نه عزیزان، انقلاب یعنی انقلاب. ما که دیگه نمیریم انقلاب بکنیم که اجازه انقلاب بده. کردیم. اجازه انقلاب بده. در راه رفیق پیروزمندیش انقلاب رهبری میخواد. هیچ انقلاب انقلابی رفیق بهمن، هیچ انقلابی بدون رهبری به ثمر نرسیده. شما یک انقلاب پیدا کن که بدون رهبری به ثمر رسیده. این چه اجازه حرفی بده نشون عزیز. میزنید رفیق؟ اجازه بده عزیزان. انقلاب تعریف خاص خودش رو داره. توجه میکنی؟ اگر ما اینها رو بخوایم به اسم انقلاب بذاریم، تعریفمان غلطه. از سال 60، از سال 58، نوروز 58 جنبش کردستان زنده بوده و تا الان هم زنده است، ولی اسمش انقلاب نیست. یک حرکتی در جامعه ایران 1 سال پیش صورت گرفته، فروکش کرده. در سالهای قبلش هم حرکت‌هایی صورت گرفت با تفاوت‌های مشخصی که علیرضا در بحث قبلیش گفت و من نمیخوام تکرار کنم. انقلاب نبود، خیزش‌هایی بود و فروکش کرد. انقلاب یعنی آن که ادامه آن را در جامعه ما ببینیم. این چیزی که به اسم انقلاب ژینا نامگذاری شده یک حرکت بسیار عالی بود، ولی ادامه دار نبوده است. ما در ذهنیت خودمان آن را می‌خواهیم ادامه دار کنیم. واقعیتش اینه که ادامه دار نبود. اگرچه میپذیریم تأثیراتی بر ذهنیت
و بر روانشناسی اجتماعی جامعه ایران داشته، این قابل قبول است. هر حرکتی تأثیرات مشخص در جامعه شناسی جامعه خواهد داشت و این بسیار تأثیرات خوبی داشت و از به قول معروف از جوانب مختلف بسیار تفاوت‌های دیگری داشت. ولی انقلاب یک تداوم حرکت اجتماعیه. مثل سال 57 یادمون که نرفته، شکست انقلاب 57 را نباید به زعم خیلی ها که الان دارن انکار میکنن که آره یک شورش بود، یک فلان بود. نه، انقلاب 57 انقلاب بود. اگرچه در مسیر خود بنا به توازن قوای اجتماعی نیروهای مرتجع رهبری آن را به دست گرفتن و به انحراف بردند. ولی انقلاب بود. توده‌های میلیونی مردم آمده بودند و نفی می‌کردند آن چیز را که نمی‌خواستند و حکومت هم نمی‌توانست دیگر حکومت بکند به سبک قدیم. در شرایط کنونی حکومت خیلی ضعیفه، ولی جنبش اجتماعی جنبش سال 57 نیست. ما هر حرکتی را نمی‌توانیم به عنوان انقلاب، یک انقلاب اجتماعی ازش نام ببریم. اگر ادامه پیدا کند و برود با آن جایی که حکومت را به گوشه رینگ ببرد، مثل سال 57، رهبری لازم است، ولی رهبری تزریقی نیست. چنانچه در انقلاب ایران هم تزریق نشد. در انقلاب 57 نیروی به اسم روحانیت وجود داشت با یک تشکیلات سراسری. بارها گفتم، از مجلس شورای اسلامی گرفته تا شورای ملی گرفته تا دور افتادترین روستا تشکل داشت، یک تشکل سراسری. و اون وقت یک پشتیبانی بین المللی پشتش بود، تقویتش میکرد. اون توانست رهبری را به دست بگیرد و ببرد به اون جایی که دلش میخواست، و اون جایی که دلش میخواست همینجاست که ما الان داریم میبینیم. ببینید، با این که ما عشق به انقلاب می‌ورزیم و خواستار اینیم که این حکومت را سرنگون کنیم توسط یک انقلاب دموکراتیک، ذهنیت ماست و خیلی هم ذهنیت خوبی است، ولی واقعیات اجتماعی با این ذهنیت ما هماهنگ نیست. من خیلی پیش از این حرکت ژینا، این پوریا شاید یادش باشه، در اتاقای رضای شیرازی بارها و بارها صحبت کردم و گفتم که حرکت‌های در جامعه ایران ملتهب است و از درون خودش حرکت‌هایی را به زودی بیرون خواهد داد که بسیار بسیار تعیین کننده خواهد شد. و الان هم میگویم جامعه ما آبستن است، آبستن این اتفاقات است، ولی هنوز انقلاب به مثابه یک امری که ما تعریف خاص دارد در ایران ما اتفاق نیفتادد. میرود که اتفاق میفتد و اون وقت هم احزاب انقلاب نمی کنند. انقلاب کار توده هاست. بله رفیق، خوب درک مختلفی است از انقلاب. اگر 30,000 دانش آموز جوان در زندانن و در بچه دبستانی رو در پلیس محاکمه میکنند، دختران رو از بالای بام ها پرت میکنند و میکشند، 120 نفر رو در ظرف 1 ساعت از زمین و آسمان میکشند، 400 نفر رو زخمی میکنند، 1400 نفر رو کور میکنند،
دختران 700 دختر مدرسه رو با سمی میکنن، مسموم میکنن و میکشند. نویسندگان رو شلوار کشی میکنند. همه اینها انقلاب نیستند. 200 نفر از کارگران سال 60 خیلی زحمتکش از اینا معلم بدتر به من کردن. جا، من تو سخنتون نیومدم اجازه نه رفیق. یه لحظه بهت من تو بگم سخنتون عزیز جان، نیومدم رفیق. من تو اینها سخنتون نیومدم رفیق. خواهش رفیق میکنم یه بهمن، لحظه من تو معذرت سخنتون میخوام، نیومدم. رفیق معذرت بهمن، من تو سخنتون نیومدم، میدونم، گذاشتم معذرت حرفتون رو میخوام، من بزنید. دارم بیادبی میکنم. اجازه بدید حرف من تموم بشه. اجازه میدونم عزیز جان، یه لحظه مجازه. عزیز جان نگاه بکن، هیچ رفیق بهمن، کدوم این از انقلابه. اینها، هیچ کدوم رفیق از بهمن، ما اینها در تعبیر انقلابیم. کلاسیک انقلاب اگر نیست. ذهن شما در نمیپذیره اجازه بده، تقصیر در شماست. سال 60 ما در انقلابیم ما رفیق بدتر بهمن. از توده ها این بودیم. انقلاب کردن. در سال 60 ما بدترین انقلاب پیروز شرایط نشده، رو فقط داشتیم. انقلاب پیروز نشده رفیق. ما در انقلابیم. انقلاب یک شبه پیروز میشه. ببین عزیز جان، در سال 60 ما از این وضعیت بدتر را داشتیم. تو خب خیابونها آدم اعدام خب می‌شدن. هیچ کدوم از اینها، اجازه بدید هیچ دیگران کدوم هم از سخن بگن. اینها شما به سخن هیچ منو گونه‌ای نگذاشتید از تموم بشه، تعریف بذارید انقلاب دیگران سخن نیست. بگن. هیچ کدوم از اینها تعریف انقلاب رفیق، ما نیست. به اندازه کافی استدلال شما رو شنیدیم رفیق. بذارید دیگران سخن بگن. به من اجازه ندادید، بگذارید دیگران سخن بگن. دوستان دستشون بالا، بفرمایید، خواهش میکنم. امیر الو، سلام دوستان. من حقیقتش نمیخواستم بیام بالا تا، ولی این دوستمون شرایط 57 رو با الان مقایسه کرد، کاملا انحرافیه. چرا؟ ببینید، من در اون مقطع در یه دانش آموز بودم، 17-18 سالم بود، تو اون تظاهراتم بودم. شما اگر واقعا تحلیلگری، نمیدونم اسم آقایی که الان صحبت میکرد، آیا توده های مردم در سال 56-57 همینطور که الان نفرت از این حکومت دارن به هزار جور نشون میدن این بود؟ شما که علمی هستین، این واقعیته؟ آیا این واقعیت شما اگر احتمالا سنتون حداقل همسن من نباشین، کمتر نباید باشه؟ شما یادتونه که اکثر روستاها شرکت نمی کردن، به خاطر اون اینی دارم میگم، این مشاهدات خودم ها، من از زاویه یک نیروی چپ چیز بودم اون موقع صحبت میکنم. شما حتی تو رشت اگه نگاه میکردین، اواخر انقلاب 57 میومدن تو خیابون. اون تبریز نگاه نکنین، سال 56 29 بهمن تبریز، جریان تبریز سواست، به خاطر اون سرکوب آذربایجان، اون چیزا یا تا کردستان، اونا رو بذار کنار که اونجا 29 بهمن انتقام اون قتل عام 25 شهر 1925. این در نظر داشته باش. بعد اگر شاه، ببین چی میگن، منصف باشیم، اگر مثل همینا سرکوب میکرد نمیتونست بمونه، مثل همینا جنایتی که الان اینا میکنن، به هیچ صغیر کبیر رحم نمیکنن، اینا این نمیتونست بمونه. حالا شما شاید استدلال بکنین که اون نمیتونست به خاطر اینکه مریض بوده، یا برای اینکه آمریکایی‌ها غرب فکر میکرد که اگه یه خورده بیشتر فشار میفته دست نیروهای رادیکال. ولی میتونست این صعوبیتی که الان این جنایتی که اینا میکنن، شما الانو تقریبا 90% مردم ایران از کوچک بزرگ علیه این سیستمه. حداقل تو این خیزش‌ها که میگی این همه کشته شدن، اینا رو شما انقلاب نمیگی، و تعریفی هم که توده ها میگی طبق چیزای جامعه شناسی حداقل 3% 4% مردم میان در انقلاب شرکت میکنن. شما اینا رو من تعجب میکنم این حرفا رو میزنین عزیزم. اگر رهبری نیست، این یه مسئله دیگه است. چرا نیست؟ شما میتونی اینو بحث بکنی. ولی آقا جان 90% مردم علیه یک سیستمن، درون خودش سیستمش روحانیش الان میاد میگه که تا دیروز ولایت فقیه ها چیز میکرد، الان
میگه که باید ما نمیدونم رضا پهلوی باید بیارم رأی گیری بکنیم. بعد الان میگه که انقلاب نیست. توده ها هم طور عین یه چیزایی صحبت میکنه آدم واقعا تعجب میکنه. آقا توده ها را الیت جامعه، هر جامعه الیتش رهبری میکنه، چی بخوایم نخواهیم، این واقعیت دنیاست. شو هم تو غرب چه کسانی رهبری میکنن اذهان مردم را؟ انقلاب هم همینطوریه. شما بیاین بحث بکن که چرا الان وحدت نیست، چرا ائتلاف نیست، به چه دلیلی؟ شما بیا یخه اونو بگیر که الان شورش میگه 57، اون بیخود میکنین حرف میزنه، شورش نبودن، مردم یه خواسته داشتن، اون سیستم نمیتونست جوابگو باشه، اومدن خیابون سرگونش کردن. حالا مله ها به قول شما امکانات داشت برد، این هم یه واقعیتیه، ولی اکثریت مردم اونم حتی نمیخواستن. من تعجب میکنم واقعا این دوستان برای این بحثا چیه میکنین الان؟ جناب امیر اگه جنبندی کنید چون استیج شروع شده. حالا یه چیزای دیگه میخواستم بگم، اون دور بعدی اگر، چون نمیخوام تنها صحبت بکنم بعدا میگم. آقای پوریا جان بفرمایید. پوریا ماک میزنی بفرمایید. من عذرخواهی میکنم آقای گلشفت، در حد کمتر از 10 دقیقه من توی این بحث وارد میشم. بحث نظریه، حالا میشه روش صحبت کرد که این انقلاب بود. انقلاب قطعا همه اعتقاد داریم که جنبش انقلابی بود، حتی رفیقمون بهمن. اما حالا در ابعادش، اما آقای امیر من ارادت دارم یه نکته شما فرمودین، من میخوام اون نکته رو از شما که به عنوان کسانی که در انقلاب 57 هم شرکت داشتید و من هزاران بار افسوس میخورم که ای کاش 10 سال 15 سال عمر من بیشتر بود میتونستم در انقلاب 57 شرکت داشته باشم و اون انقلاب شکوهمند در برافکندن یکی از دو پای غول سنتی ایران، یک روحانیت و سلطنت که یه پاش در 57 قطع شد و پای دومش قطعا در انقلاب آتی قطع خواهد شد و این برای من یک افسوسه. اما یه نکته شما فرمودین در رابطه با این مقداری ما باید دقیق در این رابطه ها صحبت کنیم و نظر بدیم در اورینس. آره اون نکته این است، نکته اینه که شما فرمودین که شاهی مریض شاهی کشتار نکرد. امیر گرامی، من از جغرافیایی میام در غرب ایران، در استان به اصطلاح اون موقع کرمانشاهان که امروز کرمانشاهه، جغرافیایی که 20,000 نفر 30,000 نفر جمعیت داشت، امروز شاید به 170,000 نفر جمعیت رسیده. اما سه نوجوان 8 ساله 11 ساله 12 ساله با گلوله ژسه کشته شدن. من اسمشون رو میبرم که اگر شما خواستین در ضبط شده این اتاق برین این اسامی رو سرچ کنید و به واقعیت جنایت پی ببرین. 8 ساله شهید بهناز ترابی، 11 ساله داوود محسن توسلی، 12 ساله داوود موسوی. محسن توسلی، داوود موسوی، دو جوان نوجوان 11-12 ساله و یک دختر بچه 8 ساله با گلوله ژسه. اگر امروز جمهوری اسلامی کیان را میکشد، نظام پادشاهی هم همین کارو کرد و اگر ما منسوب امروز بکنیم به محمد رضا شاه که چنین نبوده، امروز هم نمیتونیم منتسب کنیم به خود خامنه ای. همه اینها از یک قماشن، اینها جنایتکارن. اون موقع ایران 30 میلیون جمعیت داشت، امروز 80 و اندی میلیون جمعیت. و اینکه ما یه مقداری سطر رو پایین بیاریم، این خودش بدآموزی میاره، خصوصا از نیروهایی که عدالت خواهن، دنبال عدالت اجتماعی هن و مسائلی که حداقل از بد ورودشون به دنیای سیاست و سپهر سیاسی علیه تبعیض، علیه
این مسائل و ظلم و ستم مضاعف و مسائل دیگر مبارزه کردن و این پایین آوردنش واقعا این نکته بود. من تو صحبت شما شنیدم، فکر میکردم باید این نکته رو عرض کنم خدمتون که چنین نبوده. اینکه اون شاه نکشت و رفت، چرا خیلی هم کشت، نوجوان کشت، نونهال کشت، خودش شاید اسلحه به دست نگرفت مثل خامنه ای، اما مزدورانش خیلی ها رو کشتن. شما از من به فکر میکنم بهتر بدونید. عذرخواهی میکنم آقای گلشیفر و عزیز دادیار، ببخشید. من یه لحظه میتونم یه چیزی بگم؟ اجازه بدین چون دوستان منتظرم، بعد برمیگردیم دیگه. جناب دکتر عظیم هستی؟ بذار امیر صحبت بکنه آخه. خوشی فرجون دکتر عظیم هستی؟ امیر جان بفرما. بذار امیر پاسخ بده به پوریا یه جمله رو بعد. ببخشید آره من سعی میکنم کوتاه بگم وقت نگیرم. من تعجب کردم دوستمون پوریا این برداشت از صحبت من در مقایسه این سیستم، من در این سیستمم زندان بودم عزیزم، تعریفم کردم قبلا و اون دورانشی شاهد بودم، یه نوجوان بودم و میدیدم. از 12 سالگیم تا مسائل سیاسی بودم به خاطر شرایط زندگی و فلان اینا. من مقایسه کردم اون جنایت هایی که این سیستم میکنه در مقابل اون سیستم، به خاطر اون گفتم من، نه اینکه اون سیستم خوب بوده، نه، از دید من نمونه زدم گفتم 29 بهمن تبریز انتقام اون قتل عام 1325 در حقیقت از دید من ها، شاید به انقلاب 57 ادامه تکمیل اون مشروطیت بوده. یه بار 32 حرکت کردن، شکست خوردن، در حقیقت ادامه این مشروطیته. همینم الان به نوعی تکمیل اون 120 سال پیشی که 110 سال چقدر الان دیگه دقیق ذهنم نیست، تکمیل اوناست. این به مفهومی نبود که اونا نکشتن، نه همچین حرفی من نزدم، امکان نداره. اونا اگه میتونستن هم میخواستن بکشن، نمیتونستن هم، اینم هست. همین، ممنون. یه صحبت. آقای گلچین اینا به گلچی فرجان صحبت من نوبت شماست. پرداختن. اجازه است من جواب بدم؟ وقت رو خودتون بدین آقای عزیز، اینجوری نمیشه. دو عزیز نفر جان، حنیفم پایین، اگه میشه بیارش بالا. نوبت رو بدین. عزیز آقای ناصر هم پایینه، اگه میشه بیاریم بالا. ناصر و حنیف لطفا. آقای گلشیفر بیار بالا، خودت بیار بالا. مجید هر دو رو بیار بالا. چی شد آقای گلچین؟ شما به من اجازه میدید جواب بدم؟ گلچی فرجان میخوای بهمن حرف بزنه یا خودت حرف بزنی؟ نوبت توه، اگه اجازه میدی بز بهمن سخن بگه. گلچی فرجان صدای من داری؟ فکر کنم نباشه. بفهم بهمن جان بفهم. ببین آقای امیر، با اگر نمی شود انقلاب کرد، با اگر نمی شود سیاست کرد. سیاست علم ممکناته، با اگر نمی شود سیاست کرد. اگر شاه نمی کش اینطور می شد، یا اگر شاه می کش آنطور می شد. با اگر نمی شود سیاست کرد. متوجه؟ بعدش من مقایسه انقلاب 57 با الان را نکردم. من شرایط امروز جامعه ایران را میگم در رابطه با چیزی که در اون بالا نوشته شده. پیروزی انقلاب تنها و تنها امر ائتلاف است. من گفتم که پیروزی هیچ انقلابی بستگی به امر ائتلاف سازمان‌های سیاسی ندارد.
انقلاب یعنی هم کنگره ملی بیهوده نه در خب هندوستان و ببین آفریقا برقرار شد. ببین نه عزیز جان دیگه، نگاه، نه اینه اجازه بده، دیگه. اجازه بده سخن خوب شما اینه نیست، رفیق. اجازه بده، یعنی کنگره ملی پوچ بیهوده. اجازه بده عزیز جان، نه بذار من دیگه بگم. چجوری اجازه بدم خب رفیق؟ بعد اینو بذار شما من اول اثبات بگم، بکن. من برات بگم، من باید بگم دیگه، یا شما میخوای به جا من بگی؟ اگه شما میخوای به جا من بگی بحثی نیست، ولی اگر من میخوام حرف خودم رو بزنم بذار خودم بگم. کنگره ملی، احزاب سیاسی، فلان بمان، تمام اینها فقط میتوانند در بهترین حالت میتوانند راهنمود بدهند، پشتیبانی کنند، مخصوصا در خارج از کشور هستند. الان در وضعیت الان در داخل بودن یه بحث دیگه است. میتوانند پشتیبانی بکنند و راهنمود بدن اگر چنانچه تواناییشو دارند. انقلاب امروز در داخل صورت گرفته و صورت میگیره. تعیین کننده نیروهای خیابانند. شما این تعیین کنندگی را از نیروی خیابان میگیرید و به نیرویی که در خیابان نیست در خارج کشور تقدیم میکنید. اختلاف اینجاست که شما میگویید که اینها اگر ائتلاف کنن انقلاب پیروز میشود. من میگویم حتی اینا اگر ائتلاف نکنن، خیابان بیاید و خودش پیش برود میتواند پیروز شود. بس اینجاست. این برمیگردد به درک از انقلاب. دوستانی هستند مثل این آقای امیر انقلاب را امری اراده گرایانه میداند. ایشان میگوید که مردم ناراضی‌اند. ناراضی بودن مردم در هیچ کجای جهان، در هیچ جامعه شناسی سیاسی به عنوان انقلاب ازش نام بردن نمی شود. انقلاب تعریف خودش را دارد. نارضایتی مردم زمینه هایی است که بر اون بستر می تواند انقلابی صورت بگیرد یا نگیرد. فقر و فلاکت می تواند زمینه‌ای باشد که بر بستر آن اعتراضات اجتماعی صورت بگیرد یا نگیرد. بعدم در سال 60 تمام این کشتارهایی که عزیز میگوید بدترینشو کردن. مجاهدین را بابا تو خیابان میزدن. مگر یادمون رفته خمینی گفت بدون محاکمه بزنیدشون. هلیکوپتر و ولی تانک آوردن، تانک و اسمش هلیکوپتر انقلاب آورده نبود. بودن. اسمش تانک و انقلاب هلیکوپتر نبود آورده بودن. عزیز من، اسمش انقلاب نبود. از سال 60 دیگه ما کشتار و خیانت داشتیم. عزیز من انقلاب تعریف داره. مدارس رو انقلاب رو با مسموم کرده کشتار، بودن. مدارس رو انقلاب رو با 700 دختر رو کشتار مسموم زن کرده بودن. بچه، عزیز جان انقلاب را با کشتار زن بچه کودک فلان در علوم اجتماعی تعریف نمی کنند. در علوم اجتماعی انقلاب تعریف دارد. اینها ستم است، اینها کشتار است، اینها وحشیگری است. انقلاب تعریف خودش رو داره. که کجای جامعه شناسی سیاسی اومده گفته کشتن زن یا دختر یعنی جامعه انقلاب معنیش انقلاب است؟ همه جای جامعه عزیز من، شناسی گفته عزیز است که جان، رهبری هوشیمینی اگر نبود ویتنام پیروز رهبری، نمیشد. ببین عزیز جان، هر رهبری انقلاب فیدل کاسترو تعریف نبود کوبا انقلاب انقلاب بگید جامعه نمیشد. شناسی برای من ببینم کدوم جامعه شناسی در ایران، جامعه شناسی در جهان گفته رهبری انقلاب حزب یعنی کشتار یه نفر. بلشویک ها نمی عزیز بود اینها می اکتبر تواند پیروز زمینه نمیشد. ها، گوش بده حرفم تموم بشه دیگه. اینها می تواند زمینه هایی باشد برای یک خیزش انقلابی. کشتار، سرکوب، فقر، فلاکت، تمام اینها زمینه هاست که می تواند بر بستر اینها یک انقلاب شکل بگیرد، اعتراض شکل بگیرد. اینها خودشون انقلاب نه انقلاب نه اعتراضند. اینها کشتارند، اینها سرکوبند، اینها وحشیگری حکومت هاست.
چرا عوض تعریف ها رو با هم قاطی میکنیم؟ باشه رفیق، شورش من بوده. ببین یه انقلاب اشتباهی ژینا که شورش بوده، قبول داری؟ شورش بگیم بهش؟ اصلا من نمیگم شورش بوده، چی زمینه ها. بگیم بهش بگیم چی الان رفیق؟ خب یه بخوام اسمی براش بگذار. کنی، بخوام اصلا خواهشن. کنی، من از اون اول گفتم پیش درآمدهایش. عزیزم بزرگترین اشتباه این آقا آقا مقایسه تو 60 صحبت تا با من نگاه، من الانه، نگاه خیلی کن شما عجیبه این. ببین من ناراحت میشم، شما کلی حرف زدید، حرفای بی منطق. توجه بکنید من توی حرف شما نیومدم. یاد بگیر شما چی گفتید. شما میگید اگر شاه اینطوری نمیکرد. من بهت گفتم آقا سیاست رو با اگر نمیکنن. آخه وقتی که تو سیاست رو بر مبنای اگر میذاری، منطق حرف کجا باید باشه که من جواب تو بدم؟ میگی در تبریز مال اجازه میدی سال من یه صحبت نکن لحظه. تو حرف من، تو حرفت نیومدم، تو حرفت نیام. شما میگید در تبریز اگر حرکتی شد مال سال 25 بود. کجا اینو نوشته؟ تبریز بعد از قم برخاست. چرا این حرفا رو میزنی تو؟ سال 57 به سال 25 چه ربطی داره؟ خب برداشت غلط حرف شماست ندارم، تو حرف عزیزم. من نیاد، تو حرفت نیومدم. یاد بگیر. رفیق بهم شما دو من دقیقه یه دیگه خواهشی دارم، ببخشید صحبت عزیز کنید. رفیق من بهم عزیز یک دقیقه دادیار دو دقیقه دیگه گرامی جنبندی بهمن، کنید رفیق. دوستان ببخشید عزیز جان، بهمن نه با گرامی اگر ببخشید. میشود انقلاب چیز کرد سیاست. آقای بهمن صدای منو میشنوی؟ بله بله. ببخشید عذرخواهی میکنم، یه لحظه میکروفونتون ببندید. ببخشید من تو کار آقای گل شیفر و عزیزان یه لحظه ما این بحث یه مقداری یه تنفسی، یه مقداری آرامش بیاریم به اتاق بعد حتما ادامه میدیم این بحث رو، چون این بحث هاست که میتواند درش یک راه حل هایی پیدا کنیم و به یک، حالا نه که تعامل نه که هم فکری، اما یه مقداری این فضا یک لحظه آره آرامش رو بس بدیم. دو آقای نفره شده، دست هم بله بالاست. بله دکتر عزیز عظیم، سهراب، الوین، حنیف عزیز، هادی و این رفقام صحبت کنن، بعد فکر میکنم به چرخه، بعد صحبت های در آرامش یه مقداری صحبت کنیم خیلی بهتر باشه. عذرخواهی میکنم بهمن گرامی، امیر، من از مدیریت هم عذرخواهی میکنم که وارد شدم توی این مسئله. از دوستانم که میکروفون میگیرم بی زحمت 3 دقیقه‌ای باشه، چون هم آخر وقت هم دست آره بالا. بفرمایید دکتر عظیم، شما 3 دقیقه بفرمایید تا 5 دقیقه صحبت رو بفرمایید. بله، با درود و خوشحالی از این که واقعا گفتگو و گفتمان و به نوعی تبادل نظر کماکان ادامه دارد. این خودش تحول به وجود می آورد و آبشخورهای فکری رو و آن چیزی که به طور کلاسیک یا به شکل مدرن نهفته شده در نظر و فکر دوستان به تحول میبرد. ببینید عزیزان، تاپیک خیلی زیبایی است در رابطه با انقلاب. واقعیت اینه اگر از نظر تاریخی و علمی ببینیم و سیر تکامل جوامع بشری رو در نظر بگیریم، فرق نمی کند در کدوم کشور یا کدوم منطقه. بحث انقلاب پیوست تغییر و تحول و جابجایی قدرت فقط نیست، بلکه انقلاب یک مسیر پیشرونده در جهت توسعه یا به نوعی خواهش و خواسته های مدرنی است که با ابزار و ایده های جدیدی که در جامعه به وجود آمده است به انجام میپذیرد. بنابراین این یک فرایند است، یک پروسه هست. نمیتوانیم یک روزی را نامگذاری بکنیم و روز دیگه به پایانش برسانیم. این یه برخورد احساسی دور از علم، دور از منطق و واقعا گمراه کننده است. به همین خاطر است که عزیزان دچار آشفتگی فکری یا نظری هستند در رابطه با درکشون از انقلاب. انقلاب رو یه پروسه بدونید عزیزان من، یک فرایند، و این فرایند زمانی ما میتونیم بگیم که به پیروزی واقعی از نظر علمی رسیده که تو سیستم عرض تقاضا که بعد اصلیش تو اقتصاد و مناسبات اجتماعی هست، تغییرات اساسی پیشرونده به وجود بیاد. اون موقع ما میگیم که یک واقعا پروسه ای رو
طی کرده این جامعه و به یک مقطعی رسیده که بهش میتونیم بگیم جابجایی فرماسیون یا به نوعی جابجایی ساختار اقتصادی اجتماعی به یک مرحله بالاتر. این یک مسئله. مسئله دوم در رابطه با امر ائتلاف. ائتلاف چیز زیبایی است، قشنگ است، اما ما طبقات متنوع داریم در جوامع مختلف. گروه و اقشار منافع خاص خودشونو دارن، سازمانها، نهادها و مسائل خاص خودشونو مطرح میکنن. اما در کنار این مسائل مشترک خیلی زیاد است که میتواند به نام ائتلاف این نهادها و این احزاب و سازمانها در کنار هم حرکت‌های مشترک یا همسویی را به وجود بیاورند. این دیگه فرقی نمیکنه یک باشنده، یک شهروند، یک تابعیت یک کشور در درون باشد یا در برون از کشور، می توانند در کنار هم برنامه مشترک و راهکار و همسویی به وجود بیاورند. این در رابطه با ائتلاف. راهبردی. ببینید عزیزان من، راهبردی این که واقعا این فرایند به اصطلاح جابجایی یا قدرتگیری نیروهای جدید پیوست این است که شما چقدر به ثروت و قدرت اون جامعه به طور مستقیم دسترسی دارید و میتونید تأثیرگذار باشید در سیستم عرضه تقاضا، هماهنگی و مناسبات اجتماعی. یکی از مشکلاتی که در بیان روشنفکران و تحصیل کردگان ایران هست، همین گمراهی و آبشخور فکری است که متاسفانه کماکان هم تو بعد پیشینه تاریخی و هم در بعد هویت شناسی دچار یک به اصطلاح برخورد سطحی هستند. یعنی بنیاد و اساس اون عینیاتی که در جامعه هست چون همه جانبه تدریس نشده در مدارس و دانشگاه ها، باعث دیدن نصف لیوان تاریخچه و زندگی این جامعه متکثر و فراگیر است. ببینید عزیزان من، زمانی که ما میگیم متکثر و ایران رنگین کمان، این واقعیتی است عینی و خارج از ذهن همه ما. شما فرق نمی‌کنن متعلق به کدوم گروه از مناطق باشیم، بلوچ باشی، کرد باشی، ترک، عرب، فارس و غیره و غیره، فرق نمی‌کند. بنابراین این برنامه این که کی بتونه تأثیرگذار باشه در روند این جابجایی قدرت، پیوست همون ثروت و قدرتی است که فی‌الواقع و مستقیم آقایان که حاکمیت کنونی دارند و تأثیرگذار هستند در تعامل با دیگران و همراهی با دیگران میتونن جابجایی به وجود بیارن یا میتونن حالتی داشته باشن که دولت مستقر کماکان به عمر خودش ادامه بده. بنابراین خلاصه سخن اینه: یک، باید انقلاب را یک فرایند و پروسه دانست. دو، ائتلاف‌ها باید بر نکات مشترک و هماهنگ درون و برون کشور هماهنگ باشه و اینو هم باید به نوعی مدیریت آگاهانه در جهت دستیابی به جابجایی قدرت استفاده کرد. زنده باشید. اگه سوالی بود در خیلی خدمت. متشکرم، ممنون از مدیریت زمان. سهراب گرامی و رفقای بعدی که صحبت میکنن دوستان توجه داشته باشه، من داخل صحبتتون نمیام، یک علامتی میذاریم این بالا به عنوان زنگ که خودتون 30 ثانیه مونده به جمع‌بندی جمع کنید صحبت رو و مخلص کلام رو عرضه کنید. من یه نکته عرض کنم فقط خیلی کوتاه در 20 ثانیه. بسیار نکته طلایی رو آقای دکتر عظیم فرمودن، انقلاب رو به عنوان یک پروسه ببینیم نه به عنوان یک پروژه که متاسفانه ما ایرانیان طی 117-18 سال گذشته با 3-4 انقلاب و رخداد عظیمی که در جامعهمون شکل گرفت همه انقلاب ها رو به عنوان یک پروژه دیدیم و انگار و پنداری که با پایانش همه چی تمام میشه، در صورتی که انقلاب بعد از انقلاب تازه سرآغاز شروع یک روند نو، یک روزگار نو، یک همیاری، همکاری، همفکری و همافزایی هستش که متاسفانه ما طی این 100 و اندی سال انقلاب ها رو به عنوان یک پروژه دیدیم و فقط به ثمر رسوندنش و ادامهش رو
دیگه یه جورایی متاسفانه پیگیر نبودیم. سهراب گرامی خوش آمدی، بفرمایید 3 تا 5 دقیقه و 30 ثانیه مونده باشه علامت زنگ برات بفرستم. بفرمایید. 3 دقیقه یا 5 دقیقه پویا جون؟ 3 تا 5 دقیقه دیگه با انتخاب خودت دیگه، کفش 3 مرسی. 5 بالاش 3 5. دقیقه و نیم برو برای 3 دقیقه و نیم. مرسی. عرض کنم خدمتتون این مسئله انقلاب همونجوری که دوستمان گفتن که پروسه است، من قبول دارم این مسئله رو، اما اون چیزی که این انقلاب را مدیریت میکنه یا اون مشکلاتی که برای این پروسه پیش میاد و اون شناختی که اون حکومتی که است از ساختار جامعه ناراضی داره، اینها همش موثره. یعنی نیستش که این پروسه‌ای که ما میبینیم کاملا خودش مثل آب روان جای خودش رو باز کنه. نه، اینجوری نیست. بعضی اوقات هستش که به هر حال یه متغیرهای خارج از این پروسه وارد عرصه میشه. اگر ما ببینیم بعد از خصوصا سرکوب اون تظاهرات خیابانی مجاهدین در 1160 به این ور، ما تقریبا میدونیم که جامعه ایران از انقلاب 57 و از کسایی که انقلاب به دست گرفتن ناراضی بود و عرض کنم خدمتتون اگه ما بحث را موردی کنیم فقط در راجع به ایران و از یکم راهبردی تر صحبت کنیم که دوچار اون مشکلات و کلیگویی نشیم، ببین میبینیم که جمهوری اسلامی اومد سر کار، جنگ را ادامه داد به خاطر این که بتونه خودش تثبیت کنه. این هم ما میدونیم، هم خودشون هم اذعان کردن به این مسئله. و بعد از اون چه اتفاقی میفته؟ و این پروسه ناراضی بودن از حکومت و اینی که مردم نیم سیستم را نمیخوان، این یه چیزی خودش و خود رژیم هم میتونه، یعنی تمام سیاست های حتی سیاست خارجی رژیم هم بر این اساس طراحی شده است که جلوی این نارضایتی را بگیرد. و اون بعد از جنگ هم ما می‌بینیم امید کاذبی که ما درست میشیم، ما دیگه اون دوره اول انقلاب نمونده، اون کشتارها نمونده، ما داریم سازندگی میکنیم، اصلاحات میکنیم، تعادل رو برقرار میکنیم. تا الان اومد، تا من فکر کنم تا سال 96 این مسئله تونسته بود این سیاست پیش ببره. بعد از اون سیاست نموند و الان جمهوری اسلامی با دو روی کرد من فکر کنم که نمیذاره که این اتحادی که شما در سرتیتر نوشتی ائتلاف صورت بگیره. یکی اینه که 2-3 تا از مناطق ایران را در شدیدترین شرایط قرار داده، یعنی فشارهای مضاعف، ستمهای مضاعف، تبعیضهای مضاعف. اونم بلوچستان، منطقه عربستان یا مناطق خوزستان بگیم و کردستانه. و این 3-4 تا مسئله رو برای چی به این کار برده؟ یکی این که به مناطق مرکزی ایران بگه شما پیشرفته اینها مثلا محرومن، اگه اونها صداشون در بیا بگن محرومیت مثلا بلوچستان، محرومیت کردستان، محرومیت اهوازه. و دوم این که این فشاری که به اونها میاره خب صدای اونها در میاد، یه حرکاتی اونجا روی میده، چون که ما میدونیم الان مثل قبل نیست. هر کدوم از جریان‌های سیاسی در منطقه پایگاه توده‌ای دارن. اتفاقا مثل اون نیست که تنها ملاها بودن یه پایگاه توده‌ای داشتن و اونها از سال 56 که اون مقاله در روزنامه اطلاعات چاپ شد بیان بیرون و از نیروهای خودشان استفاده کنن. ما الان میبینیم که پایگاه توده‌ای هم ولی متکثره، یعنی رهبری واحدی نداره، متکثر، رهبریت متکثری داره. این است موقعی که در این مناطق صداهایی که بیرون میاد، جمهوری اسلامی با 2 شیوه این را از ائتلاف جلوگیری میکنه. یکی این که اگر من نباشم کشور تجزیه میشه. دوم این استش که جریان راست افراطی را بین بعضی از اپوزیسیون مرکزگرایی که بی‌پر و پیکر هستن، از این لحاظ، از لحاظ تشکیلاتی منظورمه، میتونه راحت نفوذ کنه. نمیتونه مثلا نفوذ کنه در داخل جریان مثل مجاهدین یا مثلا جریان مثل احزاب و کردی. اینها جریان های بی‌پر و پیکری که مثلا هیچ تشکیلاتی ندارن و با شعارهای راستگرایانه مثلا فکر میکنن میتونن انقلاب درست کنن، در حالی که انقلاب ایدئولوژی راستگرایانه اکثرا در سیستم های محافظه کاریه که برای حفظ قدرت، نه برای تغییر وضع موجود.
یعنی اونها انقلابی نیستن. انقلابی جریانیه که خواستار تغییر وضع موجوده. به این لحاظ من فکر کنم که تا زمانی که این اپوزیسیون بی‌تر و پیکر باشند و تازه ائتلافی صورت نخواهد گرفت، چرا که راحت میتونه نیروهای خودش رو اونجا جا بزنه. مثلا ما میبینیم که این جریان راست افراطی بیشتر علیه مثلا کسانی شعار میدن که نه تنها از طرف رژیم نیستن، مخالف سرسخت رژیم از بیشترین ضربات را به رژیم زدن و از سوی دیگر مطالبه اینها مطالبه که در چارچوب دموکراسی قابل حصول. آخه اگر تو میخوای دموکراسی بیاری، سیستم حکومتی دموکراتی بیاری، چرا از مطالباتی که در چارچوب دموکراتیک قابل حصول و دموکراتیک هستش چرا از این وحشت داری؟ این از یه لحاظ. از لحاظ دیگری هستش که سهراب جان جنبندی بفرمایید. حتما بالاخره منظور من اینه که من مطمئنم که بدون ائتلاف این انقلابی پیش نمیره، ولی زمانی ائتلاف میره که بر سر مسائلی که در چارچوب دموکراسی قابل حصول هستش، بر سر اون شما نمیتونید با حقوق دموکراتی مثلا آقای دادیار من بیام سر اون با ایشون چونه بزنم. اون حقوقش هستش. شما تا زمانی که هر عملی، تا زمانی که حقوق دموکراتیک طرف را به رسمیت نشناسید، نمیتونی وارد گفتگو بشی. باید اول اون حقوق را به رسمیت بشناسید، بعد استش که ائتلاف صورت بگیره. در حالی که جریان‌های خیلی اپوزیسیون متشکرم. مرکزگرا، من یه جمله تمام میکنم، جریان اپوزیسیون مرکزگرا میاد روی حقوق دموکراتیکی که مثلا بلوچ میخواد، عرب میخواد، ترک میخواد، کرد میخواد، روی اون دارن با طرف عرض کنم مذاکره میکنن. اینی که چطور علیه رژیم ما ائتلاف کنیم و مبارزه کنیم. ممنونم. ببخشید من دیر رسیدم که بیام خدمتتون، ولی از اینکه راه دادی و من دعوت کردی ممنونم. ممنون، سپاس از شما. امیدوارم که در امر سازماندهی هم شما کوشا باشین با این تفکراتی که دارین و در این امر هم حداقل بتونید این تفکراتتون رو نه شخصی و مستقل که امروز تمام خواسته ها و مطالبات در قسمت سازماندهی شده میتونه جوابگو باشه. الوین گرامی بفرمایید. 3 تا 5 دقیقه، من دقیقه 4:30 یک زنگوله میزنم که شما بشنوید. بفرمایید. با سلام و احترام خدمت آقایون. والا برمیگردیم به تعریف انقلاب. دوستانی که میگن که فرایند، اگه اونطوری حساب کنیم در حقیقت این فرایند انقلاب ملت ها 100 ساله که ادامه داره. بعضی جاها موفق شده، بعضی جا شکست خورده، آخرش میبینیم شکست خورده که چندین بار. همه ملت ها، من همه رو میگم، کرد ها هم، ترک ها هم، نمیدونم عرب ها هم، بلوچ ها هم، خود تهران هم، فارس ها، هر کی، اینا انقلاب کردن، شکستن خوردن. از مصدق شروع کنیم که کودتا هم شد، قبل از اون بعدن در آذربایجان هم وقتی همون مسئله پیشه‌وری. حالا اینا رو من نمیخوام، برگردیم به این الان برهه. اگه اونطوری حساب کنی فرایند از اون موقع شروع شده. نه اگه واقعا معنی انقلابو میخوایم بگین، آقای بهمن به نظر من خیلی تعریف درستی کردن در اون رابطه. من با ایشون کاملا موافق است. ببینین اعتراض ها هستش، اعتراض. ببینین شما از سال 60 تا حالا چندین مورد اعتراض شده. مگه همون نمیدونم جنبش سبزی، اونا اصلا شعارشون چی بود؟ رأی منو پس بدین. اینا رأی داده بودن، رأیشون چیز شده بود، به اصطلاح در حقیقت جعل شده بود. اینا اومدن گفتن که رأی ما رو پس بدیم. بعداً اون قضایا، بعد از اونم قبل از اونم تو دانشگاه ها مثلا سال 78 بود دیگه، خاتمی، زمان خاتمی، جنبش دانشجویی. اونا هم خب اون اگه می‌خواستیم بگیم اونم انقلاب ده. من خودم تو تبریز شاهد بودم که 15 نفر رو تو دانشگاه تبریز کشتن. هیچ خبرگزاری هم هیچ کاری نگفتن. این خبرگزاری‌ها هیچ کدومشون. تو تهران 2 نفر کشته شده بود، تو دانشگاه 2-3 نفر. اونا همه جا گفتن، ولی تو تبریز دانشجوها که بیشترشون هم غیر بومی بودن، اصلا بومی بودن، ولی کشته شدن 15 نفر. من خودم اونجا بودم، دانشجو بودم. این از اینو میخوام، حالا من نمیخوام اینجا مثلا چیز کنم و
این قضیه پارسال یک اعتراض بود. انقلاب معنی متفاوتی داره. وقتی ما الان ببینیم ملت‌ها اینجا الان زرد کشیدن 43 سال، همه حقوق ملیشون پایمال شده، اموالشون داره غارت میشه. اون ملت نمیدونم کرد، ترک، ملت عرب وقتی که نفتشو دارن چیز میکنن بعدن خاکشو خوش میکنن. الان تو آذربایجان دریاچه ارومیه داره خوش کردن، اینا عمدیه. ما همه چیزا رو سندها رو داریم. خودشون هم البته تحقیقات کردن. 5 6 تا دانشگاه‌های از آمریکا، یکی از دانشگاه استرالیا، نمیدونم دانشگاه تهران، صنعتی شریف، دانشگاه تبریز، اینا همه خود دولت هم چیز کرده. برای احیای دریاچه ارومیه کمیته هم درست کردن، ستاد درست کردن. بعدا 16 سال پیش برنامه هم دارن. اینا حقابه‌ای که قرار بود بدن ندادن و نمیدن. پشت سدها آب هستش، نمیدن. خب اینا میخوان عمدی خوش کنن. دوستانم از این که اینو ببینیم، این یعنی با جان 15 میلیون نفر در حقیقت در چیزه به اصطلاح چی میگن در معرض خطره. 15 میلیون نفر جانشون در معرض خطره. میدونین که میگن 5 میلیارد تن، 5 میلیارد تن. شما حساب کنید، اونا که دوستانی که مهندس هستن فقط حساب کنن 5 میلیارد تن نمک الان اونجا هستش. 96% آب دریاچه ارومیه خشک شده. خب اینم در نظر بگیرین که چه فاجعه‌ای خواهد اومد. و الان فردا یک شنبه 5 شهریور فراخوان دادن بعضی از تشکل‌های سیاسی آذربایجان. بعدن قرار است تو تبریز، اردبیل، ارومیه، زنجان، حتی خود تو تهران و کرج هم گفتن. حالا ببینیم چی میشه. منظورم این که این انقلاب نیست. اگه قرار بود حتی صدها هزار نفر هم بیاد، این اعتراضمونه. خب ما میخوایم مجبور بکنیم که رژیم بیاد چیز کنه، این دریاچه ارومیه رو احیا کنه. این خیلی ضروری، اضطراریه. من خودم استقلال طلب هستم، ولی با وجود این در این برهه دریاچه ارومیه اولویت ماست. میایم بیرون، هیچ چیز شعار غیر چیزم نمیدیم، براندازی هم نیست. یعنی اینو نه من بلکه تمام تشکل‌ها و ملت خودش میخوان اعتراض بکنن بر علیه خشکاندن عمدی دریاچه ارومیه. خب این هدفه. حالا فردا میتونن بیان بیرون، نخواهند گذاشت، اجازه نخواهند داد، ولی این روند مطمئن باشین که این خیلی داره چیز میشه، شدیدتر میشه روز به روز. و اگه رژیم به اعتنا نکنه الوین گرامی جمع‌بندی بفرمایید. اگه اعتنا نکنه به خواسته های ملت آذربایجان، یعنی یک زمینه هست. بعدن یک چیزی هم بگم که شما اون مسئله سال 56 29 بهمن، اینم ببخشید یه دیگه طول میکشه. دوستمون آقای امیر خوب توضیح چیز دادن، نکته رو اشاره کردن. اون در 56 29 بهمن ملت تبریز فکر نکنید آخوند آمدن بیرون، نه. ببینین یه حادثه پیش اومد، یک مسجدی بود، حالا یه تعداد اونایی که خب مذهبی بودن به خاطر چیز اومده بودن به اصطلاح چهلم، به اصطلاح همون چیزی که مثلا اعتراضاتی که تو گم شده بود، اومده بودن در مسجد که برن چیز کنن اونجا، به اصطلاح عزاداری بکنن. وقتی که رفته بودن در رو بسته بودن به اینها توهین. یک دونه سرگرد آقای حقشناس بود، چی بود حالا یادم مگه باشه، ایشون گفته بود که در طویله رو بستیم، شما نمیتونین برین. خب یه جوان 16 ساله اومد مثلا به اون بدون با کله زده بود سر همون سرگرد. بعدن اون آقا، اون سرگرده، اینطوری من شنیدم، حالا ممکنه یه کمی این ور اون ور بشه، کلتو گرفته بود زده بود این جوان ترک آذربایجانی رو شهید کرده بود اون موقع. خب این اعتراض از اونجا شروع میشه. کل در عرض 3-4 ساعت کل تبریز، تمام نمیدونم مراکز دولتی، ساواک و اون چیزا، پاسگاه‌های ژاندارمری، همه اینها رو ملت اومده بودن درگیری، نمیدونم 30-40 نفرم کشته شهید. خب شما فکر نکنید که این به خاطر اون چیز بود. هیچ کدومش یه آخوندم اونجا نبود، اکثرا چپی‌ها هم بودن، ملی‌گراها هم بودن، همه اونجا بودن. چرا؟ میگم شما فرض کنید که یک انبار باروت جایی هستش، اون خیلی سیفه دیگه، نگه میدارن که چیزی شد. یه دونه شعله‌ای که میاد اونجا منفجر میشه و کل ساختمانو میبره به هوا. بعدن اینجا کارشناسایی که میگن این دلیل اون شعله چیز نیستش، که شعله‌ای که انداخته شده جرقه اون نیست. دلیل انباشتن
بارود در یک مکان ناامن گذاشت چیز میشه، یعنی اعلام میشه. این هم اینطوریه. الان ملت ترک آذربایجان، تمام ملت ها الان به یک جرقه بستگی دارد. این ملت ها میخوان مرسی آزاد بشن. آره تموم کردم. ملت الوین ها میخوان جان. آزاد بشن، به سرنوشت خودشون تصمیم بگیرن. اصلا خسته اون زمان نباشید. باخت خیلی ما متشکرم. اصلا اون مسئله جداست. حالا اونم آقای بگیم مجید لطفا ببندید میکروفونتون رو. من یه عذرخواهی میکنم، باش ببندید میکروفون، باز نکنید وسط صحبت ها. خیلی متشکر الوین گرامی. جنبش سبز با جنبش انقلابی زن زندگی آزادی بسیار بسیار متفاوت هست. با احترام به نظر شما، اما انقلاب زن زندگی آزادی چه از لحاظ فراگیری، چه از لحاظ وسعتش در جامعه ایران، در جغرافیای ایران، چه از لحاظ خواسته ها، چه از لحاظ همین خواسته هایی که شما گفتین تلمبار شده که انباشت مطالبات بهش میشه گفت، خب اینها خیلی تفاوت های بسیار بسیار ریشه‌ای داشت و این قطعا اون پشتوانه این مسئله است، اما قیاسی مع هستش. آقای ناصر خیلی خوش آمدین. 3 تا 5 دقیقه میکروفون با شماست، بفرمایید، گوش میدیم به صحبت شما. سلام خدمت دوستان. من خیلی مزاحمتون نمیشم. 2 تا نکته دارم. یکی در تو بحث سیاست که دوست عزیزمون فرمودن و گفتن اما و اگر نداره، واقعا همچه چیزی نیست. یعنی یک سیاست یه چیز کاتینگ ایج نیست که مثلا توی چارچوبی بذاریش مطلقش کنی. سیاست تو بعد ذات خودش نسبیه، به خاطر همین هم میبینیم که میتونه منوف کنه تو شرایط مختلف. در خصوص بحث انقلاب، چیزی که من واقعا بهش ایمان دارم اینه که انقلابی که ما بهش میگیم از مشروطه به این طرف 120-25 سال پیش، واقعیتش اینه که از 200 سال پیش در واقع شروع شده. منتها دوران قائم مقام فراهانی و ببخشید قائم مقام فراهانی و امیرکبیر رو به خاطر اینکه حرکت توده‌ای نبود و در حد بالا فقط بود، اینو ما وصلش نمی‌کنیم به مشروطه. ولی از مشروطه به این ور در واقع ما بحثمون بیشتر روی اینه و تا همین الان همین ادامه داره. و من فکر میکنم دلیل عمدهش اینه که ما به جای اینکه با استبداد مبارزه کنیم با مستبد مبارزه میکنیم. آدینه کنیم این توی سیستم که ملت اگر ما موفق میشدیم که به مردم مفهوم استبداد رو بفهمونیم، ما یعنی خود ما هم نفهمیدیم هنوز، نمیخوام چیزی بکنم، ولی اگر مردم مفهوم استبداد رو میفهمیدن دیگه فریب نمیخوردن. مثلا توی انقلاب مشروطه یه دفعه به دلیل تنفری که از قاجاریه داشتن تمام ذهنشون میره روی احمد شاه، دیگه حواسشون نیست که داره یکی میاد که ممکنه بدتر از اون حتی باشه، یا همینجوری میاد جلو. در شهریور 20 دوباره همین تکرار میشه، دوباره میاد در دوران مصدق همین تکرار میشه. یعنی بحث مصدق و شاهه، بحث سیستم اصلا اینجا شما نمیبینید. برای همینم وقتی بحث سیستم نیست طرف هم نمیره سیستم سازی کنه براش. یعنی اگر آقای مصدق سیستم بر روی احزاب بیشتر تکیه میکرد، اینا رو آماده میکرد، نیروش رو آماده میکرد، به این راحتی کودتا با 4 تا لومپن و 2 تا روسپی و چه میدونم تیمسار زاهدی و با $10,000 و $20,000 و $1,000,000 این سرنگون نمیشد قضیه. همینو باز دوباره میام جلو. توی این نکته من همین بود که ما باید و چیزش هم هست، یعنی تالی فاسدش هم هست. غیر از این اینه که یه نفر میتونه بیاد مثل آقا هر چی جنایت بوده همه اصلا قبول، مال بابام بوده، من که نبودم که، من موقع 18 سالم بود. ببین یعنی راحت میشه سیستم منحرف کرد. یا آقای چه میدونم رؤسای جمهوری که میاد سر کار، آقا تقصیر احمدی نژاد بوده، تقصیر اون بوده، خاتمی بوده، اون بوده. راحت ملت و افکارشون میاد رو فرد. اگر ما بیایم روی سیستم تمرکز کنیم و فرد رو برآمده از اون سیستم معرفی کنیم که بیش از حد خودش بهش ما ندیم که اینو من باور نمی‌کنم. مثلا الان آقای خامنه‌ای برای چی میره به آیت الله جنتی رو که 96 سالشه برای 5 سال آینده دوباره تمدید میکنه؟ برای اینکه مطمئنه که این افکار، این رسانه ها همه فکر ذکرشون شورای نگهبان
در قیافه یک آیت الله جنتی میبینن. میگه خیلی خوب، من با این کارمو میبرم، عین کاری که زمان شاه هویدا و پروفسور عدل میکردن، میشستن لیست نماینده ها و مجلس سنا و چیزو تهیه میکردن، بعد میبردن پیش شاه و شاه یه خورده مثلا میگفت اینو نه، به نظر من نذارید، اون یکی رو بذارید بهتره. یه خورده داشت تغییرات توش، 2-3% تغییرات توش انجام میداد، زیرش امضا میکرد، خداحافظ، اینا میرفتن مجلس. و الان همین کارو داره شورای نگهبان میکنه. تمام فکر و ذکر ما، حالا چه به صورت جدی چه به صورت جوک و طنز و فلان، شده جنتی. آقا اونجا 12 تا آدم داره کار میکنه، یعنی اگه جنایتی اونجا داره اتفاق میفته، اون 12 تا به اضافه سلسله مراتبی که تو بیت رهبری میره. ولی الان تمام تفکرات اینه این آقا هم 2 سال دیگه میفته میمیره، پرونده نقض حاکمیت ملی که در طی 44 سال گذشته و قبل از اون طی 100 سال گذشته، حالا ما کار دیگه به زمان شاه نداریم، به الان که داریم که کار داریم که، و بسته میشه با مرگ آقای جنتی. همین من میخواستم اینو بگم که ما باید سعی کنیم تو این مباحثمون بحثای استبداد به صورت سیستمی بیاریم، بولدش کنیم، نذاریم که شخص بیاد. ولی فردا خامنه‌ای هم ممکنه بمیره بگن نه آقا الحمدلله مثلا یه بن سلمانی ما پیدا شده به اسم مجتبی، دیگه ایشون قراره حجاب آزاد کنه و نمیدونم کنار دریا و فلان و دیسکو و اینا و مشکل خاصی نیست. اینو من دارم میگم، و مخصوصا تو شرایط فعلی که متاسفانه ما مطالبات ما تقسیم بندی شده، یک سریش خب مربوط به گذشته است، یه سری زیربنایی دارن نگاه میکنن، بحث آزادی براشون خیلی مهمه، یعنی اساس آزادی مملکتی که باید همه چی به اون وصل باشه، ولی اینو میتونه بیاره توی ظواهر آزادی، چیزی که مرحوم داریوش و همایون هم میگفت ما به جای فرهنگ خیلی غرب. متشکرم. اگر جمع بندی بفرمایید ممنون میشم. نه، بحث من همینه، بحث من اینه که روی این سعی کنیم توی این بحثامون بحث استبداد رو به صورت یک سیستماتیک بیاریم بالا، تا اینکه روی شخص بیشتر تاکید بشه. خیلی ممنون که وقتی که من دادید. ممنون، سپاسگزار. سر وقتم تمام شد. جناب جمال، خوش آمدین. بفرمایید تا 5 دقیقه صحبت‌های شما رو میشنویم. اگر توجه داشته باشین من 30 ثانیه قبل از اتمام زمانتون یک زنگوله اون بالا میزنم که تو صحبتتون نیام که رشته کلامتون گم بشه. بفرمایید. سلام. نه نیاز نیست، چون من چیزی نیست، دارم رانندگی میکنم، صحبت خاصی ندارم، مگر اینکه خب یه مجموعه از صحبت جریان انقلاب رو به هر حال به این خلاصگی نمیشه کرد، این در حقیقت مشکله. ولی برای که یه سلامی کرده باشم خدمتتون، من مایک رو گرفتم. در مورد انقلاب، چه حالا انقلاب ایران و چه انقلاب‌های دیگر، خب تعاریف مختلفی هست از دیدگاه‌های مسائل اقتصاددان‌ها و جامعه شناخت‌ها. اون مسئله‌ای که برای من اهمیت بیشتری داره، دیدگاه‌هایی مثل سمیر امین هست. سمیر امین در حقیقت به عنوان انسانی که درسش رو از اقتصاد سیاسی یا مارکس انگلس و غیره میگیره و صحبت از انقلاب میکنه، اون جایی که در حقیقت هدف انقلاب رهایی استثمار انسان از انسان است. این خب بزرگترین دستاوردی هستش که یک انقلاب میتونه داشته باشه، که کتاب داره سمیر امین، جنگ و انقلاب رو در حقیقت میتونیم در اون قضیه توضیح بدیم. و به هر حال انقلاب تغییر و تحولاتی که در جهان رو به عنوان انقلاب میشناسن، خب یکی انقلاب 1789 هست فرانسه، بعد روسیه است 1917 و چین 1900 در حقیقت 49، که این رو در موضوعی به نام گذشت، یعنی در حقیقت لینکینگ هست، یعنی از هم جدا کردن، یا گسست، یه چیزی میگیم دیگه، یعنی دیگه در حقیقت اون اتصال رو پاره میکنه از مدار نظام جهانی سرمایه. در حقیقت این مسائلی که خب ویژگی های اون انقلاب هم داره. در مورد ایران هم این انقلابی که 57 به هر حال اسمش رو حالا خیلی تکنیکی روش بحث نکنیم، همون ادامه در حقیقت جیش هاست علیه او 1229 بود که دیگه کودتای رضاشاهی و بعدش هم 28 مرداد در حقیقت بود که این اتفاق افتاد. علیرغم این که در حقیقت
مسائلی مثل گوادلوپ و غیره، یعنی در تصمیم گیری اون انقلاب چند کشور در فرانسه شرکت کردند، ولی یادمون باشه که این بعد از اون بعد کشیدم جلو این آقا. بر حقیقت اون هم در این مدار بود که به هر حال جامعه ما آمادگی این قضیه رو داشت و به هر حال من دیگه بیشتر از این نمیتونم، پراکنده میشه تا بفرمایید. خیلی متشکرم، ممنون از مدیریت زمانی هم که شما داشتین. جناب محمد بفرمایین، صحبت شما رو میشنویم، بعد برمیگردیم به دوستان. البته قبل از محمد گرامی، مجید گرامی شما صحبت نکردین، اگر بله من صحبت کردم. من در رابطه بله با بله در تمایل به صحبت داریم، بفرمایید صحبت بفرمایید. آره از نه من هر چیزی بود که برنامه دیشبی بود. من اتفاقا الانم توی اتاق بودین، یه خانومی هست هر گاو گند چاله دانی کرد به من خیلی دوست دارم جلو جمعم با هم صحبت که عزیزم بود و شما هم داشتین از اتاق این خانم آمدین بیرون یه چیزی گفتین 100% یه چیزی صحبت من خیلی دوست دارم بدونم، برای که میدونی چه جریان، برای که ما به خاطر رفتیم اونجا که یک مشت ابله در کنار سایبری خط وزارت نشستن و داشتن این مسئله پیش بردن. انقلاب زمانی محقق میشه که اگر تو روز روشن بی نیروی اصیل انقلابی تهمت میزنن، باید محتوای کذب منتشر کردن، ما باید واکنش نشون بدیم. این یه چیز اصله. ولی این خانم هر چی تو دهنش بود و ما چیز کرد. اصلا من موندم. پدر ایشون رئیس دانشکده مشهد بودن، خیلی لطف داشتن به بچهای مجاهدین خلق ایران، به سازمان چریک‌های فدایی خلق. مجید من دیگه جان، الان من یه عذرخواهی کنم، اتاق من تحت میخوام شعاع و امشب مسئله قرار ندیم. میدونم یه مردک وزارتی آمده بود بالا، من نمیدونم اون رضا زرابی که کارش مشخصه، ولی من اجازه نمیدم یکی برم توی اتاقی مثلا شروع کنن از چریکا، از بیژن جزنی، از حمیدشا، من جلوشون مثل شیر وا میستم. این وظیفه منه، این وظیفه منه که رو خلق و ضد خلق الان میگه. پوریا جان عزیز، مسئله خلق و ضد خلق این باید مشخص بشه. و این شب هر چی آخه همین خانم که اینطوری تهمتایی که به ما زده، حالا منم حتی رژیمی کرد، من بسیجی و پاسدار رو اشکال نداره، من که خودم میشناسم، بک‌گراند خودم میشناسم که. ولی آخه قربونت وقتی ماشاءالله عباس زاده که بیاد، من تمامشون شناسایی کردم توی 2 سال و نیم گذشته. باور کنی عباس زاده میرفت تو اتاق حزب اللهی‌ها که همون اصولگرا بودن، حالا همشون حزب اللهی میگن، باور کن میرفت اطلاع میداد که من کدوم اتاقا رفتم کدوم اتاقا نمیرم. من خط دارم، من خط قرمز دارم. من مجید این جان، مجید جان مردک عذرخواهی بیاد ازت مجید تمام میکنم، جان، بذار مجاهدین مجید من رو جان، نوشتن. این روال اتاق رو جلو ببریم، مجید بعد جان، حالا اون صحبت رو با هم من خیلی دوست دارم آره حتما. بمون، میخوام یه واقعا لحظه باید مجید آقای خیلی جان، حنیفم متشکرم، مجید گفتم جان، ممنون. بیاد بالا. لطف مسئله کنید خیلی برای من میکروفوناتون مهمه. رو ببندید دوستان. کیه میکروفون باز کرده؟ ببندید من دوستان. باز کردم پوریای بله حنیف عزیز، جان من ببندید لطفا، حنیف لطفا باز کرده، ببندید. اجازه بده حنیف یه چیزی بله مشکلی بگه نداره. تموم کنه. اوکی مجید جان ببند. نظمی من اگر تمام. داشت، اگر ما نظم نداشته باشیم که اصلا از اولیه هم که رهاییم. نکته ای الان نوبت آقای محمد هستش. حنیف گرامی شما باز کردیم، بفرمایید نکته ای دارید در 30 ثانیه بفرمایید، که فکر کنم 2 نفر بعد از آقای محمد شما هستی. نه بفرمایید. پوریا جان، من نمیخواستم صحبت کنم عزیزم. من خواهش می‌کنم. اومدم بالا به مجید بگم که فقط در رابطه با این موضوع تذکر بده و اینکه من یه تشکر ازت بکنم چون من صحبت‌های شما رو هم شنیدم و ممنون بابت اینکه یادآوری کردی یه سری مسائل و اینکه هم این موضوع اصلا شامل حال حضرت عالی نمیشه. این موضوع کلی دارم میگم. ما جایی که متوجهیم داره اتفاقات نادرستی میفته یا نباید بمونیم، یا اگر میمونیم حداقل اخلاقیات این رو در واقع میگه. وقتی جایی میان، چون تاپیک امشبتونم در واقع هم عزیز زده پیروزی انقلاب تنها و تنها در امر ائتلاف راهبری و دارید در رابطه با همبستگی و یکپارچگی نیروهای دامنه اپوزیسیون صحبت میکنید، حداقلش اینه زمانی که یک جماعت ابله بیسوادی جمع میشن دور همدیگه
که مجموعاً رو همدیگه از این جماعت یه گلاغا در نمیاد، میگن سازمان مجاهدین با 120,000 شهید الگوش صدام حسین و حافظ اسده. ما اگر زمانی ما نسبت به این مباحث واکنش نشون دادیم، شک نکنید در جامعه انقلاب رخ خواهد داد. توده مردم نگاهش به مولد، محرک و پیشران و پیشتاز انقلابه. توده مردم آدم آهنی نیستش، ربات هم نیستش که اتوپایلوت خودش یه دفعه کوکش بکنیم سر تایمش بیادش حنیف جان اتوپایلوت اگر مدار قرار یه بگیره. سه من دقیقه تا صحبتم پنج تمومه دقیقه پوریا نه جان. نه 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 نه، من خواهش اصلا میکنم صحبتی تشریف ندارم، داشته من باش. مایکمو میبندم میرم پایین نه عزیزم. نه خواهش من میکنم خواستم همین رو پایینم. بگم، چون اون بله خانومم هم در رابطه با شما صحبت کرده بود، هم یه صحبتی در رابطه با بنده کرده بود، هم در رابطه با مشکل مجیدینا و هم در رابطه با آقای دادیار، و برای بله همین من اومدم رو استش. نه حالا اینکه نه من اصلا شما جواب تشریف اون خانومو نمیدم، چون اصلا دلیلی نداره من جوابشو بدم، بله بله ولی ما لطفا. یکم نسبت به واقعیت‌ها واکنش نشون بدیم، همین عزیزم. من بله میرم بله پایین، لطفا. شنوندم، گوش نه نه میدم عزیزم. لطفا تشریف داشته باش. من نکاتی که گفتی رو با هم در مورد صحبت میکنیم. یه دوست عزیزی محمد آخرین نفر هستش، ایشون صحبتش رو توی استیج ارائه بده، چون فکر میکنم ساعت هاست که منتظرم هست. بعد حالا شما تشریف بردی پایین، ما دعوتت میکنم بالا بیای. نکاتی هست، حالا یه نکته هم مخفول موند بین دوستامون، یک بحث پلمیکی شکل گرفت بین بهمن گرامی و امیر. سعی میکنیم که حالا یک آرامشی برگشته اون صحبت هم ادامه پیدا کنه. شما هم تشریف بیار بالا. یه مقدار یه مسائلی هم باید ایگنور کنیم دیگه، یه چیزای حنیف گرامی زیاد بهش دامن زدن به نظر من. حالا دیشب نمیدونم رفقا دوستان تشریف داشتن در اون اتاق، فکر میکنم مجید بود، دیگران بودن. خب یه جای دیگه بیش از اندازه اگر یک مسئله رو بخوای کش بدی دیگه یک شکل و شمایل دیگری میگیره. محمد گرامی بفرمایید. ببخشید من زیاد صحبت کردم. بفرمایید 3 تا 5 دقیقه. من دقیقه 4 و نیم برای شما یک علامت زنگ میفرستم. بفرمایید من محمد فکر جان. نکنم ببخشید به اگر زیادم نه معطل شدید و منتظر بودید. ببخشید. مرسی. صدای من میاد؟ بله بله کامل شفاف. بفرمایید. مرسی. عرض ادب خدمت همه دوستان، آقا عزیز و کلا حضار در روم. والا این بحث این انقلابه که یه مدتی که ما میبینیم بعضی دوستان میگن این انقلاب ژینا، من که معتقدم یه انقلابه، انقلاب نیست. نگاه کنید بعد این اتفاق، نگاه کنید ببینید مردم ایران کلن یک حسی برای براندازی توشون به وجود اومده. حالا که اونایی هم که حتی میگن قشر خاکستری، اون الان نگاه کن تو همین کلاب هاوس همش در مورد براندازیه. ولی مثلا ما درسته تو از سال 60 یک سری دوستان گفتن که ما یه سری اعتراضات داشتیم، ولی نگاه کن قابل مقایسه نیست. مثلا سال نمیدونم 98 یه بار ما گفتیم رأی ما کو، ما برای براندازی که نرفتیم، اونم یه تعدادی تو تهران بودن و دنبال موسوی بودن، شعار موسوی نمیدونم میر حسین یا حسین میر حسین، یعنی هنوز شعارها یا حسین و اینا بود. و هم اونایی که میبینید یه سری تو این مدت یه سری عده بودن که دنبال خواسته های فقط خودشون بودن. ما اونا رو نمیتونیم انقلاب بگیم. ولی بعد ژینا الان نگاه کن شعاری که از زن زندگی آزادی شروع شده و کلا جامعه زنان که پیشروان، واقعا میبینید در مبارزه زنان واقعا پیشروان تو این چیز. پس این یه انقلاب فکری، اول تو ذهن انسان ها این انقلاب وجود میاد که ما دنبال اینیم که براندازی میکنیم. و یکی از عوامل انقلابم که به پیرو نگاه کن، انقلاب که یه شبه یه ساله ما بیایم تو خیابون، اگه منتظری میلیونی مردم بیان تو خیابون، این یه چیزه به نظر من یک توهمه که منتظر باشیم چندین میلیون نفر، 20 میلیون نفر بیان تو خیابون رژیم عوض شه. همیشه انقلابا رو یه عده، مثلا آره بگیم 3-4% یا 5% از جامعه، همون زمان شاه مگه همه مردم تو خیابون اومدن شاه رو، یه عده که واقعا تصمیم میگیرن، یعنی یه عده مبارز واقعی تصمیم میگیرن یه رژیم رو عوض کنن، اینا مجبورن به یه نقطه میرسن
که دست به اسلحه میبرن در مقابل اون رژیم. و ایران هم اگه نگاه کنید در طول این مدت حساب کنید ببین تو سراسر کشور حدود 124 مورد ما دیدیم تو ایران که با اسلحه نیرو انتظامی رو کشتن، تو بانک زدن، یارو جلوی دوربین رفته تو بانک پفت زده تو مخ یارو. مگه قبلا اینجوری بود؟ یعنی مردم دارن به اون مسیر حرکت میکنن. خود رژیم هم اینو میدونه، زمانش هم همینجور بود. یه سری به قول اینا مثلا مجاهدین بودن، حالا نمیدونم توده، من خودم چون سن و سالم به اون چیزا نمیخوره، ولی چیزایی که تاریخ و شنیدیم و از دوستان مثل آقا عزیز و افراد اینا، خب تمام یه عده اومدن این رژیم شاه رو، یه چه 3-4% اونایی که اسلحه دست گرفتن، اونایی که واقعا دنبال براندازیان همه نیستن. چون مردم ایران، نشاید بگم حالا ما چون منظورمون ایران، مردم ایران یه مردم منفعت طلبی هن. اکثریت، یعنی اکثریت منفعت طلبن و هیچ وقت خودشون رو جلو نمیندازن. یارو میگه حالا من برم بمیرم واسه فلانی، ولی یه چند درصدی هستن که ما از اون چند درصد انتظاریم. این ائتلافی هم که این تاپیک هم در مورد صحبت کنم، این احزابی که ما در مورد صحبت میکنیم ما نداشتیم تا حالا. ما اپوزیسیونی نداشت. ما اینقدر اپوزیسیون فلج بود یا مثلا فشل بود به قول معروف، که خود جمهوری اسلامی اومد 4 تا بازیگر رو مثلا با بازیگرای 4 تا گذاشت تو جورجتاون و یه بیانیه فشل اصلا معلومه چی نوشته بود دادن تحویل، اصلا معلوم این که نشد اپوزیسیون. و این چون این از ضعف ماست. یعنی اونایی که میخوان رهبری کنن باید اون 3-4% مبارز تو ایران رو سازماندهی کنن. من معتقدم تا زمانی که مردم دست به اسلحه نباشن، این رژیم هی میکشه، هی مردم رو میکنه تو خونه، دوباره میان بیرون، دوباره میکشه. این چرخش هی ادامه پیدا میکنه. یا مردم هم دارن یواش یواش به این جنگ پارتیزانی میره و 100% میره، 100% شاید در خیزش بعدی مردم دیگه یه جور دیگه با این رژیم برخورد کنن و حتی اسلحه در برابر اسلحه و حتی شاید هم بیشتر. من معتقدم اینم. مرسی از وقتی که به من دادید که در مورد این صحبت کنم. مرسی. مرسی، ممنون. خیلی به موقع، دقیقا روی 5 دقیقه. اما 2 نکته رو من عرض کنم در صحبت شما. یک نکته که فرمودین که تعداد زیادی با اسلحه کشته شدن، چنین نبود. در جنبش انقلابی زن زندگی آزادی به گفته هرانا که یکی از معتبرترین و یا شاید به زرس قاطع بتونیم بگیم معتبرترین رسانه حقوق بشری ایران، 72 تا 73 نفر از نیروهای امنیتی کشته شدن. به هیچ عنوان هیچ کدوم با اسلحه گرم کشته نشدن، در درگیری‌های خیابانی بود. آقا این پویا، من که ببخشید من میام واسه من منظورم تو اون مدت نگاه کن، ما یه مدت بود 6 ماه بود، چقدر بود مردم تو خیابون بودن، ولی دیگه مردم به اعتراضات خوابید. بعد اون میدیدیم یه سری حملات پارتیزانی تو ایران میشد، تو بلوچستان، تو همون تو کردستان، تو ایزه، خرما، خیلی جا اگه برید آماری که بعد اون که خوابید، یه منظورم عملیات پارتیزانی که بعد خوابیدن اون شور و هیجانی که بود، که بعضی به نظر من خوابوندن اینو، با سیاست که خارج از کشورم بودن ترمز اینو کشتم. من منظورم بعد اونه. اگه سرچ کنی همین چند روز پیش 4 تا مأمور تو سراوان فکر کنم، نمیدونم کجا بود، زدن. و خیلی موردهای دیگه اگه بری سرچ کنید 120 خورده مورد داشتیم بعد خوابیدن اعتراضات که پارتیزانی بوده، مثل بله حملات پارتیزان. من منظورم این بود. بله بله. عرض کنم خدمتتون چیزی که در جغرافیای بلوچستان هست چیز جدیدی نیست، مسائل دیگری است. اینو ما نمیتونیم مسائل رو با هم قاطیش کنیم. خب جنبش انقلابی زن زندگی آزادی برخلاف جنبش های دیگر با تغییر رویکردهایی که حتی طی 5-6 سال اخیر بعد از دیماه 96 که عبور جامعه نه فقط در شعار
اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا، اون شعاری که داده شد نه فقط در عمل بلکه در پراتیک، نه در شعار بلکه در عمل و پراتیک هم شاهد این مسئله بودیم که عبوری که جامعه توده های ناراضی قش فرودست جامعه برآمدش رو ما در آبان 98 دیدیم، تغییر روی کردی که در سال 1400 و دوباره این آتشفشان در 1401 شاهد این مسئله بودیم. اون مسائلی که شما میفرمایین اونو ما نمیتونیم چون این شخص محوره و اینو ما نمیتونیم منتسب کنیم به مسئله. قطعا یک بغض فروخورده بوده، قطعا یک مسائلی پشتوانه داره، اما اینکه بخوایم روش حساب کنیم و اینکه استراتژی راهبرد رو اینجور تعریف کنیم چنین چیزی نبوده، بلکه هیچ کس هم نمیتونه فردا رو پیش بینی کنه، همون جوری که در 1400 هیچ کس نمیتونست پیش بینی کنه در شهریور، مهر، آبان، آذر و دیماه نزدیک به 70 و اندی نیروی امنیتی سطح بالای حکومت کشته بشن. و یک نکته دیگری در رابطه با منفعت طلبی جامعه فرمودین، چنین نیست. 100 سال اخیر، من در اولیه صحبتام عرض کردم خدمت همگی رفقا و عزیزان، 100 سال گذشته نشون داده جامعه ایرانی با تمام مشکلات، با تمام این مصائب و مسائلی که داشته در رابطه با حکومت‌های استبدادی که روش بودن، چه شیخ و شاه و همه جورش، اما همیشه در بزنگاه‌ها نشون داده که اهل هزینه دادن همه گونه هزینه ای، یعنی از جان گذشتن گرفته تا تبعید، تا زندانی ها کشیدن، تا شکنجه و مسائلی که دیگه ما نمیخوایم بازش کنیم بیش از اندازه. من حنیف گرامی خواهش میکنم شما یه تشریف بیارید بالا، نکاتی داشتی اونا رو بفرمایید، بعد امیر و بهمن رو داشته باشیم. اون صحبتشون نمیخوایم اون صحبت به قول اسلامیون ابتر بمونه، میخوایم اون صحبت پایان پیدا کنه و صحبتشون رو من چون قطع کردم به دلیلی که یه مقداری نمیخواستم توی یک جدل وارد شن ادامهش ندادیم. حنیف جان شما تشریف میاری بالا؟ اگر تشریف میاری من براتون دعوت میفرستم، تشریف بیارید بالا. نکاتی داشتید بفرمایید، اگر نه مجید جان شما بفرمایید نکاتتون رو. من نمیتونم دیگه دعوتش، بلکه دعوتش کردم نمیتونم بیارمش بالا. اگه شما میتونید بیارینش بالا ممنون میشم. مرسی. بله من فرستادم، اگر تمایل داشته باشه حتما در خدمتش هستیم. ممنونم. شما نکته‌ای داری مجید جان بفرمایید، که اگر نه که نکات بهمن و امیر. آقای عظیم دکتر من دیدم میکروفون شما رو زدین، بفرمایید دکتر عظیم شما نکتهتون رو بفرمایید، بعدش بهمن و امیر رو داشته باشیم. بفرمایید. بله عزیزان، من بعد چند بار مایک زدم میخواستم کامنتی بدم، البته من عذرخواهی میکنم اگر تو صحبت ها بوده ندیدم، ببخشید. بفرمایید. نظریات متنوعی رو مطرح کردم، ولی واقعیت اینه ببینید عزیزان، اگر چنانچه هدف به شکل تاثیرگذاری بنیادی باشه در این فرایند جابجایی به اصطلاح نیروی تصمیمگیر تصمیم ساز، قبل از هر چیز باید هر ائتلافی باید تخصصی باشه و بر مبنای واقعا شناخت درست از ساحه‌های مختلف ساختار اقتصادی اجتماعی یک کارگروه‌های شکل بگیره از طرف احزاب و سازمان‌ها و نیروهای درون برون که بتونن تو اون برنامه به اصطلاح آگاهی بخشی و همراهی یا به اصطلاح پیشگامی خودشونو به طور شفاف و روشن در جلوی جامعه‌ای که واقعا انتظارش دارن این تحولات رو به سرانجام مثبت و ترقی خواهانی برسونن پیش ببرند. این یه مسئله اساسی است. عزیزان از تبعیض میگن، از رانت میگن، از دزدی میگن، ما باجا اینا همه روشنه، دردها که مشخصه.
ما رانت و تبعیض و عقب نگه داشتگی شده مناطق مختلف رو داریم. به این خاطر من روی مثال صحبت نمی کنم، فقط تأکیدم بر اینه که این روند رو به چه شکل ساماندهی کرد تا بتونیم واقعا هدفمند و با هزینه کمتر در جهت ترقی و در نهایتش همون توسعه و امنیت پایدار و همه جانبه است که زیبنده این کشور رنگین کمان واقعا با تنوع‌های مختلف هویتی، پیشینه‌ای و همه ساختارهایی که واقعا ما شما در نظر بگیریم در دنیا خارج از این نبوده است. ساختارهایی پیش رفتند از نظر ساماندهی ائتلاف‌ها عزیزان که واقعا ساختارها رو خوب شناختن. یعنی ما شما باید سیستم و ساختار ناکارآمد و یا ناکاربلد و لبه تیغ ببریم. اینها رو باید نشون بدیم به اون وضعیتی که درش گرفتاریم. اون موقع راهکار رو میتونیم راحت پیدا بکنیم. به نظر من علت اصلی تمام این تلاش ها که به سرانجام مثبت نرسیده همین ناکارآمدی، ناکاربلدی بوده است که در سیستم تصمیم گیری و تصمیم سازی غالب شده و ایران رو متاسفانه در حالت عقب نگه داشتگی و جامعه رو دچار گرفتاری های معیشتی نگه داشته است. امیدوارم با کارهای تخصصی و حرفه‌ای بتونیم اون راهبری که و عزیزان علاقه‌مندن بهش دستیابی داشته باشیم. زنده باشید. خیلی متشکرم، ممنون، سپاسگزار. امیر گرامی یا بهمن اگر میخواین اون صحبت رو نفری 2 دقیقه، نمیخوایم دیگه به قول معروف مسئله رو باز کنیم دوباره از نو، اما اگر نکاتی مخفول مونده بفرمایید. امیر جان شما میکروفون میزنید، بفرمایید. مرسی پوریا جان. من 2 نکته رو اشاره بکنم. حسن که یه موضوع دیگه بود حقیقتش تو ذهنم بود که ارتباط داشت به تیتر به اصطلاح روم. متاسفانه اون رفت کنار، ولی امیدوارم بعداً بهش صحبت کرد. ببین 2 نکته‌ای که میخواستم بگم، این دوست ما که ایراد گرفت من میخوام اراده گرایانه، من تعجب کردم کجای این حرف من گفتم که اراده گرایانه ما باید انقلاب کنیم. اصلا حرف من این نبود. ثانیاً یه مورد دیگه هم که ایراد گرفتن که من 56 29 بهمن میگم، منظورم این بود که ببین اون جنایتی که در اون سالهای قبل صورت گرفته بود در رابطه با آذربایجان، اون تو ضمیر آذربایجانی اون ترکا بود. من الان وقت نیست بیام تعریف کنم اون چیزی که از مادرم پسرمون شنیدن در رابطه با اون قضایا، که مطمئنم که خب مادر من اینا رو دروغ نمیگفت، یا اون پسرمون که خودش اصلا ضد فرقه بود اینا رو تعریف میکرد. حالا اینو بگذاریم که نه، من منظورم اون بود که به نظرم هم اشتباه نمیکنم، ولی به قول معروف عقل حکم میکنه که بگم که شاید من برداشتم غلطه، ولی فکر میکنم، من خودم فکر میکنم 99% این برداشتم درسته. این در رابطه با اون که ایشون گفتن که نمیدونم 57 29 بهمن ارتباطی به قوم داشت. حالا بگذاریم. یه موردیه که ببینین ایشون شرایط امروز را خیلی جالبه برای من با سال 60 مقایسه میکنه. بابا جان سال 60 خمینی دستش اینطوری بالا میبرد 1 میلیون همین دنبال روهاش خیابون میومدن. همونایی که الان اصلاح طلب شدن دو آتش سلطنت طلب، اینا تیر خلاص زن بودن، اصلاح طلب بودن، خیلی هاشون دعای کمل میرفتن. شما اون شرایط با الان مقایسه میکنی، آخه من تعجب میکنم. بعد خودت میگی که من در با توده ها و فلان اینا، آخه این خنده‌دار نیست؟ ثانیاً اون اعتصاباتی که این چند مدت در حتی محیط های کارگری ما داشتیم، کشاورزی داشتیم، معلم داشتیم، اینا بعد چیه؟ اینا معزی چیه؟ شما فقط چون پیروز نشده که پس اینا انقلاب نیستن. میتونی اینو بحث بکنی که رهبری مشکل داره، این درسته، ما اینو میتونیم صحبت بکنیم، ولی نیام الان با 60 الان مقایسه کنیم. میام خمینی مرگش هم مشخص سال 60 دیگه، کفنشو پاره کردن. چقدر آدم نشون میداد.
همون توده های که میگه همونا بودن دیگه. من منظورم اینه، شما چطوری این شرایط رو با الان مقایسه میکنی؟ خیلی عجیبه برای من. همین، من دو تا نکته بود که گفتم عرض بکنم. خیلی متشکرم. من میخواستم این چون یه موقعی در صحبت ها اون مغز کلام مفهوم در حالتی که یه مقدار احساسی و تشنج هستش ادا نمیشه و تبدیل به یه پلمیکی میشه و بحث به جایی نمیرسه. من عذرخواهی میکنم از جفت شما بزرگواران که پیشکسوت هم هستین در عرصه، سالیان مبارزه میکنید و استوارم هستین در این راه. من اون لحظه که اگر قطع کردم ادامه دادم اتاق رو فقط به این منوال بوده. بهمن جان نکات شما رو هم میشنویم، بفرمایین. میکروفون در خدمت شماست. من پیش از این که صحبت رو بکنم، یه آقایی بود به اسم این دوست عزیز یه چیزی از قول من گفت که من اونو نگفتم، اشتباه گفت. من گفتم که سیاست با اگر نمی شود سیاست کرد، نه اینکه اگر مگر ندارد. اینو درسته، علمیه، برید تو جامعه شناسی سیاسی، علوم سیاسی بخونید، حتما اینو خواهید دید. ولی در مورد صحبت های دوست ما، من خیلی خوشحالم با کسی بحث بکنم که حداقل حرفا رو گوش بکنه و بفهمه طرف چی گفته. من کجا گفتم امروز رو خواستم با سال 60 مقایسه بکنم؟ ضبط شده اتاق. اصلا همچین حرفی مزدم. من گفتم که سال 60 هم کلی آدم کشته شد. در جواب عزیز که میگفت که الان دارن آدم میکشن پس انقلاب است، گفتم نه، صرف اینی که سرکوب میکنن آدم میکشن انقلاب رو با این توضیح نمیدن. انقلاب یه امر جامعه شناسیه، تعریف خودشو داره. در سال 60 هم خیلی آدم کشتند. من مقایسه کردم، نه این که امروز با سال 60 یکیست. توجه میکنین؟ بحثایی که میشه میدونی، یا مثلا در مورد این قضیه آذربایجان که فرمودن. ببین دوستان عزیز، نه تنها شما میدونی، شما اگه مادرتون براتون تعریف کنه، ما اینا رو خیلی سال پیش خوندیم، میدونیم چه جنایت هایی شده تو آذربایجان. تمام اینا رو میدونیم. ولی بحث بر سر اینه که حرکت سال 56 آذربایجان بر بستر کشتار سال 25 نبود. می تواند خشمی از اون در ذهنیت آدم ها باشد، ولی در سال 56 یک دورانی بود که مارکس بهش میگه دوران انقلابی. یعنی بحران‌هایی در جامعه وجود دارد که بر بستر اون بحران‌ها میتواند اعتراضات شکل بگیرد. مثال میزنه سال 1948 هنوز بحرانی که بر بسترش انقلاب صورت گرفته بود فروکش نکرده بود است. پس الان دوران انقلابی است. اینو مارکس میگه. هجده و برومر، برید بخونید. جامعه در شرایط بحران انقلابیه. از سال 25 تا سال 56 اوائل 56 جامعه در شرایط انقلابی نبود، در دوران انقلابی نبود. از سال 32 و به همین دلیل بود که در سالهای 47 در سالهای اواسط دهه 40 نیروهایی که دلشان برای این مملکت میسوخت رفتن راه چاره دیگر پیدا کردن، مثل مجاهدین، چریکا، دست به اسلحه بردند. اگر فضای جامعه فضای انقلابی بود هیچ کدوم از اینا دست به اسلحه نمی بردند. میخواستند دیکتاتوری رو بشکنند.
برید بحثاشون رو بخونید. حداقل مال چریکا رو دیگه من از حفظم، حالا شاید مال مجاهدین رو خوب نتونم بگم. بحث اینجاست که ما تعریف ها رو بکنیم. من میگم که حرکتی که امروز در جامعه وجود داره یک جامعه ملتهبیه، هر آن امکان داره بیرون بزنه. انقلاب ژینا، حرکتی که به اسم ژینا ثبت شد، توجه میکنی ادامه پیدا نکرد، ولی التهاب ذهنی اون در جامعه ادامه داره و این بستری است که میتواند دوباره شرایطی بدتر از اون و یا به قول ما بهتر، به قول رژیم بهتر از آن برای جامعه انقلابی ایران جامعه ایران به وجود بیاره. ایرادی که بحثی که من با عزیز میکردم و شما متوجه نشدید چه میگفتم، من میگم بحث من اینه که انقلاب کار توده هاست، نه کار سازمان های سیاسی. سازمان های سیاسی می توانند در بهترین حالت اگر در داخل باشند، اگر حرکاتی صورت میگیره سازماندهی کنند، خط بدهند. الان که در خارجن می توانند کمک باشند، تبلیغ کنند و اگر اون موقعیت را دارند در داخل سازماندهی بکنند. سازمان سیاسی، حزب سیاسی انقلاب نمیکنه که، نمیتواند انقلاب بکند، چون انقلاب مفهوم داره، یعنی ریختن مردم به خیابان برای تغییر رژیم. سازمان سیاسی تو خونه تیمی باشه، ایران باشه باید تو خونه تیمی باشه. کجا میتونه بیاد کف خیابون انقلاب کنه؟ در سال 57 در گیرودار انقلاب بهمن ماه سازمان چریکای فدایی خلق 35 نفر بودند. تو خانه های تیمی هنوز انقلاب رو باور نکرده بودند. وقتی که حرف از انقلاب میزنیم حرف از خیابان است و مردم، نه سازمان سیاسی یا حزب سیاسی. 30 ثانیه لطفاً بهمن جان ممنون. جنبندی. کافی. خیلی متشکرم، ممنون. من خوش آمد میگم رفیق ارزنده گرامی فرزین بوستاجانی از دوستان قدیمی ما تشریف آورد روی استیج. ولی من یه نکته عرض کنم، جنبش انقلابی ژینا یک ببخشید کتابی. پوریا میام تو حرفت، من میخوام خداحافظی کنم برم، چون واقعا دیگه خیلی خوابم میاد. خواهش شب می‌کنم. بخیر. قربانت شب برم. شما خیلی خیلی متشکر، ممنون که قربان تشریف داشتید. خدا. قربان شما. جمله بگم پوریا جم... جان. بله من یه نکته عرض کنم عزیز جان، شما بعد فرزین. جنبش انقلابی رو من به مثابه اون تعریفی که حمید اشرف، من هیچ گونه ارزیابی از عملکرد سازمان ها احزاب در طی تاریخ نداریم، چون همه چی رو باید در اون کانسپت زمانیش بذاریم اونجا باید تعریفش کنیم. اما اون نکته ای که بعد از سیاه‌کل و اون مجله 20 صفحه، یه مقاله حداقل 12 صفحه‌ای که حمید اشرف در رابطه با مسئله و اون رخداد سیاه‌کل نوشت، یک نکته‌ای درش هست که با پاره شدن اون اتمسفر خفقان، که اون نکته رو ما امروز در جامعه می‌بینیم طی یک سال اخیر، این اتمسفری که وجود داشت پاره شد و اون به اصطلاح حاله‌ای که دور رژیم بود در تمام ابعاد، 70 کشته امنیتی رژیم در کف خیابان، یعنی از سرهنگ اطلاعاتی گرفته. ما میدونیم اینو که نیروهای اطلاعاتی در جمهوری اسلامی که اتیکت روی سینه‌شون نیست،
یک آدم شخصی مثل یک بقال، مثل یک مهندس، مثل یک پزشک لباس شخصی در خیابان. اما شناسایی شدن، کشته شدن در کف خیابان یک سرهنگ یا رئیس اداره اطلاعات یک شهر نشان از این دستاوردها میده که جامعه به یک سمت دیگری اومده. قیاس ملفارقی است جنبش سبز با جنبش زن زندگی آزادی. جنبش سبز جنبش پایین میدان انقلاب بود، بالای میدان انقلاب عذرخواهی میکنم، اما جنبش ژینا یا آبان 98 این متعلق به پایین جامعه بود و دستاوردهاش هم امروز داریم میبینیم. عزیز جان نکاتت رو بفرما، بعد فرزین بوستاجانی عزیزم صحبتشو بفرمایید. بله، من فقط به سه نکته در رابطه با گفتار رفیق بهمن عزیز بگم. یک، انقلاب یکی از تاثیرات انقلاب اینه که روابط رژیم گذشته رو استبداد و در شکستن استبداد روابط اجتماعی جامعه رو در حل تضادها و روشن کردن تضادها نشان. مثلا عبور از دنیای کهن و شعارهایی به دنیای نوین. انقلاب ژینا همه شعارهای گذشته رو که مردم بر پشت بام ها اذان و الله اکبر و موسوی و کروبی میگفتن بدل کرد. انقلاب تضادهای طبقاتی رو تا آنجا بالا برد که نهادهای اجتماعی به صریح‌ترین وضع ممکن که در 100 سال اتفاق نیفتاده بود، نهادهای عدالتخواه اجتماعی رو آنچنان بالا آورد که مرزهای طبقاتی رو مشخص کرد. یعنی تمام نیروهای ارتجاع از منشور اصناف متشکل صنفی مستقل دفاع نکردند و حمله کردند و احزاب و سازمانهای چپ و انقلابی عدالتخواه از آن بهترین پشتیبانی کردند، هر خط و مرزهای جامعه را به هم زد. 3. من هرگز نگفتم که احزاب انقلاب میکنن که رفیق مرتب میگوید که احزاب انقلاب نمیکنن. نه خیر، احزاب انقلاب نمیکنن. انقلاب کار توده هاست، اما احزاب کارشون به پیروزی رساندن انقلاب است. همه انقلاب‌های بزرگ جهان در رهبری سیاسی و ائتلاف‌ها به انقلاب رسیدند و پیروزمند شدند. انقلاب هندوستان در کنگره رهبری کنگره ملی به پیروزی رسید. کنگره آفریقای جنوبی در رهبری به پیروزی رسید. انقلاب کوبا در رهبری به پیروزی رسید. انقلاب بزرگ اکتبر هم در رهبری به پیروزی رسید. کار احزاب به پیروزی رساندن و تضمین پیروزی انقلاب است و بدون ائتلاف سیاسی در همین اکنون ما هرگز این انقلاب رو نمیتونیم پیروزمند کنیم. سپاسگزارم. مرسی. من یه نکته از شما بپرسم، این ائتلاف سیاسی که مد نظر شماست آیا با شکل و شمایل جامعه امروز، فلسفه نو، روزگار نو، اندیشه نو و جامعه امروز ایران که یک جامعه جنبشی در تمام سطوح، انباشت مطالباتی که طی 44 سال اخیر بوده، من یک مثالی همیشه میزنم، میگم در دنیا نمونه است. ما یک نهادی داریم به اسم دادخواهان، در هیچ جای دنیا سابقه نداشته. یک بار در مجارستان این سالیان پیش، دهه‌های پیش، به سطح خیلی خیلی ضعیفتر از این مسئله که امروز ما شاهدش هستیم. اما ما از دادخواهان داریم تا معلمان داریم، تا کارگران، زنان، ملیت‌های مختلف و جنبش دانشجویی. حتی امسال، یعنی در این یک سال گذشته، حتی دانش آموزان هم دیدیم که در خیابان بودن. این مسئله‌ای که شما می‌فرمایید آیا در تعامل با جنبش‌های اجتماعی یا نه احزاب و سازمان‌هایی که متاسفانه خارج از کشور هستند به دلایل نوع نظام
که میتونن اینها حتما باید یک بعد تصمیم گیرنده باشن یا اینکه نه در تعامل با داخل؟ اگر اینو جواب کوتاهی بدید ممنون میشم از اینجا. بسیار پرسش قشنگی بود. من اجازه بدید ببینم که صدام درسته. الان صدا من هست؟ صدا خوب است؟ بله بله، فقط اینم تکمیلی بسیار داشته باشیم، اتفاقا صدا اینم مد نظر داشته باشه عزیز جان. در نه، یک بهمن دقیقه ماه بیشتر سال گذشته یک 12 بند طلایی رو یک منشور حداقلی مطالباتی تشکل‌های صنفی در داخل کشور که من حیث المجموع رهبران میدانی خیابان بودن عرضه کردند. حالا اینو من میخوام ببینم چجور شما میتوانی این رو با اون تفکری که شما فرمودین اینا رو به هم برسونید. بفرمایید. بزرگترین تأثیر این انقلاب بزرگ که مضمون رنسانسی داشت به هم متصل کردن ابعاد داخلی و خارجی این انقلاب بود. یعنی داخل و خارج رو آنقدر به هم وابسته کرد که جدا کردن اونها از همدیگه مشکل. این یک. دوم اینکه خط و مرزهای جامعه ایران و دو قطبی بودن ایران رو برای همیشه حل کرد. یعنی بین مرکز و حاشیه ایران که همیشه جدا بودن، نخستین بار مسئله یک پارچگی ایران رو از ژرفای دل که سوری بود و در واقع مرکزیت خونین بود که ملت ها نمیپذیرفتن، ملیت ها ایران برای نخستین بار به طور ژرفا تغییر داد و یگانگی ملی ایران رو بین حاشیه و مرکز وصل عمومی میلیونی کرد. یعنی جانم بدای ایران از کردستان و بلوچستان و از تهران، کردستان، بلوچستان چشم چراغ ایران، این یگانگی ملی رو به صورت انقلابی واقعی حل کرد که هیچ کس تصور اونو نمیکرد. این بزرگترین بخشش. و بین دو تبعیض بزرگ، تبعیض زنان و تبعیض ملیت ها، مسئله ملی رو حتی در بزرگترین پلتفرم سیاسی خودش که منشور مستقل تشکل‌های صنفی بود حل کرد. این بزرگترین انقلاب بود. یعنی یک فرهنگ نوین دنیای ما را از دنیای کهن به دنیای نو تثبیت کرد. اینا بزرگترین دستاورد این انقلابه و به همین امر این یک انقلاب بزرگ بالاتر از یک انقلاب، بلکه یک رنسانس جهانی است که تأثیر جهانی هم خواهد داشت. سپاسگزارم. ممنون عزیز دادیار گرامی. فرزین جان خیلی خوش آمدی، بفرمایید نکات شما رو و میشنویم. اما اجازه بده یه جمله دیگه هم بگم. نیروهای حزبی مبارز دو استبداد رو در تئوری به هم رساند، به این شکل که همه احزابی که در دو استبداد رزمیده بودند و مضمون عدالت خواهانه داشتن و از کشته ها پشته ساختن، مانند حزب توده ایران، مجاهدین، بخشی از فداییان، حزب چپ ایران و به ویژه احزاب ملیت ها رو در تئوری ایران، دموکراسی، حقوق بشر، جدایی دین و فدرالیسم هماهنگ کرد. این هیچ نیروی دیگری بجز انقلاب شینا قادر به این اتصال عمومی نبود در تئوری. سپاسگزارم. خیلی متشکرم. البته یه نکته رو مد نظر داشته باشید، دیگر احزاب ملیت ها به اسم اتنیک یا قوم یا هر چیزی به اون معنای سابق وجود نداره. به دلیل گستردگی پیوندها و درم آمیختگی قومی و ملی که در ایران شکل گرفته، این احزاب سراسری شدن. یک حزبی مثل عرض میکنم حزب دموکرات کردستان حزبی نیست که فقط مختص به جغرافیای کردستان یا کرمانشاه، ایلام و اون مناطق باشه. اینو ما میتونیم تأثیرش رو در حتی مرکز، شمال، شرق و کل ایران ببینیم. همونچون که در سالگرد دکتر قاسملو شاهد این مسئله هم بودیم. فرزین جان بفرمایید. خیلی 3-4 بار من شما رو صدا کردم زیبایی بود. مرسی. بله نکات زیادی میاد ولی خب بفرمایید شما. فرزین جان بفرمایید، میکروفون بله. باشه.
مرسی، خیلی ممنون. صدامو داری پوریا جان؟ بله بله، کامل شفاف. مرسی. اولا درود و سلام میفرستم به همه دوستان، کسانی که در استیج هستین و کسانی که در پایین هستین. عرضم به حضورتون که بحث‌های تئوریکو میشه خیلی زیاد کرد، کاری هم نداره و همه ما که متعلق به اون نقد هستیم وارد همه این جریانات هستیم. ولی 20 روز دیگه من الان میتونم بحث کنم آقا این بحث ملیت ها غلطه، من میتونم بحث بکنم بحث عدم تمرکز درست است، من میتونم بحث بکنم یک ارتش برای دفاع از مرزهای ایران درست است، نه اینکه هر استانی واسه خودش یه دونه ارتش داشته باشه. من میتونم بحث بکنم که این بحث های فدرال هم حتی غلط است، ولی عدم تمرکز درست است. منتهاش الان وقتش نیست این بحث ها رو کردن. 20 روز دیگه ما مسئله سالگرد جیناه بزرگ، رمز پیروزی، سالگردش رو داریم. چه بکنیم که ما بتوانیم یک، از ائتلاف بگذریم. ائتلاف راه بسیار طولانی است، جبهه درست کردن راه بسیار طولانی است. ما در تدارک انقلاب هستیم. یکی از خطاهای تئوریک اینه که همه فکر میکنن الان در انقلاب هستیم، بعد یه خورده فرو میشینه، بعد ناامید میشه. بذارید یه چیزی بگم. من هر روز یکی از دوستانم هم سن سالهای من از این جهان میرم، هر روز خبر رو میشنم، برای اینکه من در کنفدراسیون بودم و این دوستانی هم که میشنوم همشون در کنفدراسیون بودن، از محمد امینی گرفته، تورج مرادی گرفته. سن ما به یه جای رسیده که من مرتب دارم نگاه میکنم. ما به عنوان اون نسل به هر ترتیب آرمان سوخته هستیم. به جای این که برای این 20 روز 25 روز چه بکنیم که رژیم رو مستحصل بکنیم، همون جوری که بحثایی رو کردیم، پوریای عزیز در جریان هست راجع به تحریم انتخابات و فکر میکنم اون گفتمان رو تونستیم حتی در ایران هم کنیم. الان وقتی این است یک، اتحاد عمل بکنیم. اتحاد عمل یعنی چی؟ من دیشب این بحث اتحاد عمل رو کردم، یکی میگه اتحاد که اینجوری نمیشود اونجوری نمیشود. آقا اتحاد عمل با اتحاد فرق داره. گفتم یه اتحاد عمل هست، یک وحدت نظری هست که میشه حزب یا میشه یه بلوک. بعد عرضم به حضورتون که یک جبهه هست، ما تاکتیک داریم، استراتژی داریم، همه ما میدونیم اینا رو، و یک هدف داریم، یک چشمانداز داریم. تاکتیک ما میشه اون اتحاد عمل. ما بعضی موقع تو تظاهرات ها همدیگر هم نمیتونیم تحمل بکنیم تا بریم ائتلاف بکنیم. این یه پروسه است. تا به اون پروسه نرسیم، اون دگرگونی، اون انقلابی که همه میگویند اتفاق نه، ولی رنسانس داره اتفاق میفته. این حرف آخر عزیز درسته، رنسانس در ایران داره اتفاق میفته و اتفاق افتاده. بخش عظیمش این که زنان ما بی چادر و بی روسری و اینا میرن، حتی اگر کوچیک باشن، اثر خودشو گذاشته این تدارک انقلاب اینا. و من معتقدم اتحاد عمل یعنی این که ما دفاع بکنیم، اگه تظاهرات میریم با همدیگه سرگرم و دعوا و بزن بکوب و پرچمای همدیگه رو گرفتن و از این حرفا نشیم، بحثای انحرافی نکنیم. یه بحثای طوری که خیلی هم جالبه، عزیز بحث فدرال نمیکنه، من بحث عدم تمرکز میکنم، نتیجهش هم یکیه. بذارین نمیده منتهی فرقای کوچیکی داره. واژه هاست، فقط واژه هاست. من به نظر من در این اتحاد عمل و برنامه ریزی کردن مهم است. بقیه بحثا ما رو به انحراف میبره. رژیم در اتاقهای فکری خودش
داره برنامه ریزی میکنه چجوری سرکوب کنه، ما در اتاقهای خودمون که حالا فکریشو بذاریم کنار چجوری همدیگر رو بزنیم. من حتی با اون که با مجاهدین خلق، ببینید من از بچه های کنفدراسیونم، یعنی یادتون باشه با همه این تو همه این بحثا از بحث‌های بهرام آرام بودم، با اون که جبهه ملی بودم، از بحث‌های بهرام آرام بودم، تغییر شهرامو میشناسم. من یادم رفت این بچه بابل سرم بود برتر چریکای فدای خلق خوب میشناختم. زمانی که ریختن تو آلمان محمد حرمتی پور رو و این خانم اشرف رو گرفت پلیس آلمان، در اون جریانات بودم، در همه این جریانات بودم. الان وقتی این بحث نیست، بحث درست این است برای اینکه بعضی بچه ها یه چپ قدیم، چون همشون ضد سوسیال دموکرات بودن، الان چون همشون شدن سوسیال دموکرات در حرف، من میگم من طرفدار سرمایه‌داری ام، چون معتقدم سرمایه‌داری پتانسیل دموکراسی داره و در سرمایه‌داری لیبرال دموکراسی رفاقتی نه، سرمایه‌داری چی؟ سرمایه‌داری رقابتی. خود علیرضا داوری که پوریا میشناسدش تو همین کلاب هاوس می اومد و معتقدم امنیتی هم هست، برای اینکه بعضی از دوستان و یاران سابقم میرفتن تو اتاق میدان، من اصلا آمدم از این جریان بیرون کلاب هاوس برای حساب، برای اینکه اون خطکشی قاطع رو باید با اون آدم ها داشته باشیم، ولی نه با کسانی که میخوان براندازی بکنن، در جبهه براندازی هستن. من با مجاهدین خلق، با چریک فدای خلق، با نمیدونم طرفداران نظام مشروطه پادشاهی، با هر کی حتی جدایی طلب، استقلال طلب، فدرالیست، هر کی دیگه باشه دور هم باید جمع بشیم، این جریان رو به بهترین وضعی پیش ببریم و با شکوه‌ترین وضعی اجراش بکنیم. جریان ما اینه. تو این 20 روز آینده همش باید بحث کنیم چجوری تشکیلات انجام بدیم، چجوری همه با هم دیگه در مقابل این رژیم باستیم. رژیم از کنار ما با هم دیگه بودن وحشت داره. از من جبهه‌ای کنار یک توده‌ای که بسیارم باشون در خیلی جریان اضافیه دارم، برای خیلی خوب میدونم چی شده، میدونم KGB چی کار کرد. نه اینکه همه توده یا طرفدار KGB بودن، بلکه KGB یار گرفته بود از درون حزب توده و میگفت دیگه با سازمان تماس نداشته باش. KGB از اکثریت یار گرفته بود، میگفت با سازمان دیگه کار نداشته بود و مستقلم کرده بود. و این سپاه پاسداران فکر نکنید این آخوندهای بی سواد و بی شعور و عقب افتاده این رو به وجود آوردن. از یه جای دیگه جریان بدیم. ما قربانی شدیم، ما نسل آرمان سوخته ایم. نذارید این نسل آرمان سوخته بشه، چون فردا من ممکنه نباشه به علت سن، فردا ممکنه من نباشه، فردا این عزیزم نباشه. حداقل بیایم این در موندنمون سرنگونی این رژیم رو حداقل ببینیم. همین. مرسی، خیلی ممنون، ببخشید اگه حرف پراکنده زدم. مرسی، سپاسگزار. هیچ آینده‌ای متصور نیست برای ایران در هر سطحی، با هر گرایشی، با هر تاندانسی، بدون عبور، بدون سرنگونی رژیم نکبت جمهوری اسلامی. هیچ آینده‌ای متصور نیست. اینو ما به زرس قاطع میتونیم بگیم. تفاوتی که امروز حالا خوشبختانه از یک بابت که تجارب نیروهای انقلابی 57 وجود دارن، اما متاسفانه به دلیل اون برآمدی که انقلاب 57 کرد، این تجارب هنوز به یک تضادهایی سرانجامیده که هنوز اون اختلافات سنتی متاسفانه هنوز وجود داره. اما اگر ما چشممون رو باز کنیم، جامعه ایران امروز به یک بلوغی رسیده، به یک درجه رسیده. همین انقلاب، جنبش انقلابی زن، زندگی، آزادی
آینی تمام قدیه برای همه ما کنشگران با هر تفکر و گرایشی. اگر این جامعه میخواست به سادگی حتی در 4 سال گذشته، آبان 98، مسائل 1400 و همین جنبش انقلابی زن، زندگی آزادی، جنبش انقلابی ژینا، این آینه تمام قدیه. این جامعه اگر میخواست قش کنه و به طور سادگی بپره در بغل ایکس ایگرگ یا به این سمت به اون سمت به خاطر رهایی دست جمهوری اسلامی، چنین تفکری اشتباس. با وجود چنین جامعه جنبشی، با چنین جامعه‌ای که از بازنشستش مطالبه گره تا برسه به پرستار و معلم و دانشجو و کارگر و نیروهای سیاسی بسیار ارزنده و با تجربه که در خارج از کشور هستن، هیچ گونه آینده‌ای در رابطه با مسئله‌ای که بخواد به سمت استبداد شخصی یا باز تولیدش، به نظر من با وجود چنین جامعه جنبشی متصور نیست. امروز من در راستای صحبت فرزین گرامی به این نتیجه رسیدیم. چرا درست میگه، اگر جامعه ما یک جامعه‌ای بود که ناشناخته بود، جامعه‌ای بود که هر لحظه امکان داشت احساسی تصمیم بگیره، جامعه‌ای بود که میتوانست بد و بدتر انتخاب بخواد بکنه، بله، تأمل در بین نیروهای سیاسی اولویت داشت. اما امروز که ما داریم به روشنی میبینیم این جامعه گردن نمیده، فوج کشته میده، اما به سادگی در بغل هیچ گونه نیرویی که بخواد از لحاظ اسمی، از لحاظ خاندانی، از لحاظ هر چیزی که شما فکر کنی بشر میکنه، این نشان از اون پویا بودن جامعه است، زنده بودن جامعه است و این جنبش هاست که ما رو به اصطلاح امیدوار نگه داشته. هادی جان شما ببخشید فکر میکنم و صفای گرامی نبودین، بعد از صحبت‌های فرزین جان اومدید. هادی جان بفرمایین، بعد صفا و بعدش هم حنیف گرامی. هادی جان بفرمایید، 3 تا 5 سلام دقیقه. وقتتون بخیر. نه پوریا، من چون یه کار برام پیش اومد رفتم بیرون، تازه اومدم تو اتاق دیگه، به خودم اجازه نمیدم وقت رو بگیرم. مرسی. نه خواهش میکنم، من خواستم از کنم چون رفرش کردم دیدم شما زودتر اومدین ولی اون لحظه تشریف نداشتین. صفای گرامی بفرمایید، نکات شما رو هم 3 تا 5 دقیقه میشنویم. بعد از شما هم حنیف گرامی. آقای امیر دیدم میکروفونتون رو، حتما این مابین به شما هم یک فرصتی حتما خواهم داد. بفرمایید صفا جان. خب درود به همه شما گرامیان، درودتان باد. بحثای جالبی شد در این زمینه. دوستمون بحث جالبی کرد، راست میگه، انقلاب رو توده انجام میدن و همینطورم که عزیز مطرح کرد، رهبران فقط در واقع به عنوان پیشگام. صفای گرامی یه مقدار میکروفون رو اگر نزدیک کنید به دهنتون متشکر میشم، یا اگر هندزفری استفاده میکنید قطعش کنید من چون فکر کنم صداتون که چون ضعیفه. من بذار یه جا پاک کنم قشنگ. الان صدا میاد؟ بله یه مقداری قوی تر صحبت کنید، خیلی متشکرم. خب اوکی. عرضم به حضورتون که بله، داشتم خدمتتون عرض میکردم که این قضیه انقلاب و نقش رهبران در واقع همونجور که اون دوستمون به درستی مطرح کرد، انقلاب همینجور شکل میگیره. انقلاب رو نه کسی سازماندهی، نه کسی به وجود میاره. انقلاب رو مردم به وجود میارن، توده ها به وجود میارن. رهبران فقط نقششون این هستش که اونها رو متشکل کنن. توی انقلابات بسیاری از جهان هم ما شاهد این مسائل بودیم. حتی زمانی که دوستم مطرح میکرد که چپ‌ها تعدادشون کم بود، یه واقعیتیه. منتهای مراتب امروزه بد جوری دارن به تاریخ سیلی میزنن و به نوعی همه سعی میکنن از طریق روش ابن هشامی در واقع انقلاب رو
و نقش مردم رو به گونه دیگری مطرح بکنن و بیشتر سعی کنن اینجا چپ رو بزنن. به خاطر همین امروزه همه حمله کردن به 57 ها و زدن چپ ها که بله شما بودین که انقلاب کردیم، در صورتی که یک واقعیتی که من همیشه گفتم و همیشه هم مطرح میکنم در کلاب هاستا که کلن بچهای چپ و مجاهد اینها اکثرا تو زندان بودن. اون نیروهای مذهبی سنتی بودن که بیرون بودن و زیر عبای آخوندا سینه میزدن و شعار میدادن. در واقع بلا چپا تا همون اواخر هم که دیگه شاه دیگه وقتی که دیگه همه چیز برملا شد و مردم تو خیابون بودن، بچه ها زندان بودن. ما خودمون زندان بودیم 56 و زمانی دیگه بچه ها اومدن بیرون که دیگه همه چیز تموم شده بود. در واقع بختیار اومده بود، اصلا وضع اصلا تغییر کرده بود. جالب قضیه اینجاست نقش بچه های آزادی خواه باید امروز به جای اینکه در همه جا بزنن بنویسن بگن، نسل جوان باید آگاه و روشن بشه که وضعیت انقلاب ایران به گونه دیگری بود. به خاطر همین هم هست که بعدها بچهای حزب توده وارد ایران شدن، بچه ها از زندان آزاد شدن. تا اینا ما به تشکیلات بخواد انجام بشه زمان برد، کار تموم شده بود. ولی متاسفانه تاریخ رو واژگونه میگن. برای آقای میلانی هم باید تأسف خورد که به خاطر یک سری مسائل به دروغ میاد مصدق و میزنه و یک چیزی رو مطرح میکنه، پرت میکنه تو دهن مردم و همه هم استناد میکنن که بگن آقای میلانی نگفت مصدق فلان البل. ببینید اینا متاسفانه گره های کور توی جامعه ما و اینها نشأت گرفته از اون عدم درک تاریخی این جامعه است. به خاطر همین هم هست که همیشه سعی شده که با روح و روان ملی مردم ایران بازی بشه و این رو تخریب بکنن و این تاثیر بسیار بدی میذاره. و همینطور هم هستش که امروز ما شاهد هستیم که بعد از 44 سال یک رژیم توتالیتر آنچنان با روان مردم، آنچنان با اون فضای فکری مردم بازی شده و تخریب کردن که امروزه بسیار کار سنگینی روی دوش آزادی خواهان هست که فرهنگ و اون آگاهی رو برسونن، فرهنگ نوینی که بتونه مردم رو از این وضعیتی که براشون به وجود اومده بیان بیرون. که خوشبختانه البته زد و این جنبش تحول فکری بزرگی رو در بین نسل جوان و نسل مردم و نسل ماها به وجود آورد و باعث شد که این جنبش در پروسه انقلاب خودش رو نشون بده و نیروهای سیاسی هم اینجا در واقع این نکته خیلی مهمه که نیروهای سیاسی و کسانی که ادعا داشتن این جنبش قلزیرشون کرد، الک کرد. اونایی که امروز به خون بچه های مردم ما، به خون عزیزان ما، به خون اگر همه کسانی که جمع‌بندی در راه بفرمایید ممنون آزادی میشم. در راه آزادی کشته شده بودن، اینها باعث شد که خودشونو نشون بدن و اون کسانی که در واقع در پروسه این جنبش خیانت کردن و به حرمت خون بچه ها بی ارزش کردن، با وجود تمام شرایطی که وجود داشت و به وجود اومده بود خودشو نشون داد و اومدن و گفتن که چه کردن و فکر میکردن که این جنبش به اونا سیلی نمیزنه. چرا؟ اتفاقا بهشون سیلی خوبی زد، به خاطر اینکه در فردای شهریور
و فرداهای دیگر مطمئن باشید که مردم منتظر هیچ جریان دیگه نمیمونن. مردم منتظر این میمونن که شروع کنن به حرکت‌های انقلابی در سطح گسترده، فرق نمیکنه. بحث مفصلیه، نمیشه با 3 دقیقه 4 دقیقه تمامش کرد. سپاس. خیلی متشکرم. البته 7 دقیقه نزدیک به 7 دقیقه شما صحبت آره خب کردیم. بازم کمه تو اینجور نه بحث. به خواهشم. هر حال بله بله درود. بله مرسی. دقیقا سپاس. درست میفهمید. خیلی متشکرم، ممنون. نکات بسیار جالب بود. حنیف جان بفرمایید، میکروفون با شماست، صحبت شما رو میشنم. من صدام هستش الان؟ بله بله، واضح شفاف. عرض ادب، عرض احترام خدمت دوستان. من واقعیت اساتیدم صحبت کردن دیگه، صحبتی نمونده که من واقعیت صحبت بکنم، اما من باب اون نکته که خدمت شما عرض کردم و متناسب با تاپیکی که عمو عزیز و بقیه دوستان اومدن اتخاذ کردن، ما متاسفانه همواره روبرو بودیم با یک خطی که جمهوری اسلامی دنبال میکرده، یک نظریه‌ای بوده به نام نظریه زیست در شکاف. درباره شاید بارها ما صحبت کردیم که حالا در سال 401 به علاوه نظریه زیست در شکاف، نظریه برچستنی را تو دستور کار قرار دادن به عنوان راهبرد میان مدتشون در مواجهه با نیروی انقلاب و جبهه خلق، که خب هم انیسیتو شیکاگو هم به هر حال انیسیتو جرم شناسی پالرمو کار مفصلی در رابطه با نظریه برچستنی انجام داده، مشاهدش هستیم. اما اون چه که داره اتفاق میفته عملا اینه که خط جمهوری اسلامی داره از سوی برخی نیروها که به جرأت من میتونم بگم که کمترین اطلاعی نه از نیروی انقلاب دارن، نه از سابقه، نه از عمل کرد، بلکه متاسفانه آنچه رقم خورده اینه که قرائت طاق نعل به نعل رژیم آخوندی حاکم بر تهران شده قرائت برخی نیروهایی که حالا بعضن انسانهای شریفی هم هستن، هموطنمون هستن، اما متاسفانه افتادن در این پروسه. و بعضا هم برخی افراد هستن که نیروهای اصلاح طلب و نیروهای سایبری هن، هدفمند دارن کار میکنن، مشخصا میان در خصوص نیروی چپ، در خصوص سازمان مجاهدین، نیروهای بلوچ، احزاب کرد و سایر نیروهایی که در گستره اپوزیسیون دارن فعالیت میکنن، یک محتوایی رو ارائه میکنن. حداقلش اینه که به هر حال من البته صحبتای تو رو پوریا جان شنیدم بخشایشو، اما همونطورم که گفتی بعضی جا نمیشه زیاد تأکید کردش، ولی حداقلش اینه ما جایی میشینیم وقتی به دروغ افرادی میان میگن سازمان مجاهدین اگر در آینده ایران به حکومت برسه، در صورتی که سازمان مجاهدین برای مدت 6 ماهه بعد از پیروزی خودش را آماده کرده طبق طرح شورای ملی مقاومت و اصلا قرار نیست مملکت پشتبون خونه پدریش باشه، بیان بشینن هر جوری. نخیر، سازمان به صندوق معتقد بوده از ابتدا، بعد از خلأ قدرتی که براش در واقع تمهید اندیشیدن، بعد از 6 ماه که مجلس مؤسسان شکل بگیره صندوق گذاشته میشه، آرای مردمی تعیین میکنه. اما وقتی جایی به دروغ میان میگن اگر اینا به قدرت برسن اینها الگوشون صدام، حافظ اسد، رژیم بس، ببینین افراد کمترین اصلا اطلاعی ندارند از ایدئولوژی سازمان مجاهدین، پروسیدوری که سازمان داره دنبال میکنه در خصوص در واقع رفتار پرکتیکالش در حوزه توده و طبقات ایران، اثرگذاریش در بین نیروی آزاد شده و انباش در بین طبقات در مواجهه با استیت و رژیم حاکم. چون کمترین اطلاع و آگاهی ندارن، متاسفانه الان این اتاقان بعضا داره مخاطب جوون و نوجوونی رو میگیره که اونها هم به دلیل اختناق و خفقان و استبداد داخل ایران اونها هم اطلاع درستی از این مباحث ندارن. ما زمانی میتونیم صحبت از انقلاب بکنیم، زمانی میتونیم در واقع صحبت از این بکنیم که در مسیر و مدار علمی مبارزه وارد فضای انقلاب شدیم که نیروهای انقلاب همدیگر رو کاور بکنن. نیروهای انقلاب، نیروهایی که هم هدف برای عبور از جمهوری اسلامی دارن حرکت میکنن، در خصوص اینکه چگونه از جمهوری اسلامی باید بگذریم در کنار هم جمع بشن، نه اینکه فضای ایجاد بشه بعضا به دست و اصلا با طراحی افرادی که مشخصا مجهول الحالن و حالا
از نظر ما معلوم الحالن، خب بخش قابل توجهشون میدونیم کیان و کجا دارن خط میگیرن. اما این فضای ایجاد بشه توی کلاب هاوس و توی این 1 ماه و نیم گذشتم دیدیم چه اتفاقی عملا افتاد. یعنی بردند فضا رو به سمتی که اولا گلدن تایم قبل از 401 رو من تو اتاق خودمون درباره‌اش صحبت کردم. ما زمانی که دانشکده واحد در خصوص ارتباطات و فضای جریان سازی داشتیم در خصوص کتاب آقای ژان کازنو واحدمون رو پاس می‌کردیم، یه استادی داشتیم در خصوص گلدن تایم‌های بعد از رخدادها در حوزه جامعه و رفتار پرکتیکال مردم یک مباحثی رو مطرح می‌کرد. من اینو تو اتاق خودمون درباره‌اش صحبت کردم. دقیقاً تو گلدن تایمی که ما میتونیم افکار عمومی رو آماده بکنیم، جامعه رو آماده بکنیم با توجه به اون در واقع دسترسی که سوشال امروز در جامعه ایران داره. ما دیدیم 1 ماه و نیم گذشته چه فضایی توی کلاب هاوس ایجاد شد و بعضاً افکار عمومی درگیر چه محتوای سخیفی شدن. دقیقاً در چنین روزهایی ما می‌بینیم متاسفانه باز کلیدواژه‌هایی که از سوی اداره سوم ساواک در دوران پرویز ثابتی و سیستم امنیتی جمهوری اسلامی در بعد از 22 بهمن در مواجهه با سازمان پر افتخار مجاهدین خلق ایران و نیروهای چپ ایران متشکل از همه نیروها، خب مشخصا اون گفتمانی که مطرح میشه و تحلیل گفتمانش امروز داره بازنشر پیدا میکنه در این فضا از سوی برخی افراد و ما میبینیم بعضا افرادی هم از دوستان واکنشی نشون نمیدن یا اگر هم حاضر میشن متاسفانه به دلیل میزان در واقع حجمه‌ای که صورت میگیره روی این استیجا نمیذارن محتوا منتقل بشه. اون خانم سخاوت هم رفته بود در خصوص آقا عزیز، در خصوص بنده، در خصوص شما و آقا مجید هم مثل اینکه یه صحبتی کرده بود. بنده اون فضا رو ترک کردم به دلیل اینکه اجازه گفتگو نمیدن. دو، بنده نه اعصاب اضافه دارم نه وقت اضافه دارم با افرادی که جلوی فهمیدن مقاومت میکنن بشینم بحث بکنم. افرادی که 34 دقیقه صحبت میکنن برای مردم و بنده سرفصلاشو یادداشت میکنم، 12 سرفصل به این عزیزان بنده طبق گفته خودشون عنوان کردم، اسنادش رو درخواست کردم و آخر سر جمع‌بندی این شد که ما تو کتمون نمیره غیر از این باشه. این میشه گفتمان علمی و تحلیلی اپوزیسیون ما واقعا. خب ما مشخصا امروز بیایم رو زیر ساختا متمرکز بشیم، جای اینکه من میبینم بعضی از دوستان روی مراحلی تو این مدار علمی مبارزه درگیرن که اصلا موضوع امروز ما نیستش. موضوع امروز ما اینه که وقتی 2 تا بچه منتقل شدن به انفرادی، سازمان مجاهدین میاد اطلاع رسانی میکنه، همه نیروهای سیاسی همگام اومدن فراخوان دادن و اون اتفاق در به اون زندان رخ داد و اون 2 تا عزیز از انفرادی به بند عمومی منتقل شدن. این یعنی کار مونیستی یک پارچه اپوزیسیونی که داره علیه پوزیشن و استبداد و دیکتاتوری حاکم اقدام میکنه، فارغ از هر گونه اختلاف، فارغ از هر گونه نگاه ایدئولوژیکی، فارغ از هر گونه در واقع مفاهیم تئوریک که مطمئناً میتونه اختلافی باشه، میتونه حتی ما با هم دیگه زاویه داشته باشیم، اما تو چنین شرایطی همه باید بیان دست بذارن و اتکا بکنن رو نقاط مشترک، بیاد رو اشتراکات تمرکز بشه که بتونیم در واقع روی یک محور هماهنگی حرکت بکنیم، نه اینکه ما مارادونا رو ول کنیم قزنفر رو بچسبیم تو این فضا. یه سازمانی که 120,000 کشته داده، شهید داده تو این مسیر، دادگاهیش داره همین الان تو اروپا برگزار میشه. یکی از قربانیان ژنوساید در ایرانه که خانم بنسودا دادستان آی سی سی میگفت 5 نسل کشی در 100 اخیر در دنیا در آی سی سی به ثبت رسیده. سازمان مجاهدین اولیش که هولوکاست، اولی اگه نباشه مطمئنا دومیه. این میزان شهید، این میزان کشته در این کانتکست زمانی نمونه نداره واقعا در دنیا. بعد ما بیایم این بچه‌ها رو، بله مشخصا اینا استراتژیایی داشتن، تاکتیکایی داشتن، راهبردایی داشتن، نقد وارد بهشون. اصلا مگه ما پدیده‌ای رو کره زمین داریم که بهش در واقع ضریب خطا نداشته باشه یا اشتباهی نکنه؟ اما اینکه بیایم ما یک تاریخی رو بر اساس منافعمون بازنویسی کنیم، بعد بیایم در جواب سوال مردم بگیم که ما تو کتمون نمیره، بعد بشه به این که نمیدونم یه خانومی که نهایتا یه گل آقا تو زندگیش نخونده بیاد بشینه بگه اینا ترسیدن جواب ندارن بدن. مشخصا بله، من جواب کسی که جلو فهمیدن مقاومت بکنه، شرافتش رو زیر پا بذاره، به دروغ به نسلی که در استبداد مثل ما بزرگ شده قرائت رژیم حاکم و جمهوری اسلامی رو بیاد نشخوار بکنه، مشخصا من باهاش بحث نمی‌کنم.
اصلا بحثی ندارم بکنم، چون نتیجه ای نداره این بحثا. ما میتونیم با هم اختلاف نظر داشته باشیم دوستان، میتونیم با هم دیگه اختلافات ایدئولوژیکی، اختلافات دیالکتیکی داشته، حنیف هر جان چی که در 30 شما ثانیه بگید جمع‌بندی کنی رو ممنون میشم. چشم. اما ما امروز اون چه که باید مد نظرمون باشه اینه که همونطور که من تو اتاق قبلی هم گفتم، آقا مسعود گفته امروز ما دو تا جبهه داریم، یه جبهه مردمه، یه جبهه هم جبهه ضد مردمه. حداقل تعیین تکلیف کنیم، مرزبندی‌ها رو برای مردم مشخص بکنیم، زیر ساخت‌ها رو برای مردم مهیا بکنیم، به جای اینکه درگیر این مدل مباحث و مهملات و توهمات یک سری افراد بشیم که خب مشخصا سابقه تحصیلاتشون، اشرافشون به مسائل، همه چیشون گویای در واقع ماهیت این مدل رفتارها است. نیازی است من صحبت بکنم. یه صحبتی هم اما عزیز درباره شما کرده بودن که البته من جواب ندادم، ولی حتی المقدور قبلا هم من گفتم حضور پیدا نکنیم فکر کنم خیلی بهتره، چون اجازه گفتگو نمیدن. این عزیزان از اساس اومدن قرائت جمهوری اسلامی رو مطرح بکنن و در نهایت هم محصول و نتیجه متقنی برای مخاطب و افکار عمومی نداره. من مایکمو میبندم. پوریای عزیز بازم ازت تشکر میکنم، لطف کردی، من شنیدم صحبتاتو و ممنونم از تو، ممنونم از عمو عزیز، اساتید دیگه رو استیجن. ما میایم اینجا یاد میگیریم، کنارشون استفاده میکنیم. مشخصا دغدغه نسل من که تو جمهوری اسلامی به دنیا اومد مشخصا امروز ارسیه مبارزاتی شماست که باید درست به نسل امروز که در جامعه در میدان پرکتیکال حضور پیدا کرده منتقل بشه. ما خواهشمون از شما اینه که تمرکزتون رو بذارید روی انتقال این تجربیات، روی در واقع به منصه ظهور رسوندن این تجربیات به شکل بالفعل نه به شکل بالقوه. ممنونم ازت پوریای عزیز. ممنون، سپاسگزار. حنیف گرامی، خودت اتاق میچرخونی، میدونی که یه مقداری تنظیم این اتاق و زمان از همه چیز مهمتر هستش. خیلی استفاده کردیم. دو نکته عرض کنم خدمتت. یک سناریویی تعریف شد طی بعد از سال 96 به نام ایران سوریه‌ای شدن، که جنبش انقلابی زن زندگی آزادی تمام این مسائل رو و این سناریوها رو بر آب کرد و نشون داد که چنین چیزی وجود نداره. زمانی که در کف خیابان‌های تهران، رشت، زاهدان، کردستان، شهرهای متفاوت کردستان ندای از کردستان تا بلوچستان، از تهران تا بلوچستان، از بلوچستان تا کردستان، جانم فدای ایران، این نشون داد که اون مسئله و اون فنتی که حکومت به انداخته بود، اون نقشه ها بر آب شد. امروز در آستانه این مسئله بعد از بمباران خبری 40 ساله و دستگاه پروپاگاندا که از همه گونه از هر گونه استعدادی که وجود داشته، هر گونه سرمایه، هر سطحی تونستن یکی از سازمان‌های سیاسی پرسابقه رو به اسم سازمان مجاهدین رو به عنوان تقابل و امروز تعجب آور یک دوراهی تعریف میکنن، آینده ایران یا نبود جمهوری اسلامی یا سازمان مجاهدین. این هم از اون سناریو هاست که من فکر نمی کنم این هم به آخر بیانجامد، قطعا نمی انجامد. اون چیزی که ما در جامعه شناخت داریم و میبینیم، اینو ما نمیگیم، این رفرنس ها، سیگنال ها از داخل جامعه میرسه. ولی سعی بر این مسئله است در آستانه سالگرد جنبش انقلابی که هنوز زنده است. خیلی متشکرم حنیف جان. مهران محجوبی گرامی، بفرمایید نکات شما رو میشنویم، بعدم آقای الیار. خیلی ممنون پوریا جان. من الان این موقع شب یک خیلی کوتاه صحبت میکنم. من اینه که فقط همطوری که شما گفتین الان آره و دوستان قبلم گفتن، الان دیگه با هر نظری، با هر ایدئولوژی که هر سازمان، هر حزب یا هر فرد شخصی که داشته باشه، الان خودش فقط اینجا میتونه
فقط در مقابل این رژیمی که الان ما ایستادیم جلوش خودشو بخواد برآورد بکنه. یعنی اینجا الان ما مثل جایی هستیم که میخوایم وقتی که مردم صدای ما رو نمیشنون، یعنی اونطوری که باید در جامعه در خود جامعه ایران ما آزادانه بتونیم همه احزاب، همه سازمان، همه افراد بتونن آزادانه ابراز بیان بکنن، خود مردم تشخیص بدن، انتخاب بکنن، ما قبلش بخوایم از الان بخوایم حرفایی بزنیم که واسه فردایی است که هنوز مردم نشنیدن، ندیدن، خب اینا خیلی اشتباهه. ما از سازمان بگم پر افتخار خودمون بخوایم تعریفات الان بکنیم اشتباهه. شما بیاین از آزادی از بند این رژیم راهشو نشون بدین، مردم شما رو انتخاب میکنن، از همین الان انتخاب میکنن. ولی از همین الان این بند این راه ها رو نشون ندین، فقط از سازمان های و احزاب پر افتخار خودمون بخوایم تعریف و تمجید بکنیم، مردم نشدید و ندیده چی رو میخوایم به دست بیاریم؟ ما اینجاییست که صداقت اون افراد، اون سازمان ها، اون احزاب اینجا معلوم میشه. وقتی که میان از همون 12 ماده‌ای که انقلاب، منشور انقلاب الان به روی ما گذاشته، 12 ماده هستش. خود این رهبران این تشکیلات های تو خود ایران در عرض 25 سال بگم زندان رفتن ها، اعدام شدن ها، بگم دستگیری و تهدید و بگم اینا بعد از این همه مدت اینا به این منشور رسیدن. این منشوری است که متعلق به انقلاب زن، زندگی، آزادیه و الان هم تشکیلات های خودشو در ایران به صورت واقعی و تعین یافته اینا دارن. ما خب اینا رو وقتی ما اینا رو داریم هنوز بیایم از سازمان‌های پر افتخار خودمون بدون در نظر گرفتن این منشور و این صحبت ها بخوایم عنوان بکنیم، ما جای خطا رفتیم. ما جای خطا رفتیم. باید یک سره علیه این رژیم با اون چشم اندازی که خود مردم، خود این انقلاب زن، زندگی، آزادی که یک انقلاب زنانه هستش و کسانی که این انقلاب رو به عنوان انقلاب زنانه، به عنوان یک انقلابی که زن، زندگی، آزادی رو عنوان میکنه نخوان به رسمیت بشمرن، خارج محدوده هستن، خارج این حدود اون صف انقلابی است که این داره جلو میره. شما بخواید وسط کار بخواید پشت پاک بندازین و بخواید اصلا مسئله به حاشیه برونن اینها، حالا چه مخالف چه موافق، من دیدم. ببینین نیروهای راست ضد انقلابن. موقعی که میرسه اون خمینی راست بود، یک جناح راستی بودش که در انقلاب اینو انداخترش جلو و الان با همه این آگاهیایی که و این شناخت و تجربه‌ای که بعد از 44 سال ما پیدا کردیم، دیگه راست، دیگه قدرت حتی ظاهر شدن با زبون انقلاب بخواد صحبت بکنم دیگه اینجا نداره. اینا رفتن در صف ضد انقلاب. حالا ما میخوایم اینها رو بیاریم بگیم که آره فلان کسب، نه، اینها اگر بخواد خیلی زور بزنن از پشت میان فقط هورا میکشن. ولی این چپ انقلابی، خواسته های چپ مردمی است که در انقلاب اینو فریاد میزنن. این منشور 20 این منشور مطالبات حداقل 20 تشکر که اینجا بیرون اومده، این چشم اندازی است که این انقلاب دنبالشه. اگر باهاش هستیم، اگه نیستیم دیگه از سازمان‌های پر افتخار خودمون بگم چقدر ما شهید دادیم و چقدر اینا قصه هایی بودش که از شهید سازی را ثروت بگم سرمایه سیاسی ساختن. ما اتفاقا میگیم که از الان به بعد این فرهنگ شهید سازی رو ما میذاریم کنار. شهید سازی و بگم رفتن و به شهید شدم برای چی؟ اگر کسی میخواد اگر
اگر تک فردی که میخواد بره در این انقلاب میخواد شرکت فکر کنه، برای زندگیه. شعار این انقلاب زندگیه، ضد زندگی نیستش. ما اینجا بشینیم بگیم که چندین هزار نفر ما شهید دادیم، نه، اشتباه کردن که چنان رفتن در حیطه اون سفره‌ای که خمینی پهن کرد و دورش اینجا نشستن و اینطوری و... میکروفونتون رو ببندید نه دوستان. من صحبتمو من تموم میکنم من مثل اینکه یادم نه شدم. من خیلی متوجه ممنون. نشدم، عذرخواهی میکنم، یه میکروفون باز شد. مجید جان لطفا میکروفونتون رو ببندید. مجید جان لطفا میکروفونتون رو ببندید. حتما بعد از ایشون این نکته باشه حتما من عرض خواهم کرد، شما حتما میفرمایید و دیگر دوستان لطفا میکروفونتون رو ببندید. بفرمایید آقای مهراد در 30 ثانیه جنبندی بفرمایید. نه دیگه، من منظورم به سازمان و حزب خاصی ابدا نبودش. با یک فرهنگ مشخصی که جمهوری اسلامی نمایندش بود از همون اول. خمینی که آمد در ایران از همون اول شهید بدیم و بگم جنگ، بگم 8 ساله رو برای صداتون قطع شد آقای مهران. آقای محجوبی صدای من دارید شما؟ دوستان صدای منو میشنوید؟ آقای دادیار، مهران صدا محجوبی. میاد، صدا میاد. صدای خب تو هست نیستن ایشون. پوریا، صدا خب هست. اوکی، فکر میکنم مشکلی برایشون شد. خب خیلی آره. متشکرم، ممنون آقای محجوبی. البته امیدوارم این تذکری که دادین در رابطه با سازمان و حزب مطبوع خودتون هم این رو مد نظر داشته باشین که تمام تلاش های 30 و اندی ساله، 40 ساله جامعه ایران، نیروهای اپوزیسیون رو به یک بخش فقط به اصطلاح تعلق ندانید و فکر نکنید که همه این مسائل، چه از جنبش زنان چه مسائل دیگر، کارگری و ایکس و ایگرگ، متعلق به یک حزب و سازمان خاص هستش. نگاه نقادانتون خیلی نگاه خوبیه، خیلی امر بسیار بسیار میمون و خوشایندیه، اما خوشحال میشیم که این رو تسری بدید به اون قسمتی هم که خودتون درش کار میکنید و این رو حتما به اونجا هم انتقال بدید که تحرکاتی که در جامعه ما بوده، دستاوردهایی که بوده، به هیچ سازمان و حزبی تعلق نداره و تعلق به اون توده های ناراضی داخل جامعه و مسائلی که کنش ها و واکنش هایی که در داخل جامعه بوده تعلق دارد. آقای مجید جان شما نکته ای داری بفرمایین، بعد آقای علایار و اتاق رو یواش یواش ببندیم چون 4 و 23 دقیقه صبح اروپای مرکزی است. بفرمایید مجید جان. آره، نه من مجید رو خیلی پوزش میخوام. من دیگه صحبتام تموم شد دیگه. آره خیلی ممنون. من ابدا نظرم در مورد سازمان و حزب نبودش، بلکه گفتم با همه سازمان و احزابی که انقلابی هستن در مقابل این رژیم ایستادن، اونا در صف انقلاب هستن، از جمله مجاهدین. من ابدا برخوردی به مجاهد به خصوص من نداشتم، بلکه برخوردم با اون فرهنگ کثیف خمینی و این جمهوری اسلامی بودش. خیلی ممنون. امیدوارم که اون نکاتی هم که من عرض کردم خدمتتون مد نظر داشته باشین و این هژمونی طلبی که خیلی از جریانات سیاسی نسبت به تحرکات زنان، به کارگری و مسائل دیگه دارن رو حتما یا گوشزد کنید، تذکر بدید و از این مسئله امیدوارم که اون بخش هم رها بشه. مجیدم که نکتهشو
گفت. حنیف جان نکته داری بفرمایید، بعد از شما کامنتتون رو بذارید، بعد آقای علایار و پایان اتاق بفرمایید. پوریا جان، من دو تا مطلب بگم خدمتت. یکی در رابطه با اون بحث سوریه شدن که گفتید، ما یه اتاق گذاشتیم و مطمئنا یه اتاق دیگه میذاریم. همونطور هم که گفتید به این پروژه جمهوری اسلامی بوده. من چون حوزه مطالعاتی میدلیست بوده، گرایشم بنیادگرایی رادیکال بوده، تروریست کار کردم. اصلا ایران قابلیت سوریه شدن نداره. این موضوع اول اثبات هم کردیم، یعنی بحث در واقع علمی کردیم. و در موضوع دوم که شما گفتید در خصوص نیروها، ببینید دوست عزیز، ما نیروی انقلابی در پروسه انقلاب در موضع واکنشه. بر اساس آنچه که مرکز مطالعات استنفورد منتشر کرد، ما 11% تا 27% جوامعمون نیروهای اکتیویست سیاسی مونه. در بهترین حالت من میگم استنفورد اشتباه داشته، 10% تلرانس میدیم، بین 27% تا 40% میشن اصلا نیروهای انقلابی ما، که اصلا همچین چیزی نیست. اون کاری که استنفورد انجام داده یه کار مفصله. هیچ نیروی اپوزیسیونی امروز ادعا نداره من 87 میلیون فالوور دارم. هیچ نیروی اپوزیسیونی ادعا نداره من صاحب انقلابم. هر نیرویی در گستره اپوزیسیون یک میزان دنبال کننده و یک میزان ظرفیت اجتماعی داره و متناسب با ظرفیت اجتماعی خودش استراتژی و راهبرد خودش رو میاد پیاده سازی میکنه و در میدان اون رو به منصه ظهور میرسونه. این که ما بخوایم نفی بکنیم نقش نیروهای انقلاب رو در جریان خیزش مهسا، این که اصلا یه کار غیر علمیه. این هم که بخوایم به نام کسی ثبت بکنیم، این هم کار غیر علمیه. هر نیروی متناسب با ظرفیتی که داشته و استراتژی که داشته تونسته یه کارکردی داشته باشه. بچهای کارگری، من درباره‌شون یه بار صحبت کردم. در حوزه کارگری کار قشنگی انجام داده بودن. یک اکت اثرگذار بود تو حوزه کارگری، دامنه پیدا کردش در حوزه اجتماعی ایران و در نهایت هم تونست در مقاطع آسیب بزنه به جمهوری اسلامی و اون نیرو رو به هر حال آزاد بکنه. سازمان به طبع خودش استراتژی هسته‌های مولد داشته از ابتدای سال 90-91، نه میلادی یا شمسی، و تونستش در یک دهه گذشته با استراتژی خودش نیروهای بسیاری رو آزاد بکنه، هسته‌های مولد و نیروهای محرک متعددی رو ایجاد بکنه. نیروهای چپ استراتژی خودشون رو داشتن، حوزه خودشون رو داشتن. ما دگردیسی طبقاتی داشتیم تو ایران. الان تقسیم بندی طبقات عین 52-53 نیستش. ما اصلا پرورتل به معنای پرولتاریای سال 52 نداریم. پرولتل ما امروز حاشیه نشین شده. خرده برجوای ما تقسیم بندیش تغییر کرده و اونها هم متناسب با راهبرد و استراتژی که داشتن یک خاستگاهی دارن، متناسب با خاستگاهشون اقداماتی رو انجام دادن. همه نیروهای اپوزیسیون دارن فعالیت میکنن، همه نیروهای انقلاب، نه نیروهایی که در راستای تأمین منافع جمهوری اسلامی شکل اپوزیشن به خودشون گرفتن. خیر، من نیروهای اصیل انقلاب رو دارم ازش صحبت میکنم. همه نیروها دارن کار میکنن دوست عزیز و هر کسی هم متناسب با توان و ظرفیت اجتماعی و اون خواستگاه و دنبال کننده ای که داره و نیرو و توان پرکتیکالی که داره تونسته راهبرد و تاکتیک های خودش رو اجرا بکنه. این معنیش این نیستش که ما فردا مونوپول بگیم آقا کنترات فلان مجموعه انقلاب رو اصلا ما نداریم همچین چیزی، در ایران نداریم حداقل. حالا تو حوزه انقلابات عربی هم من کار کردم، اونجا ما همچین چیزی نداشتیم. اونجا هم ما انقلاب میدون تحریر قاهره مصر رو داریم، بهش میگن انقلاب فیسبوکی. یعنی تمام سازمان های اپوزیسیون در مصر یک طرف، اون اکتی که اون فعالین فیسبوک انجام دادن یک طرف، و در نهایت شد اجتماع تحریر و انقلاب قاهره رو رقم زد. به واسطه همین حالا ما با شرایطی که امروز داریم در حوزه تکنولوژی، انتشار اطلاعات، دسترسی به اطلاعات، سوشال نتورک و فراگیری و این بحث تحقق دهکده جهانی، به واسطه همین اینا رو هم اگر در نظر بگیریم هر نیروی متناسب با توانش داره کار انجام میده. من تو اتاقای دیگه این رو شنیدم پوریای عزیز که برمیگردن میگن آقا ما نمیدونم ما لیدر انقلاب بودیم، اون انقلاب از من شروع شده، یکی میگه من دارم انقلاب. نه، همچین چیزی وجود نداره.
هر نیرویی در حوزه و خاستگاه خودش متناسب با ظرفیت و توانش داره کار میکنه. اتصال همه این نیروهای آزاد شده و الحاقشون به همدیگه میتونه یک حرکت توده‌ای و طبقاتی و اجتماعی گسترده‌ای رو در ایران به عنوان محصول نهایی رقم بزنه که بله بعداً ما میتونیم از گیلان تا اردبیل تا خراسان تا خوزستان و سیستان و بلوچستان، از شمال تا جنوب ایران یک حرکت یکپارچه رو ذیل یک هدف معین و واحد شاهدش باشیم که تو 401 بعضا تو مقاطع ما شاهد این نمودار بودیم. نمودارش هم بعضا در برخی مواقع ضریب پیدا کرد، رو به رشد بود، سیر صعودی داشتش. در برخی مواقع هم نمودارمون سینوسی شد، بعضی جا هم نزولی شده. اما این معنیش این نیستش که ما یه نیروی خاصی رو داریم یا یه نیروی خاصی الان صاحب انقلابه. ببخشید من کامنتم طولانی شد، عذرخواهی می‌کنم. نه خواهش میکنم. نکته به جایی بود. اون نکته هم که من عرض کردم متاسفانه اون نقدی که وارد شد، نقد همیشه واقعا ما گوشمون برای نقد بازه، اما نقدی که اول آدم به خودش، به تفکرش، به گرایشش نزنه و بعد بخواد به جای دیگه تسریش بده، خب این زیاد امر سازنده‌ای نیست. متاسفانه خب ما این رو به وضوح دیدیم که حتی حالت مصادره به مطلوب کردن جنبش زنان، مصادره به مطلوب کردن حرکات کارگری طی 17-18 سال خصوصا اخیر، مخصوصا ضرباتی که سال 86-87 جنبش کارگری ایران در داخل کشور خود در اون زمان پویایی و اون رشد، خب ما این مسائل رو هیچ وقت فراموش نمی‌کنیم و میدانیم از چه قسمتی بود و اون حرکات پلیسی که انجام شد و دیگه حالا نمیخوایم به قول معروف قبل باز کنیم. علیار گرامی، آخرین نفر، نکات شما رو میشنویم و به توصیه عزیز گرامی یک موسیقی هم من در حد 2 دقیقه آماده کردم بعد از آقای علیار. اون رو الیار، من رو میگم علیار، الیار، بعد از آقای الیار گرامی اون 2 دقیقه موسیقی رو خواهش میکنم که دوستانی که در اتاق و رفقایی که هستن گوش بدن که پایان پذیر اتاق باشه. بفرمایید الیار گرامی. خیلی ممنونم، خوشحالم که بین شما عزیزا هستم. موقعیتیه به هر حال برای اشتراک دردهامون توی این موقعیت کنونی. مستحضر که نزدیک سالگرد قیام زن زندگی آزادی هستیم و تشتتی که باز در اتاقها باز در بین جریانها وجود داره و باز میخوان به جاهایی بکشن که این مسائل رو تحت مدیریت خودشون در بیارن. اما امروز با سیاست های آمدانه و سیاست گذاری هایی که نظام در مورد مسائل مختلف علیه مردم، علیه حقوق مردم انجام داد، امروز ما با یک بحران دیگه به غیر از یک ساختار دیکتاتوری و بحران‌های اجتماعی سیاسی که مواجه هستیم، با یک بحران محیط زیستی هم مواجه هستیم که بخواهیم و نخواهیم این موضوع بسیار بسیار مهمتر از هر موضوعیه. موضوعی که با محو طبیعت و فرونشست دشت‌ها، صحراها، از کاشان تا قم، با حفره‌های عمیق بزرگ، خشکی رودها، تالاب‌ها، دریاچه‌ها و مراتعی که باعث محو دامداری در کشور و مهاجرت میلیونی رو با بحران جنگ آب در منطقه خاورمیانه رو خواهیم داشت. حالا گرد و غبار طوفان شنی و این بار هم طوفان نمکی 4000 کیلومتری با آمار تصاعدی سرطان ریه در پیرامون دریاچه ارومیه‌ای که میخ تابوت آخر رو بر ایران میزنه. حالا ما اینجا صحبت هایی که بعضی دوستان با نگرش های مختلف هنوز در بین چه کنم، با کدامین ائتلاف کنم صحبت میکنیم. من مستحضر که سیاست های آمدانه از رهبر گرفت
و با اعترافات علنی وزیر اسبق کشاورزی دکتر عیسی کلانتری مبنی بر این که ما در مواجهه با بحران‌ها و سدسازی‌هایی که در کشور بودی با جهالت برخورد کردیم، بعد هم با خیانت مواجه بود، قصد سودجویی و تاراج منابع آبی کشور و مسائلی که پشت سرها با تولید برق و فروش اون به کشورهای همسایه و تاراج طلا و بسیاری از موارد. این خیلی عجیبه که آش اونقدر شور شده که دزدها هم دنبال شاه دزد خودشون هستند و علنا تنها راهکار نجات محیط زیست ایران رو به ویژه دریاچه ارومیه رو علنا جناب آقای عیسی کلانتری میگه که مردم خودشون باید وارد میدان بشن. تنها راه کاری که مونده اونم با مطالبات خیابانی، نافرمانی مدنی، بدون توجه به مقوله امنیتی که ممکنه حاکمیت بهونه دستش بیفته. میگه چاره ای نداره. این مصاحبه با صحبت‌های خودش با بالاترین مقامی که مسئول ستاد احیای دریاچه بوده و وزیر کشاورزی بوده واقعا قابل توجه بود و عجبا که مستحضر که 5 شهریور یعنی امروز ما فراخوان سراسری در همه استان‌های و شهرهای آذربایجان رو دادیم. در تلگرام و رسانه‌ها بیش از 2 هفته است که تبلیغ به تجمع 5 شهریور داریم. امروز که رسیدیم دریغ از یک حمایت، یک توییت از راستترین، یعنی یک توییت ناقابل، از چپترین تا راستترین جریان سراسری که بیاد امروز شعارهای والیبال، شعارهای فوتبال استادیوم با پلاکارت هایی که باز شد، با رکابزنان دوچرخه سواری، با دستگیری هایی که بود، با حضور زنانی که تجمع پیدا کردن، صدها هزار نفر صداشون به گوش هیچ حزب و تشکل و نیرویی گویا نرسید. خیلی تعجب باید کرد که هیچ رسانه‌ای از اینترنشنال، صدای آمریکا، BBC که میلیون ها بیننده رو داره و در سالگرد زن زندگی آزادی داره حرکت میکنه، صدای آب زندگی آزادی رو این بار نمیخواد بشنوه. یک توییت ساده علی کریمی توسط 6-7 تحلیلگر کارشناس در اینترنشنال، در BBC داره بررسی میشه، صحبت میشه. واقعا عجیبه به خاطر یک توییت کوتاهیشون به عنوان یه سلبریتی ورزشی. اما چطوری که شعار 100,000 نفر در بازی که در استادیوم تبریز بین شارجه و تراکتورسازی تبریز بود رو یک عبارت، یک تصویر چند ثانیه‌ای رم انعکاس نمیدن؟ این چه سریه؟ من واقعا موندن. این چه مبارزه‌ایه که همه ما ایرانی هستیم، همه جریان‌های بیرون هم سکوت کردن، با اینکه در این اتاق‌ها بارها منم خدمت اساتید بزرگواری رسیدم، اساتید چون آقای عزیزی که دوست بسیار محترمی هستن، ولی از این حمایت ما چیزی ندیدیم، با اینکه به زبان هم آوردیم. ولی این هستش که بعد از این 20 شهریور احتمالاً مسئله زن زندگی آزاد پیش خواهم اومد. بلوچستان ممکنه، کردستان میاد بیرون، شهرهای ایران میاد بیرون، اما از آذربایجان خواهید پرسید که چرا نمیاد. و بعدا گاهن مبارزه معکوس، نادیده شدن. شما کسی رو اگر ندیده بگیرید با صداها، با شعارهاشون، اونها گرچه از اون نظام ناراضی هستند ولی این بار سکوت اونها جواب بسیاری از مسائل خواهد شد. چنان که در مسئله مهابات و آخرین سنگرهایی که در اونجا وجود داشت با مظلومیت داشتن دفاع میکردن، تبریز رو صدا میزدن و اونجا بود که دوباره داستان
شروع شد و این مسئله رو جمهوری اسلامی، نظام جمهوری اسلامی هم میدونه. جواب سکوت آذربایجان برای جنبش سبز به خاطر قیام خرداد آذربایجان بود که واقعا این مسئله میتونست میخ آخر پایان عمر حاکمیت رو بزنه، ولی این اتفاق نیفتاد. امید دارم که باز صدای من در کنار شما یک صدایی باشه که بتونیم امروز این تجمع رو عملی کنیم. تمام شهرها آماده باش هستند و موتورسوارها در خیابان‌های آذربایجان مستقر شدند. همین که از ترس مستقر هستن، این هم پیروزیه واسه دوستانی که امروز برای بحران محیط زیست بیرون خواهند اومد. خیلی ممنونم از فرصتی که به من دادید. اگر عرض گلایه‌ای بود، چون شما رو هم مکتب هم فکر ایرانی که با شناسنامه ایرانی اینجا تشریف دارید گفتم، وگرنه هیچ وقت نمیخواستم مکدر حضورتون بشم. خیلی ممنونم آقای عزیزی و سایر دوستان. متشکرم. خیلی متشکر جناب الیار گرامی، بسیار نکته مهمی بود، اما متاسفانه میگم این انباشت مطالبات در سطوح مختلف، حالا مسئله محیط زیستی که واقعا یک مسئله بسیار بسیار مهمیه و همه از آن، این مسئله مختص به آذربایجان نیست، مختص به اصفهان، خوزستان، بلوچستان، آق‌قلا و تمام ایران رو، این مجموعه رو تحت اتباع خودش قرار داده. این همون نکته‌ایه که من عرض کردم، هیچ آینده‌ای برای پیشرفت متصور نیست، چه از لحاظ سیاسی چه از لحاظ مسائل زیرساختی، به جز سرنگونی این رژیم جنایتکار و نکبت جمهوری اسلامی. خب عزیزان گرامی، به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است، به 100 دفتر نشاید گفت. حسب الحال مشتاقی. من از همه عزیزان که تشریف آوردن و لطف کردن سپاسگزاریم و 1-2 دقیقه آهنگی عرضه میکنیم براتون و امیدوارم که شب و روزگار خوبی داشته باشید هر کجای این کره خاکی که تشریف دارید. تنتون سالم، سرتون سلامت، به امید آزادی وطن، سرنگونی رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی. बागो बहारानी विचार केष्टो के शारानी विचार चलेंगा हाथा माड़िया सावट किनारानी विचार द्राही जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरी गंज बलूचिस्तान में सोगन पमातानी ग्वरान बरजाई दारे संगरान मगोवती शी सरा गोकुच गोगो हो जिरान द्राही जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरी गंज बलूचिस्तान में बेपा मड़ाई नो हतान बंदे बलूची सन्नतान नेले इदाबी कुन्नता जुल्म नाराज़ीन चोहतान द्राही जिहाने गोहरे गंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरी गंज बलूचिस्तान में सोगन बलूची ब्रातिये तंज
आजादी शूदें मातिए मापा कोई आजादिए